قلب شما رو کمی باشد هم تسخیر میبخشد. شنوندگان عزیز و بینندگان گرامی، قبل که طریق یوتیوب کانال تیوی سیما ما رو تماشا کرده ایستادید، چنین سامانه www.tvsimo.com امکانیت تماشا کردن برنامه ما رو در یوتیوب آزاد دارید. و باید قید نماییم که بینندگان عزیز، هر نفری که در مهاجرت هست بر شما سلام میرسانیم. سلام از وطن، سلام از پنجکند باستان، سلام از درفشان، سلام از رودکی و لایق و گلنظر و بهترین شاعران و متفکران برجسته این وادی میرسانیم. و ما برای شما قید میکنیم که شما درفشانی هستم، همروز هم نفس با شما این لحظه مهمان این شبکه دوست داشته شما. و ما در همکاری تلویزیون و رادیو جهان‌آرای ولایت سوخت در همکاری با صدا و سیمای شهر پنجکند با دستگیری مقامات اجرایی حاکم دولتی ولایت سوخت شهر پنجکند، شخصا رئیس ولایت محترم رجب احمدزاده و همچنین رئیس شهر پنجکند عبدالخالق زاده، یعنی امکانیت همین گونه برنامه ها رو تهیه کردن داریم. و باید گوییم که ما در شهر پنجکند سنه 15 می شو کنسرت جدید هنرمند مردمی جمهوری ازبکستان سیوینج مومینووا و هنرمندان جمهوری تاجیکستان گروه پروین لطف‌الله حاجی مرادوف و هنرمند جوان وادی درفشان بزرگمهر صوبیدین را در سطح بلند برگزار می‌نماییم. و من همه شما رو به همین برنامه دعوت می‌کنم و باید گویم که بیاید تماشا کنید، از این برنامه بهره بردارید و خویش تبارتون یارو نزدیکانتون رو نیز دعوت کنید بیان. برای شخصانی که امکاناتشون محدود است، یعنی لایک موندن رو اینچنین اما کامنتاری ها رو من این لحظه بسیار میخوام که کامنتاری های شما رو در برنامه دیده باشم. و البته هر شخص انیال ما رو 3-4 نفر تماشاگر ایستادند و باوری دارم که شما هر باری که شما تماشا میکنید حتما پاتیسیاسیا کردن رو فراموش نکنید. در این یوتیوب کانال تیوی سیما ابونه شوید، اگر ابونه نشدگی باشید همون پاتیسیاسیا رو پخش کنید، سپس لایک کنید و در پایان این ویدیوها خود رو یعنی کامنتاری خود رو نویسید که ما برایتون چی گوییم، از کدام منطقه هستید، چی گفتن میخواهید، آیا شما پنجکند باستان رو پسبان شدید، آیا زاده این دیار هستید و زاده تاجیکستان هستید و میخواهید که باره به تاجیکستان عزیزتان بیایید، از منظره‌های زیبای این دیار بهره بردارید. حالا شب است در تاجیکستان ساعت 21:19 رو نشان میدهد. میگیم که از زبان لایق شعری که چشمه‌هایت چشمه شعر و سرود، کله‌هایت صدر پیغام و درود، خاک پاکت ساعت بود و نبود، تاجیکستان کشور من، مادر جانپرور من. در حقیقت هم لایق شعری بهترین شاعر ملت دوستی تاجیک می باشد که شادروان این سال ما 80 سالگی این شاعر شیرین گفتار تاجیک را با هم استقبال گرم میگیریم. عزیزان دل به همتون تبریک والدت شهری خندان میخوایم سلام میرسانیم به مهاجران، به نفرانی که این لحظه ها تلویزیون سیمای شهر پنجکند را طریق همین یوتیوب کانال مستقیما تماشا کرده اید. به همتون سلام میرسانیم. با اون شخصانی که سلام ارسال کردن، پیام فرستادن، به همتون تبریک والدت میخوایم. با برنامه ما باشید. این لحظه من به خاطر که برنامه ما باز رنگ دیگر گیرد باید قید نمایم که برای دوستداران همین یوتیوب کانال تیوی سیما و امکاناتی در آمده مستقیما ما رو تماشا کردن دارید و همچنین در سامانه www.tvsimo.com امکاناتی تماشا کردن برنامه ما به شما دسترس است. شنوندگان عزیز و دوستانی که انیحال در مورد درفشان برنامه ما رو طریق رادیوی صدای پنجکند 101.5 FM گوش کرده اید، فرصت در دست دارید که با عنوان برنامه ما برای رقم 1050 زنگ زنید. انیحال من میبینم که در اینجا خط زنگ رو بهلول جان برادر ما کوشش میکنن که فعال گردانن. وقتی که خط زنگ فعال میگردد من حتما زنگ‌های شما رو شنوندگان عزیز قبول خواهم کرد. اگر شما خواهید که برنامه ما رو دیدن خواهید طریق تیوی سیما وارد گردید و مستقیما برنامه ما رو تماشا کنید. این لحظه باشیم برای بالای خاطریتان یک سرود از هنرمند محبوب دلها گفتیم سیوینج مومینووا با نام دوک آماده پخش است که بعد چند ثانیه کوتاه برایتون پیشنهاد میکنیم. و آن شخصانی که با برنامه کنسرتی سیوینج مومینووا که سنه 15 می گفتیم در ورزشگاه مرکزی شهر پنجکند و سنه 17 می در ورزشگاه 20 سالگی استقلال شهر خوجند برگزار می‌گردد. با رقم ارتباطی 92 503 و 92 989 89 89 اینچنین 92 828 85 28 زنگ زده امکاناتی دسترسی نمودن رو به این برنامه به این برنامه کنسرتی البته دارید. اینجا می‌بینید یک چند اسمس در پای اومده شده است. حالا یک باید به سمت شما رسانیم که عزیزان دل و ما حالا برای همه شما عزیزان دل شنوندگان همیشگی همین یوتیوب کانال تیوی سیما یک بازی می‌گذاریم، یک بازی خیلی هم شوق‌آور و در این بازی
شنوندگان عزیز و تماشاگرانی که طریق یوتیوب کانال ما رو تماشا کردید، شما هم در این بازی فعال شده میتوانید. شخصی که حالی میبراید ما برایش 5 تا چیپتای رایگان از برنامه کنسرتی سیوینج میمینووا برای تحفه میکنیم. اگر شما که در مهاجرت هستید، تحفه شما رو تلویزیون سیمو برایتان پیشنهاد میکند و اگر شما در حدود تاجیکستان یا در شهر خوجند یا در شهر پنجکین در هر منطقه ولایت سوخت خشتابادتان هست، یگان نفر پیوندانتان هست، ما با آنها میتوانیم چیپتای رایگانی که شما بورد کردید به آنها دسترس نماییم. سوالی ما شب‌خوابر است، یک سوالی متماتیکی میدهیم تا شما فکر کردن یک سرود با هم تماشا میکنیم و گوش میکنیم. میدونید سوال چه است؟ سوال متماتیک. امروز ها ببینید که همه مردم عالم یا که خوانندگان و دانشجویانی که در دانشگاه در مکتب‌ها تحصیل میکنند یا مکتب‌ها رو ختم کرده رفتیم به مهاجرت کار میکنیم یا که در گوشه و کنار تاجیکستان تماشا میکنیم، سیر میکنیم، زندگی میکنیم. سوال متماتیکی از اریتمتیک است و رقمی از همه دوست داشته ترین رقمی ما و شما این رقمی چند باشد؟ رقمی مثلا 5 میگیم. من همه میخواد که 5 پام باشد، همه میخواد که بهای 5 گیرد. پس سوال چنین است: از رقمی 5 یعنی رقمی 5 تا 5555 چند مرتبه رقمی 5 تکرار میشود؟ سوال خیلی ساده است، منطقاً گوش کنید. لیکن سوال انیق جواب انیق یک تا دارد که از رقمی 5 تا 5555 چند مرتبه رقمی 5 تکرار میشود؟ شخصانی که در این یوتیوب کانال جواب رو پیدا میکنند من شما رو تبریک میگم، البته تحفه خاطر ما شما رو انتظار است. و شخصانی که طریق رادیو زنگ زده پاسخ میگن با آنها باشد امکانیتی چیپتای رایگان دادن از برنامه کنسرتی سیوینج میمینووا برایتان دسترس است. با شما شاهد درخشانی هستم عزیزان دل و در پهلوی من باشد بهرالله برادر عزیزی. ما خیلی کوشش کردیم است که در یوتیوب انمون نامه‌های شما رو قبول کند. پس ما سلام میرسونیم به همه نفرانی که نزد ما رو در یوتیوب کانال تیوی سیما تماشا کردید. سلام به همتون، سلام به مهاجران مهنتی، به شخصانی که در اروپا، آمریکا، در گفتیم گرمانیا و در روسیه و در هر کجایی که هستید همیشه صحت و سلامت باشید. با رادیو صدای پنجکین بمونید. برنامه ما رو در یوتیوب کانال تیوی سیما اینچنین www.tvsimo.com امکانیت تماشا کردن به شما دسترس است. سوال رو تکرار میکنم: از رقمی 5 تا 5555 چند مرتبه این رقم تکرار می شود؟ میدونید چقدر حساب کردن؟ مثلا 5 15 25 35 45 الان این گونه حساب کردن میرویم و در آخر جوابش میبرد که چند شده نشکر. اگر شما تا رقم 1 تا رقم 100 اگر جواب درست یافته توانید، پس باقی مانده جواب رو یافتنتان آسان‌تر میگردد. و اگر شما جواب نادرست که پیدا کردید امکانیتی دسترسی به این سوال برایتون معماها پیش میآورد. این است بهتون عزیزان دل پیش از آن که من اس ام اس پیام های شما رو در یوتیوب کانال خوانده گذاشته باشم. حالا یک سرود از هنرمند محبوب گفتیم سیوینج میمینووا و با نام دوک دوک میگذاریم برای قلب پرمهری مخلصانگر که دلم به یاد تو میزند. پس میخوای که قلب ما رو بشنوی و صدای دل ما رو شنوی، پس با رادیو صدای پنجکین باش. صدای پنجکین همراز و هم نفس با شما خواهد بود. عزیزان دل، وقتی که ما سرود پخش میکنیم باز با شما صحبت ما ادامه مییابد. از برنامه ما دور نروید، ما با شما همراز و هم نفس هستیم. این لحظه من بسیار میخوام که انمی سیوینج سرودی دوکش رو پیشنهاد کنند و بعدا مخلصان عزیز رقم 1050 فعال میگردد. فعالی رو از دست ندید، میتونید به این رقم زنگ زنید و همراز و هم نفس با ما گردید. خب تماشاگران عزیز و دوستان یوتیوب کانال، باید من قید کنم که این اس ام اس پیام ها رو من عین حال به همتون میرسانم که در اینجا چندین نفر خواستن با عنوان برنامه ما اس ام اس نویسن. میبینم که 5555 میگن، متاسفانه 5555 نیست و اینجا باز یک می نویسن که السلام علیکم شاهروز، بله شاهروز خلیبردی می نویسن السلام علیکم و علیکم السلام. و رستم حقبردی می نویسن که سلام از مسکو، سلام برای شما نیز. سلام علیکم، چی گپ اینجا رادیو صدای پنجکین است که با شما امروز هم نفس هستیم تماشاگران عزیز. و همچنین میگن که سلام، ما از مهاجرت بسیار پزماند شدیم و سلامت باشید، کشوری زیبایم تاجیکستان میگن.
салом акоҷон. Ва алайкум ассалом. Салом, хубед, саломат бошед. Ва мегӯяд ки суруди панҷакент ки аз муҳаммадҷон мирзоев мегӯянд, аз бале муҳаммад мирзоев аст. суруд мемондед, албатта мемонем дар рафти барнома. ва номаи дигар аз даст рақами телефонашонро қайд мекунанд. тв симо. бале ташаккур. ва инчунин дар ин ҷо бояд қайд намоем ки 555 мегӯянд, мутаассифона нодуруст аст. боз 555 мегӯянд, Диана нодуруст аст. ва инҷо 5555 бор мешавад, нодуруст аст. 4 маротиба мегӯянд панҷакент группа, мутаассифона нодуруст аст. 1111 ин посух низ нодуруст аст. Вики лайка мегӯянд. Саломат бошед бародарҷон. ҳама вақт ҳамин гуна 4 маротиба нодуруст аст. 4 то 1 аст, нодуруст аст. бо 4 то 1 вариант нодуруст аст. тамошобинони азиз, ва албатта кӯшишҳои шумо дар ин ҷо خیلی هم خوب است و ما شما رو دوست می‌داریم که با ما هستید و فراموش نکنید که امکانات لایک موندن رو. و ما می‌بینیم اینجا چند نفر ما رو تماشا کرده شده است. شماره شما خیلی کم هستند تماشاگران عزیز، و باید به یارو دوستانتون، به نزدیکانتون قید کنید که یوتیوب کانال انمین گونه گفتیم یوتیوب کانال تیوی سیما رو تماشا کنید. اینچنین حتما میتونید در یوتیوب کانال جهانورو تیوی هم در دو پاتیسیاسیا کردن رو فراموش نکنید، چون که تلویزیون جهانورو با تلویزیون سیمای پنجکن هر دو همکاری نموده بهترین برنامه رو به شما پیشنهاد میکنند. و اینجا با 4 تا 1 آمده است که متاسفانه نادرست است. خب بینندگان عزیز، و میبینم که سرود هم قریب به آخر رسید و ما بعد چند لحظه حتما باز با شما صحبتمون رو ادامه میدیم. عین حال من میبینم که خط زنگ در اینجا خط زنگ رو من فعال گردانم برای тамошобинони азиз ва бинандагони ютуб канали тв симо, имконяте доред ки айни ҳол бояд бароятон қайд намоям ки ҳатман шумо дар 5 канале ки дар зери ҳами видео ҳаст обуна шавед. ва вақте ки шумо обуна мешавед, подписатсия мекунед, дар ин бозии ройгон иштирок мекунед ва мо барои шумо ҳатман тӯҳфаҳои хотиравиро пешниҳод мекунем. яъне тв симо кӯшиш карда истодааст ки барои болида хотири шумо беҳтарин тӯҳфаҳоро пешниҳод кунад, то ки шумо иштирокчии ройгони ин бозӣ гардед ва соҳиби тӯҳфаҳои арзанда бошед. ва инҷо чанд смсҳо расидааст, менависанд ки 5 то мебошад қудратова, бале қудратова аминабону мегӯям 5. мутаассифона ртв менависад ки салом ба ҳамаи мардуми шаҳру деҳоти панҷакент, як суруд аз Шавкати Мастонов мегӯяд мемонде, хеле шод мешудем. албатта барои болидахотиретон мемонем. ва инчунин қудратова аминабону менависад ки 1085 то 5 аст, мутаассифона нодуруст аст.
و اینچنین بخت می نویسد که 5555 متاسفانه نادرست است. باز بخت می نویسد یک تا خوشبخت محمد زاده می نویسد که بازی کی، البته بازی کی بودنش رو من به شما پیشنهاد میکنم. و خوشبخت محمد زاده می نویسد چند تا پریز هست و آن پریزهایی که در اینجا هست البته بعد چند لحظه برای شما برادر عزتمندمون همین بهرالله جان میگه چند تا پریز هست در اینجا، یعنی آن پریزایی که برای شما هست، تحفه‌ای که هست حتما برایتون پیشنهاد میکنیم. این حال شنوندگان عزیز و دوستان یوتیوب کانال تیوی سیما، این لحظه ما با تماشابینان در علاقه میشیم. بله تماشابینان عزیز و دوستان رادیو صدای پنجکین، بار دیگر به همتون شب خوش و با فراغت، استراحت با فراغت رو تمنا داریم. این لحظه که گوش به صدای ما دارید و صدای ما رو از رادیو صدای پنجکین گوش میکنید و اینچنین در یوتیوب کانال تیوی سیما و اینچنین سامانه www.tvsimo.com امکانات همروز هم نفس شدن دارید و اینچنین این حال تماشابینان عزیز باید خیلی نماییم که در پایان این ویدیو رولیکی که حال ما با شما هم صحبت مستقیم هستیم، شما امکانات دارید که با 5 کانال تلویزیون سیما ابونه شوید، رایگان یعنی ابونه شوید و ابونه شدن امکانیت میدهد که رایگان به این بازی پیوست شوید. یعنی ما با شما امکانیت میدیم که در بازی برنا که ما اشتراک کنید، صاحب چندین تحفه ها هست، یعنی تحفه ها در اینجا خیلی زیاد است که از طرف تلویزیون سیما پیشنهاد گردیده شده است و اون تحفه در ویدیو رولیک های علاوه برای شما پیشنهاد میگردد. یعنی یک نفر زنگ بزنن تماشابین ما، شاید طریق یوتیوب تماشا کردن، شاید صدای ما رو گوش کردن. سلام علیکم. سلام علیکم شنونده عزیز. متاسفانه من نتوانستم صدایشان رو قبول کنم چونکه کوشش کردم لیکن صدایشان نبرآمد، شاید خاموشانه ما رو گوش میکردن. خب شنوندگان عزیز و دوستان یوتیوب کانال تیوی سیما، اینچنین لایک موندن و کامنتر نوشتن رو گفتیم فراموش نکنید. حالا فرصت هست که شما انمان کامنترهای خود رو ادامه دهید و اینجا می نویسن که 1111 مراتبه می باشد. متاسفانه 1111 مراتبه نیست، یعنی امکانیتی بازم ادامه دادن انمان وریانت هست. تماشابینان عزیز، آن نفرانی که در اینجا می نویسن که سلام از مسکو میگه سلام به شما و میگه سلام، ما شهر و دیهات پنجکین باستان رو یاد کردیم، سلامت باشید، ما شما رو یاد میکنیم، به شما فقط تنسیتی میخوایم، خوشبختی میخوایم، عمر دراز نصیبتون گردد، همیشه با فرزندان باشید، با وطن باشید، دوستان این مرز و بوم باشید. و نامه دیگر رسیده است می نویسه که 1111 مراتبه می باشد، متاسفانه نادرست است. خب شنوندگان عزیز و اینچنین دوستان یوتیوب کانالی گفتیم تیوی سیما و حالا کامنتاری های شما رو من منتظر میشم، اون نفرانی که طریق یوتیوب کانال ما روی نزد مستقیما تماشا کرده ایستاده اید. و همچنین 4 تا شنوندگان عزیز و دوستان انمی یوتیوب کانالی گفتیم تیوی سیما امکاناتی با ما بودن رو داره و شنوندگانی که این حال ما رو بهش فرستادید برای رقم 1050 فرصت رسیده است که شما زنگ زنید و همراهی ما گردید، زیرا که این امکانات رو به شما تنها رادیو صدای پنجکین و اینچنین یوتیوب کانال تیوی سیما میدهد. شنوندگان عزیز گفتیم که از رقم 5 تا 5555 چند مرتبه رقم 5 تکرار می شود. بیاد اینک زنگ‌های شما رو من بی‌صبرانه انتظار میشم برای رقم کوتاه 1050 که می‌بینیم که اولین شده از کدام منطقه تاجیکستان، از کدام منطقه شهر پنجکین و ناحیه عینی گفتیم وادی زرافشان امروز ما میگردن و جواب درست را پیشنهاد میکنن. این لحظه البته من منتظر زنگ شما میشم شنوندگان عزیز. هر شخصی که به سوال ما جواب میدهد و غالبیت را صحیح میگردد، امکانیتی انمان وقتی که شما غالبیت را صحیح میگردید فرصت برایتان دست میدهد که صاحب 5 تا چیفته رایگان از کنسرت سوینج مومینووا گردید که سنه 15 می بودیم در ورزشگاه مرکزی شهر پنجکین و اینچنین سنه 17 می در ورزشگاه بیسکولوژی استقلالیت شهر خوجند بودیم. و اینجا باشد یک نامه دیگر رسیده است. بله قدرت می نویسند که 1111 مراتب 5 است. متاسفانه نادرست است. بیننده عزیزی ما طریق یوتیوب کانال تیوی سیما ما رو تماشا کرده و باید بگم که در اینجا باز 5555 مراتب این هم نادرست است. بینندگان عزیز باید شما حساب کنید که 5 15 25 35 45 همین گونه می رود. سلام علیکم شنونده عزیز، شما ما را شنیده ایستاده؟
الو، در اینجا زنگ هست لیکن صدای شنونده‌مون رو با طریق تلفن شنیدن نتوانستیم و من باوری دارم که بعد چند لحظه وقتی که فعال میگردانیم خط همین زنگ رو و زنگ نوبتی. سلام علیکم. الو، سلام علیکم. میتونید شنونده عزیز کمی بلندتر حرف زنید؟ 501 مرتبه رقم 5 تکرار میشه. نمیخواد؟ شما از کدام منطقه شهر پنجکل زنگ میزنید؟ چی نام دارید؟ از دهی باغچه. شما برای خود را عوض نمیکنید؟ متاسفانه برادر جان کمی اشتباه کردید. اگر کمتر دیگر حساب کنید حتما پاسخ درست را پیدا کرده میتوانید. تشکر. برادر ما بودن از دهی باغچه هم صحبت کردیم و قید کردن که 501 مرتبه است لیکن نادرست است چون که جواب درست دیگر می باشد. مخلصان عزیز گفتیم که در یوتیوب کانال تیوی سیمو با 5 کانال ابونه شوید و صاحبی امکانیت برد کردن تلفن ها رو رایگان به دست آورید. این امکانیت رو با شما تنها یوتیوب کانال تیوی سیمو و اینچنین سامانه www.tvsimo.com امکانیتی به شما دسترس نمودن رو دارد. این حال شنوندگان عزیز من زنگ نوبتی را قبول میکنم. سلام علیکم. سلام علیکم شنونده عزیز. اینجا آوازشان خیلی پست است. الو. تشکر زیاد. میتونید بار دیگر زنگ زنید و هم صحبت و هم صدا با برنامه ما گردید و زنگ نوبتی هستند. سلام علیکم. الو. الو. تشکر زیاد لیکن کوشش کردن اما امکانیتی با ما بودن رو از دست دادن. و شنوندگان عزیز البته هر نفر میتواند که با صدای پنجکند همراز هم نفس باشد زیرا که اینجا خط زنگ ارتباطی ما فعال است 1050. سلام علیکم. الو. خب تشکر. شنونده عزیز ما چرا خاموش هستید شما؟ شاید شنونده ما بگن که خاموش من اما دلم صدای دارد بر حرف دلم گوش کن که چه نوای دارد. یا زنگ دیگر است. بله. الو. تشکر. خب عزیزان دل من در اینجا از بهرالله برادر عزیزمان کارگردان تکنیکی خواهش میکنم که علم خط زنگ ما رو کمتر نگاه کنند تا فعال گردد چون که زنگ خیلی بسیار است اما وقتی که در اینجا ما قبول میکنیم متاسفانه حرف ما صدای ما رو میشنوند لیکن ما صدای ایشون رو نمیشنویم. زنگ نوبتی است. بله. الو. نمیدونم برایش خاموش هستن نفر. الو. خب تشکر برای زنگتان. خب شنوندگان عزیز و دوستان رادیو صدای پنجکن بار دیگر قید نمایم که یوتیوب کانال تیوی سیمو و در اینجا من میبینم که خیلی کامنتاری ها زیاد شده ایستاده است. من حتما همون کامنتاری های شما رو میخوانم و در اینجا خط زنگ فعال لیکن نتیجه قبول ما وقتی که قبول میکنیم صدای شنونده ما به گوش نمیرسد. بله. سلام علیکم. شما برادر از کجا زنگ میزنید؟ از کجا؟ از پنجکن. نامتون چی است؟ خب عبدالرحمن جان به شما روی سفید میخواهیم. همیشه راهتان سفید باشه لیکن وریانتتان نادرست است. راه خدا نباشد کمی فکر کنید شاید تا به منزل رسیدنتان پاسخ پیدا کنید. خب تشکر. خب تماشاگران عزیز و دوستان یوتیوب کانال تیوی سیمو اینجا زنگ ها خیلی هم زیاد است و ما باوری داریم که همین تماشاگران ما بی صبرانه برنامه ما رو انتظار هستن که پاسخ زود پیدا کنن و اینجا چند SMS پیام رسیده است که من اون رو به سمتتون میرسونم و این حال باشد شنوندگان عزیز من برای والد خاطرتان یک سرود دلاشو به تقدیم میگردونم بعد زنگ شما رو قبول خواهم کرد. در اینجا
و دوستان یوتیوب کانال باید قید نماییم که در اینجا من همون SMS پیام های شما رو به سمتتون میرسونم. در اینجا نوشتن که 5550 مراتبه امین نبانو متاسفانه نادرست است. امین نبانو و نامه دیگر سوال رو تکرار کنید. بابای شاهین هفت کل سیم آذر سلامت باشید حتما. گفتیم که سوال چنین است: از رقم 5 تا 5555 گفتیم چند مرتبه رقم 5 تکرار میشد و در اینجا باشد یک زنگ از خبر داریم. الو سلام علیکم. و علیکم السلام. از کجا زنگ میزنید؟ چی نام دارید؟ بله صدای پنجکن شما رو گوش میکنم. سعدالله از شهر پنجکن. من گوش میکنم برادر. نه متاسفانه برادر جان. از رقم 1 تا 100 چند تا پیدا کردید؟ 5. نه متاسفانه تا 95 10 تا نمی باشد. شما کم دیگه حساب کنید جواب درست رو میابید. قریب بله. تشکر. اینجا فرخ همراه می نویسن که سلام علیکم شبتون بخیر باشد. سلام علیکم شب شما نیز بخیر باشد برادر. و دنیا میدیا می نویسن که سلام علیکم به همه. سلام به دنیا میدیا. و اینچنین امین بانو می نویسن 555 متاسفانه. الدور می نویسد برادر ما که السلام علیکم. و علیکم السلام. دوبری میگه 505 مرتبه نادرست است. و اینچنین باز می نویسد 55 مرتبه نادرست است. بخت می نویسد که 510 مرتبه. الهام جان اماموف می نویسند که سلام برادر، من از محله مهرآباد هستم. به همه شهر پنجکن بودگی و سلام خود را رسانیده از شهر کراسنویارسک سلام می رسانم میگویند. زرافشان تیوی می نویسد که این چه خیل افیر است. افیر مستقیم از رادیو صدای پنجکن است. و اینچنین می نویسد 144 مرتبه می نویسد. دوبری متاسفانه نادرست است. و رستم حقبیبیف می نویسد 555 نادرست است. خب تماشاگران عزیز و دوستان یوتیوب کانال تیوی سیمو، این وریانتی که شما پیشنهاد کردید وریانتاتون نادرست است و میتونید کمتر فکر کنید. من به شما کمک میکنم. از رقم 5 تا 5555 اول ما باید پیش از یافتن همین سوال حساب کنیم که از 1 تا 100 چند تا 5 میشود. اگر ما از 1 تا 100 5 رو پیدا کنیم جواب درستش رو بعد دوامش یافتن آسان میشود با ما. و چون که تا 100 همگی چند تا 5 بودنش یابیم وریانت درست با همین ادامه مییابد. و اینجا باز صدا و سیما می‌نویسد که سلام بهترین. الو سلام علیکم برادر جان. از رقم 1 تا 100 چند مرتبه پیدا کردید؟ تا 100. نه متاسفانه نه تا 100 10 مرتبه نیست برادر جان. بله بینندگانی که طریق یوتیوب کانال ما رو تماشا کردید، یک برادر ما طریق واتساپ هم صحبت شده و قید کردن که تا 20 10 مرتبه است تا 100 میگن. نه متاسفانه 10 مرتبه نیست و باوری دارم که کمتر حساب کنه حتما مییابند. برادر جان کمتر دیگر جستجو کنید حتما مییابید. 10 بار میاد آخه 100 تا 10 بار میاد. متاسفانه 100 تا 10 مرتبه نیست. کمتر اشتباه دارید. اگر حسابتون رو تغییر دید حتما جواب درست رو مییابید. خب تشکر. بینندگان عزیز و باید قید نمایم که شما میتوانید از همین طریق تمام سامانه اجتماعی از جمله طریق تیوی سیمو پخش مستقیم عین حال ما رو تماشا کنید. اینجا ما میبینیم که چندین نفر ما رو دیده ایستادن و حالا بله در اینجا تیوی می نویسد که سلام به شما و همچنین دوباره می نویسد 144 مرتبه. با اینچنین ناظر تیجی می نویسد سلام علیکم 9 مرتبه. متاسفانه 9 مرتبه نیست. سلام و سیما میگن که خوب. تشکر. البته تماشاگران عزیز یک سوال دیگر میگم در برابر همین سوال و باید قید نماییم که و میگن که خوب شیرین هستن. همه میگن که از همه چیزی شیرین ترین خوب است. خوب نغز است، شیرین است. لیکن یک سوال دیگر
اون چیز که از اصل شیرین است. و اینجا یک سوال دیگه اومده است که دیم الکساندر میگه که سلام اکو جان، من از شهر پنجکند قشلاق یاری هستم. حاضر در غریبی اکاترینبورگ با سلام گوید از نام غریب بچه. از نام غریب بچه دیم با تمام مردم یاری سلام میرسونیم، با کلی مخلصانی که این حال رادیو صدای پنجکند رو گوش کردید. از نام برادرمون از اکاترینبورگ سلام میرسونیم. و اینجوری در اینجا مثلا سوال چی بود؟ از رقم 5 تا 5555 چند مرتبه رقم 5 تکرار میشد. 55 مرتبه میگه مهراب شاه قدرت و متاسفانه نادرست است. و باید بگیم که تماشاچیان عزیز یوتیوب کانال تیوی سیما سوال چنین است. سوال دوم برای شما همین است که اون چیز که از اصل شیرین است. سوال چنین است: اون چیز که از اصل شیرین است، از قلمفور تند است، از نمک شور است. گپ درباره چی میرود؟ در اینجا سوال چی بود؟ 515 مرتبه رحمت بتزدیم و سلامت باشید. از اصل شیرین خواب است. الهام جا می نویسم. متاسفانه خواب درست، لیکن من گفتم که از اصل شیرین تر است، از نمک شور است، از قلمفور تند است. برای تماشاچیان تیوی سیما. خوب تماشاچیان عزیز، طریق یوتیوب کانال تیوی سیما نزدیکی ما رو تماشا کردید. فراموش نکنید زنگ زدن رو. من باشم پخش مستقیم افیر با شنوندگان همصحبت شوم. می‌بینیم که آنها چگونه تغییر دیده شدند. خب تماشاچیان عزیز و دوستان یوتیوب کانال تیوی سیما، اینچنین اون نفرانی که این حال ما رو طریق رادیو صدای پنجکند در موج 101.5 اف ام گوش کرده شدن. زنگ نمبر است. سلام علیکم. الو سلام علیکم. نام برادر 546 مرتبه. متاسفانه کمتر اشتباه کردید. میتونید برای این طور دیگر کنید. خوب تشکر. شنوندگان عزیز، از نام دیم برادرمون از اکاترینبورگ به تمام مردم یاره سلام میرسونیم. مردمی که از دهه یاره نزداق رو شنیده ایستادید، از نام دیم به همتون سلام میرسونیم، چون دیم بسیار خواهش کرد که سلامش رو از اکاترینبورگ برای غریب بچه‌ها رسونیم. و اینچنین اینجا زنگ نوبتی است، قبول میکنیم. سلام علیکم. و علیکم السلام. خواهی عزیز 556 نه متاسفانه خواهر جان، ولی تو رو دیگر نمیکنید. الو جوابتون رو دیگر نمیکنید. 555 نه متاسفانه خواهر عزیز، کمتر فکر کنید میابید. تشکر. خوب شنوندگان عزیز، خط زنگ ما اکنون فعال گردید. باوری دارم که زنگ شما رو من بی‌صبرانه قبول میکنم. برای رقم ارتباطی 1050 فراموش نکنید. و اینجا یک زنگ دیگر طریق واتساپ برادر ما، آخر رقمش رو 1274. سلام برادر. یک بار دیگه سلام علیکم. 501 بار. شما تا رقم 100 چند مرتبه پیدا کردید؟ نه مرتبه. متاسفانه نادرست است. نامتون چی است برادر؟ رستم جان، من به شما کمک میکنم. کمک همین که 5 15 25 35 45 50 دوامش رو خودتون حساب کنید. مالش 55 65 75 85. متاسفانه 51. آیا 5 دارد؟ خب تشکر رستم جان. تشکر رستم جان. باشن برادر ما طریق واتساپ با ما بودن. البته حساب کتاب رو ادامه میدیم برای کلی غریب بچه‌ها. اینجا دوباره میگن که 311 مرتبه نادرست از زنگ نوبتی است. بله شنوندگان عزیز و دوستان تیوی سیما نزدیکی ما رو در پخش مستقیم تماشا کردید. من لایک های شما رو ندید ایستادم. کنی یک لایک رو به گفته زبان خلقی گیم یک تا لایک مونیتون همون یک تا کلاس میگن. همون کلاس رو یک بار پخش کنید. بعدا فراموش نکنید که شما در برابر همین لایک موندنتون کامنتار نویسی رو نیست. فراموش نکنید. از زنگ‌های دیگر شنوندگان رو قبول کنم. سلام علیکم. الو الو الو. خب الو. خب تشکر. لیکن زنگ رو دیگه قبول کردن نتوانستم. بله نمیدونم چرا این
خوبی؟ الو سلام علیکم خواهر عزیز، شما بخیر باشد. از کجا زنگ میزنید؟ چی نام دارید؟ خوب، نامتون چی است؟ نازنین از شهر پنجکن خوش آمدید به برنامه ما. اینک جواب شما. متاسفانه خواهر جان، شما به فکرم 5555 و 5 تقسیم کردید، نمیخیر؟ نه متاسفانه برای نادرست است خواهر. کمی فکر کنید منش. تشکر. نازنین بود یکی از بینندگان ما از شهر پنجکن و اینجا باشد. من تماشاگران عزیز برنامه سایت یوتیوب کانال نگاه میکنم که چقدر اسمس ها در اینجا رسیده است. من حتما نمای اسمس ها رو به سمتون میرسانم و نامه دیگر می نویسد. دیمه که رحمت سلامت باشید برادر، از اصل شیرینتر خواب است، متاسفانه خواب نیست. اینجا زبان بگر متاسفانه برادر جان زبان نیست و اینجا زبان می نویسه با یک نفر دیگر. و زرفشان یکی از بینندگان ما می نویسه که همین کاراتون خب بله میدونید زرفشان الان نفری که در یوتیوب کانال چنین اندیشه راندید. مقصد از برنامه کردن ما در یوتیوب برای دوستدارانی که تلویزیون جهان آرا، تلویزیون سیمای پنجکن رو دوست می‌دارند و در تمام گوشه و کنار دنیا پیوسته انتظار منظرهای زیبای تاجیکستان هستند، انتظار سخنهای مردم تاجیکستان هستند. از دور ایستاده پزمان هر یک حرفی که از کشور میشنوند هستند. ما همین را پیشنهاد کردیم این برنامه که کمی باشد هم شما کمتون بالیده گردد، خرسند باشید در این شبها در غریبی تنهایی به زیر نشوید و افتاده نباشید و کمی باشد هم صدای ما رو از رادیو صدای پنجکن گوش کنید و همراز ما گردید. یک اسمس باشد هم نویسید، یک لایک باشد هم مونید، یک کامنتر باشد هم نویسید و کمتر خرسند باشید. مقصد از اینجا مستقیم با شما صحبت کردن اون نیست که وقتی پرقیمت شما رو بگیریم، مقصد که شما رو خرسند کردن، خوشحال کردن. بگه که وقتی میگه تو مکه مدینه یا که حج میروی، حج رفته چیکار میکنی؟ قلب یک شخص معیوب رو مدایا نیازمندی رو به دست آورد که از هزاران قلبه کردن همین چیز بهتر است. ما میگیم از هزاران مرتبه ما با شما همون ویدیوهای گوناگون رو گذاریم و شما تماشا کرده گاه خرسند گاه غمگین باشید. این لحظه وقتی مستقیم صحبت میکنیم شما حرف ما رو، سخن ما رو از مرکز شهر پنجکن، از بودی زرفشان، از جمهوری تاجیکستان میشنوید که ما با شما چی میگیم. مقصد ما خرسندی شما است. لیکن سوالی که پیشنهاد کردم این سوال کم در شما رو فکر کردن و وادار میکنند. سوال جواب عمیق دارد. سوالی متماتیکی است. مثلا از رقم 1 تا 100 چند تا 5 است. شما کم در حساب میکنید ببینید که از تمام غم و اندوه دور میشید، از تمام پرابلم ها دور میشید، معماها شما فکر کردن این سوال جواب یابم بوده کم در وقتتون صرف میکنید. این برد ما است که شما رو با کمتر خرسند کردیم، کمتر به فکر کردن وادار کردیم. مقصد برنامه ما در یوتیوب کانال چنین است. نباشد از این مستقیم با شما همصحبت شدن در بخش مستقیمی که طرف رادیو صدای پنجکن که کل مخلصان گوش کرده ایستادن یا که طرف تلویزیون سیما که شما مستقیما تماشا کرده. مقصد اون هیچ چیزی نیست، فقط خرسندی مخلص است، خرسندی شهروند است، خرسندی هموطن است. میگه که شاعر و دراماتورگ تاجیک فیض‌الله انصاری میگه که دوستم همه عمر چهره پاک وطن، بالم زی وفای خلق بیباکی وطن، با مهر دیار قهرمانی بکنم بر دیده من سرمه شود خاک وطن. وطن تاجیکستان است، وطن مادر جان است، وطن پنجکن است، وطن سرد است، وطن زرفشان است، وطن دوشنبه، وطن پایتخت تاجیکستان است. پس وطنمون را دوست داریم. طریق یوتیوب کانال تیوی سیمو آبونه شدن و 5 کانالی که در زیر همین ویدیو هست فراموش نکنید. یک تا لایک موندن، یک تا پارتیسیپاسیون کردن. وقتی شما پارتیسیپاسیون میکنید یا که لایک میمونید شماره بینندگان برنامه ما زیادتر میگردد، شماره دوستداران تیوی سیمو باز بیشتر میگردد. چقدر که شما زیادتر لایک میمونید، زیادتر کامنتر مینویسید، زیادتر پارتیسیپاسیون میکنید، همون قدر دوستداری شما از تلویزیون سیمای پنجکن باز بیشتر میگردد. یعنی ما دوستدار این وطن، این خاک و این مرز و بومیم. ما دوستدار حرف شما ای هموطن، از چشم دور پزمان شما باشید پزمان وطن. همیشه گوش کنید صدای ما در رادیوی صدا و سیمای پنجکن. و اینجوری یک نامه دیگر رسیده است. می نویسد
بیننده ما طریق یوتیوب 311 مرتبه میگه نادرست است. عشق میگه فرزانه مینویسد که عشق است، متاسفانه فرزانه خان عشق نیست. 2775 مرتبه خیلی نزدیک، لیکن وریانت کمتر دورتر باز. و در اینجا سیاوش مینویسد که دویم سوال زبان است. متاسفانه آن چیز که از عسل شیرین است، از نمک شور است، از قلنفر تند است. و این جوابش دیگر چیز است. دوباره مینویسد که 311 مرتبه متاسفانه. باز بخت مینویسد که 617 مرتبه باز نادرست است. 227.75 مرتبه میگوید دیانا نادرست است. 311 مرتبه باز نادرست. و در اینجا باشد 2775 مرتبه خیلی نزدیک، 311 مرتبه باز نادرست است. و میگه که الها تا جهان باشد تو باشی، زمین و آسمان باشد تو باشی. میران 0303 نیست. تشکر، زنده باشی. و اینجا 555 مرتبه می نویسد پرستوی پر میگه متاسفانه نادرست. در اینجا 311 مرتبه باز دوباره. و همچنین 50 مرتبه میگه دلافروز نادرست است. خب این کامنتاری بود که تا این لحظه به عنوان برنامه رسید و من اون رو به سمت رسانیدم. خب سلامت باشید. قهرمان خیلی میگه سلامت باشید. 50 مرتبه سلام مدرس ایگام و مینسد سلام. سلامت باشید مدرس ایگام. خوب شنوندگان عزیز ناظر باشد، من زنگ را قبول کنم. منش سلام علیکم. الو شنونده عزیز ما رو بشنوید. پنج 66 مرتبه. نه برادر جان بقیه دار نمیبرد، این جوابی انیق میبرد. نه برادر. از کجا زنگ میزنید؟ از دهی نواباد. بسیار خوب برادر جان. کم اگر باز استاپ کنید حتما پاسخ درست رو مییابید. خوب شنوندگان عزیز دوستان تیوی سیمو کنی یک تا گفتیم لایک رو پخش کنید. اون نفرانی که تیوی سیمو رو دست میدارن کنیم من ببینم چند تا لایک میگذارن. اینجا 50 مرتبه مینویسد دلافروز. تشکر خواهر جان. سلام مینویسن نادرست است. میتون سلام با شما. زنگ نوبتی است. سلام علیکم. الو تماشابین عزیز که تیوی سیمو رو میبینید و اینچنین صدای ما رو میشنوید طریق کانال. سلام علیکم. خب و اینچنین دوستان عزیز بگید که قهرمان سعیدوف لایک گذارید میگن. خب لایک مانی رو فراموش نکنید. اینچنین در اینجا میگه که ها فهمو. خب شنوندگان عزیز البته ما به شما کمک میکنم. کمک چنین است. از رقم 1 تا 100 من گفتم میگذارم. دومش حساب میکنم در دست شما. مثلا 5 15 25 35 45 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59. بعد دومش میشه 65 75 85 95. حساب کنید چند تا 5 شد. باقی مونده حساب کنید میاد. در اینجا برادر ما 12 74 طریق واتساپ باز در علاقه هستند. سلام علیکم. 1613 مرتبه. متاسفانه برادر جان باز نادرست است. میتونید کمتر دیگه حساب کنید. خب تشکر. سلامت باشید. و اینجا دوستان عزیز کامنتاری دیگر می نویسند که اینجا چی گپ است. سلامت باشید. اینجا رادیو صدای پنجکند است. مکس متاسفانه مکس اون اندیشه که شما در اینجا پیشنهاد کردید 100% خطا است. و هدف تیوی 5555 مرتبه. من یک بار به همین دوستان یوتیوب کانال تیوی سیمو کمک میکنم. کمک همین که در اینجا می نویسد که قهرمان صد لایک میده. خب هدف تیوی 5555 مرتبه. خب اون افرادی که طریق اینجا باز خب 655 مرتبه می نویسد. متاسفانه. خوب شنوندگان عزیز اون افرادی که طریق یوتیوب کانال ما رو دیده ایستادید من به شما کمک میکنم. لیکن در اینجا یک بله برادر ما عبدالکریم هستند. شما رو گوش میکنیم. سلام علیکم. سلام علیکم.
تشکر عبدالکریم برادر. خوب است؟ نه با فکر من 400 مرتبه. شما از رقم 1 تا 100 چند مرتبه پیدا کردید؟ ما از 1 تا 100 اول 20 مرتبه می شود. بعدش ما 0.5 دارم که حساب کرده بعد زیاد می شود. نه شما 0.5 حساب نکنید. شما جفت حساب کنید، جوابش جفت میبراید. جوابش 20 مرتبه. از 1 تا 100 20 مرتبه. 20 تا رقم 5 تا. خب درست است، لیکن از 1 اکنون تا 5555 حساب کنید. به خاطر که عبدالکریم کارتون سبک شود، اول از 1 تا 1000 براره، بعد هر هزاری جوابش میبرد خودش. سلام باشید. خب زنده باشید. تماشاگران عزیز، اون افرادی که طریق یوتیوب کانال اینجا می‌نویسن که اکای بهرالله سلام رسونید از کراسنویارسک میگن سلامت باشید ظرف شان می‌نویسن. خوب شنوندگان عزیز، اینجا می‌نویسه که 670 مراتبه. من کمک دیگه میکنم به همه شما اون افرادی که طریق گفتیم یوتیوب کانال ما رو در تمام گوشه و کانال دنیا تماشا کرده ایستاده. این سوالایی که ما پیشنهادتون میکنیم سوال‌ها همش سوال ساده است، فقط کمتر حساب کردن تا که جواب درست رو خیلی یافته می شود. این حال در اینجا 18 تا لایک موندگی و همگی 17 نفر با ما هستند و همین 17 نفر خیلی کم هستند. باقی موندهاتون کنید، دوستاتون رو دعوت کنید، جورهاتون، خیش تباراتون. اینجا هدف تیوی می‌نویسه که 511 مراتبه است، متاسفانه 511 مراتبه نیست و ما باشم یک زنگ دیگر رو در اینجا 12 تا لایک شد. کنی یک لایکونی رو فراموش نکنید. می‌نویسن که سلام علیکم اکو شاهین، شما نغز هستید، سلامت باشید برادر. سلام علیکم. الو 9900 مراتبه میگه دیانا. الو متاسفانه. خوب یک نفر دیگر هدف می‌نویسه که صدایتون خسته نباشد برادران، زنده باشید زنده باشید همیشه با همین صدای پنجکی باشید. این حال 15 نفر شدن و تماشاگران عزیز که طریق یوتیوب کانال ما رو تماشا میکنید سلام علیکم. الو چند تا می باشد؟ نه متاسفانه از زندگی نیست خواهر جان، کمتر که با حساب نمی‌یابید. و در اینجا قهرمان سید می‌نویسه 7 تا متاسفانه نادرست است و 0 می‌نویسه 55 نادرست است. شنوندگان عزیز، شما میتونید که در بازی برای اشتراک کردن حتما به رقم 93 174 4011 زنگ زنید و همین بازی که در یوتیوب کانال تیوی سیما رفته ایستاده است با اون وقتی لایک موندن ابونه شدن رو فراموش نکنید. وقتی شما ابونه میشید لایک نمونید یا که کامنتر می‌نویسید حتما ما با شما امکانات میدیم که غالب انمین آزمون‌های ما گردید. در 5 سیلفی که گفتیم در پایان انمی ویدیو گذاشته شده است، حتما در اونجا لایک موندن رو فراموش نکنید. پارتیسیپیت کنید. پارتیسیپیت کردن شما اشتراکچی رایگان به این بازی میشد. این حال 23 نفر ما رو تماشا کرده ایستاده است و اینجوری 20 نفر. کنی لایکتون چرا کم؟ 23 نفر کنی یک تاگی لایک موندیتون یک بینیم که 23 تا لایک میشویم برابر و اینجا 20 تا لایک هست و اینچنین 22 نفر ما رو این حال مستقیم تماشا کرده شدن و شما یارو دوستانتون رو دعوت کنید. اون نفرانی که دوستدار پنجکن هستند، نفرانی که دوستدار انامین صدای پنجکن هستند و سلام بر مردم میمدانه میگوید سلامت باشید. قهرمان سعیدوف برای مردم میمدانه سلام میرساند و اینجوری سعیدوف می‌نویسه که سوال تکرار کنید. بله، از رقم 5 تا 5555 چند مراتب رقم 5 تکرار می شود؟ و اینچنین سوال دیگر هم آن چیز که از عسل شیرین تر است، از نمک شیرتر است، از قرنفل تندتر است. هر کسی که یافت من برایش عسل میخونم. یک سوال دیگر میدیم، سوال خیلی ساده است. شنوندگان عزیز، کدام نمود سنگ را از دریای زرافشان یافتن امکانیتش محدود است؟ کدام نمود سنگ را از دریای زرافشان یافتنش امکانیت محدود است؟ یک نفر تماشاگران عزیزی ما طریق زنگ تلفنی با ما هستند. سلام علیکم. 367 سلام علیکم. شما رو گوش میکنم. سلام علیکم. و علیکم السلام. من دیگر سوال به جواب دادنی بودم. خب مرحمت خواهر، کدام سوال با؟ سوال چانتا 5555. بله 5555 مرحمت.
1111. متاسفانه مادر عزیز جواب درست است چون شما تقسیم کردید تقسیم به جواب درست میشد نه متاسفانه سلام علیکم میگه با مردم دهه یاره مینویسد سلام باشید تشکر و اینجا نام دیگر است مینویسند که آفرین میر مینویسند که سنگ خشک است احسن من تبریک میگم در حقیقت هم سنگ خشک رو از دریا یافته نمیشد چون که در دریا سنگ ها همش تر میباشد و اینجا عبدالکریم برادر ما بار دیگر طریق واتساپ با ما در رابطه شد ولی عبدالکریم شما رو گوش میکنم متاسفانه عبدالکریم بار دیگه میتونه زنگ بزنه اینجا از زنگ دیگر پیوست شد 12 تا 4 بله 2180 تا رقم 1000 چند تا برابر شما 100 تا 18 بار درست است برادر جان کم در بازی صبح نمیابید در اینجا عبدالکریم رو پیوست کنیم چند میگن بله عبدالکریم برادر گوش میکنیم رقم‌های 5000 نشته نه یا نشته است من همین تخمینه حساب کنم شاید درست باشد شاید نه اصلا نمیدونم فکر شخصی من 1111 تا نه متاسفانه فکر شخصیت نادرست است باز حساب میکنید خب تشکر خب تماشاگران عزیز اینجا من میبینم که اسمس ها خیلی زیاد رسیدی ساده سه بار به سمت رسانیم و بله در اینجا مینویسند که سنگ خشک است و دلافروز مینویسند که 1111 مراتب نادرست است و اینجورین زرافشان بله مینویسند که یک بار دیگر تکرار میکردید همون بله همون ضرب المثل بله آن چیز که از عسل شیرین تر است از قلنفور تندتر است از نمک شورتر است و از تمام بایگری دنیا برای شما قیمتتر است وقتی که همین چیز برایتان میشد از بدونید وقتی که همین چیز رو به دست شما میدهند شما با اگر عائلتان یا که پدر مادر همسرتان فرزندان بگید که پدر جان فرزندم بیا خوراک آماده کردیم کباب امروز آماده کردیم تندور کباب است میخورید نه من تندور کباب نمیخورم اشکام سیر است یعنی شما نزدیک خوراک نمیشید حتی تندور کباب باشد هم نزدیک نمیشید لیکن وقتی که از دستتان گرفتن باور کنید دلتان آب میشد اون وقت از قلنفور هم تند میشد از نمک هم شور میشد پس یابید که آن چی چیز بوده است که آن چیز که از عسل شیرین تر است این میدانید برای مهاجران من این سوال رو کمک میکنم مهاجران عزیز متوجه باشید وقتی شما در یک ماه گفتیم به حساب میانه 30,000 مبلغ میگیرید از جای کارتون لیکن همین در صورت حسابتون میبینید که همین ماهی کاری کردتون در ماه اپریل 30,000 نمود 55,000 گذشته است شما همین 55,000 رو چقدر قبول میکنید 25,000 شد آیا رفتن محاسب کارخانه به میگید که مبلغی که به صورت حساب من گذشته است 25,000 زیاد است همین مبلغ رو میگیرید گشتم برای چی گذشته است شاید خطا کرده است محاسب همین رو شما میگیرید مرحبا اگر شما همین به جواب داده تونید من به شما کمک میکنم حتما شما جواب رو میابید و اما 5 تا چیپه رایگان به شما تحفه کرده میشد و برای میر ما یک تا چیپه رایگان از کنسرت سیویج میبینید و تحفه میکنیم اگر یک وقت شمارتون در شهر پنجکن باشند به رقم 92 5 تا 0 30 یا خود 5 تا 0 30 یا 92 828 85 28 زنگ زنند و من پگاه یک تا چیپه رایگان به اون نفر میدیم و کنسرت سیویج میبینید سری 15 می در شهر پنجکن یکی اگر شما در اطراف شهر خوجند خشتمارتان باشد حتما مراجعت کنید ما در ورزشگاه 22 استقلال شهر خوجند سال 17 می کنسرت سیویج میمینو رو برگزار می‌نماییم که حتما در اونجا دسترس میکنیم و اینجا باز می‌نویسند 7800 مرتبه است متاسفانه سلام درود به پایان به کل مردم نیکناد میگویند یعقوب دریا نوشته که سلام درود به مردم دهه نیکناد سلامت باشید دادر عزیز البته سلام شما رو به مردم نیکناد میرسونیم قهرمان سیدوف مینویسد که عجل است متاسفانه نادرست است هدف تیوی زبان میگوید و اینچنین باز سلام از نام مبارز به مردم یاره سلامت باشید از نام مبارز به کل مردم دهه یاره سلام میرسونیم و اینجا مینویسد که سلام این تشکر و ناصر سویونوف در اینجا می‌نویسد که سنگ خشک را یافته نمی‌شود بله میر پاسخ گفتن به این سوال شما پیشتر و اینجا می‌نویسد که سخن است هدف تیوی میگه سخن زندگی میگه دیانن نادرست است و باز
سخن برای زندگی نادرست است. تشکر. و این اس ام اس هایی که بود که تا این قسم تا رساندیم، این حال 24 تا لایک است. تماشاگران عزیز فراموش نکنید لایک موندن رو این لحظه بیاد یک بار دیگر لایک موندی رو سر میکنیم و همین لایک رو به 30 میرسونیم. نفری که به 30 رسونید یک سرود برایتون میگذارم، گوش کنید و منش می. یعنی ببینیم که 30 لایک رو کی میگذارد. همین 30 لایک رو کسی که گذاشت یک سرود در خصوصیش رو من برایتون میگذارم. حالا باشد فراموش نکنید خط زنگ موجود است. مرحمت عزیزان دل، شما میتوانید با عنوان برنامه ما همین لایک موندن رو که فراموش نکنید. این لحظه فرصت در دست دارید. من باشم حالا یک سرود کافی سازم برای از همه مخلص فعال ما، برای اونایی که اینجا 26 لایک شد، 4 لایک دیگر 27 لایک، یعنی 28 ماش رو کی میمونده باشد؟ من موندم لیکن امکانه نیست از طرف من موندم. اینجا می‌بینید که مهر مادر شیرین‌تر است و خیراقسنگ میگه هدف تیوی. سلام باشه خیراقسنگ نیست سخن است در پنجکن هست خیشام منش بملال میر رقم ارتباطیمون 92 828 85 28 بخیر اشتباهتون رسونید. حتما چیپتر رایگان داده میشد. 550 مراتبه میگن. و نام دیگر سلام تلفن خلال وارد کرده صحت. خب من تلفنم میکشم تلفن چون که چندین نفرات قبول کردیم نشد قبول کردن و وارد کرده صحت به سرتون میگه سلامت باشید هدف. و اینجا در کدام رقم تکرار کنید؟ رقم 92 828 85 28. و اینجا سلام به مردم ارمیتن از ایدیبوی میگه. مردم ارمیتن نزد ما رو باوری دارم گوش کرده سلام فرزند می نویسد الهام جان. سلام اینجا سلام به مردم اموندره سلامت باشید. و رفشن جان رضا میگه به مردم رضای به مردم اموندره سلام رسانید. 29 تا لایک شد. تماشاگران عزیز 30 لایک رو کی میمونده باشد خوشبخت‌ترین شخص حساب میکنیم. الان 30 لایک رو یک سرود درخواست کنم میمونیم. سلام در اینجا منزل ستاره سلام به ستاره خان. اینجا گفتیم 29 تا لایک شد یعنی یک تا لایک یعنی بهترین 30 لایک از طرف کی باشد؟ همین 30 لایک رو کسی که موند حتما نویسد که من لایک گذاشتم. بله 30 لایک شد این لحظه. من اصلا میخوام با 30 لایک گذاشته آدم و این لحظه اینسا 550 مراتبه 5 است نادرست است. مرحمت هدف تیوی انمی 30 لایک نفری که گذاشت این لحظه سرود درخواست کنید من برایتون میگذارم یک سرود دوست داشته اتون رو. مرحمت اون شخصی که در حقیقتا هم انمی لایک 30 از طرف همون شخص است. و اینجا بله شنوندگان عزیز و دوستان یوتیوب کانال تیوی سیما 31 لایک هم شد در اینجا. من موندم میگه یعقوب دریا من موندم. سلامت باشه یعقوب جان. و میگفتید برایتون کدام سرود رو مونیم در مجرد گوش کنید. در کجا هستید شما این لحظه ها و انمین حرف روی ما رو گوش کنید. در اینجا یک نفر طرف تلفن مراجعه میکنه. 3355 سلام علیکم خواهر شما بخیر. السلام علیکم. میخواستم زنگ کنم لیکن کلماتم هست که تا 10:50 میشه فراموش میتونستم. خب اگر شما زنگ نزدیک باشه من حتما پیوست میکنم 10:50 رو. زنگ بدم که هم که 10:50 نباید باشه اسمس نوشتم نخوام بده که. خب اسمس شما به 10:50 نمیبید خواهر عزیز. درسته بیام علت مرحمت. 1170 داره. متاسفانه خواهر جان جواب نادرست است. با یکی گفته که از اثر شیرین از کلامپور شد. بله. چی مفت به دست میاره نهمون. چی نامش همون چیز چی میگوین؟ مفت میگه رایگان میگه. چی مفت به دست آمده میگوین؟ چی مفت؟ مفت به دست آمده بگید هست که بگید اما وقتی مفت آمده به دست میاره همیده چی مفت میگوین؟ یک کلمه مفتش درست لیکن پیش از مفت چی است؟ یک کلمه دیگر بگوی؟ فایده مفت نه فایده نه باز یک چیز دیگر. همین چیزها رو چی میگن؟ همین تمام چیز چهارها رو یک جای کرده کدام کلمه که میگن؟ اینجا میدونید خواهر عزیز یک من رسیده است سلام علیکم از نام مبارز به مردم یوره دانشور میگه و این چونه جوابتون درست است خواهر جان کمی فکر کنید. 31 از من است میگه هدف 31 از شما تشکر. 30 به اینجا هدف نوشته که شاهین برادر 560 مراتبه 5 درست است.
پول میباشد. رفشن رضایف آفرین، این پولی مفت است، یعنی مالی مفت است، مالی مفت به دست آمده. لیکن از خواهرم پیشتر همین نامه رسیده بود، برای همین من اندیشه خواهر رو پرسیدم، لیکن خواهر خیر نکردم. برای همین من برای همین شنونده عزیزمون در اینجا رفشن رضایف، برای شما ما یک سرودی نظم میمونیم و 2 تا چیفته رایگان دارید. اگر یکان خشت بارتون در منطقه شهر پنجکین یا که خودجان باشن حتما مراجعه کنید و برای شما الان 2 تا چیفته رایگان از کنسرت سیوینج مومینامو برایتون هدیه میکنیم. رقم ارتباطی من 92 828 85 28 اینجا میر و یک تا و اینچنین رفشن رضایف و 2 تا رفشن رضایف. خب رفشن رضایف میتونید رقم تلفنتون رو نویسید تا که ما به شما همون 2 تا چیفته رایگان سیوینج رو به خشت بارتون که در حدود ویلایت سوخت هستن شما میتونید به رقم به واتساپ نویسید و ما حتما همون رقم شما رو قید میکنیم و برای بریده خاطریتون خواهیم گذاشت. اینجا یک رقم زنگ بزند. بله. السلام علیکم. و علیکم السلام. من مثلا 5 تا زنگ بزنم. خب مرحمت. متاسفانه خواهر جان جواب ندرست است، کمی فکر کنید. خوب شنوندگان عزیز و دوستان انمون صدای پنجکین و اینچنین ما گفتیم برای یعقوب جان یک سرود میمونیم، لیکن یعقوب سرود درخواست نکرد و اینجا پول میگوید مبلغ مفت است. هدف تیوی شما هم جواب گفتید لیکن دیرتر گفتید پولی مفت است، 1100 مراتب است. لیکن همین برادرمون 1274 طرف واتساپ خیلی کوشش کردم. بله گوش میکنم برادر. 1177 تومان. متاسفانه برادر ندرست است. تشکر. 1212 تومان بود نه ندرست است. 212 تا نه زیاد است. تشکر. خوب تماشاگران عزیز میبینم که 35 تا لایک شد، لیکن سرودی درخواستیشون و ما اینجا کدام سرود مونده میتونیم که در یوتیوب میکنه دوزو بشه. خب در اینجا بهرالله برادر اشاره میکند که سرودایی که ما در یوتیوب نظم میمونیم مونده نمیتونیم، لیکن ما حتما برای همون هدف دریا، یعنی برای یعقوب دریا و برای هدف تیوی، برای رفشن رضایف، برای دیگران یک سرود به کلی مخلصان میگذاریم. از شرکت مستان خب از شرکت مستان یک سرود میمونیم. شنوندگان عزیز من همه شما رو دعوت میکنم به شو کنسرت جدید سیوینج مومینووا سنه 17 می در ورزشگاه 22 استقلالیت شهر خودجان، سنه 15 می در ورزشگاه مرکزی شهر پنجکین. برای شخصان معیوب نیازمند کم بضاعت شماره چیفته ها رایگان است برای همه شما و امکاناتی با ما بودن رو دارید و اینجا مینویسد که سوال ها رو بار دیگر تکرار نمایید. غریبی مینویسند سلام علیکم و پسر جانم دانشور جان میگن سلامت باشید پسر جانتون دانشور جان. اگر ما رو بشکری صدا باشن حتما میفهمن. حالا ما رو 27 نفر طریق یوتیوب تماشا کردن، 28 نفر شدن، 35 تا لایک. تماشاگران عزیز ادامه لایک رو چرا فراموش کردید؟ کمی رفتیم یک 40 لایک شود، یا نگاه میکنیم که کمی 40 لایک از طرف کسانی که شاید من برای شما یک شعری نص خوانده میتونم خودم، چون که سرود موندن محدودیت که من برایتون شعر خوانده میتونم، یعنی یک تا همون گفتیم قید کردیم که یک شعری نص برایتون خوانده میدیم از بهترین شاعرها. کنیم ببینیم که 40 لایک از طرف کی. ببخشید که کمتر صدایم خسته شد و در اینجا سلام به همه بمیگید هلال توردیف نه خلیل توردیف انیفترش ببخشید. خب اینجا 35 لایک کنید تماشاگران عزیز. 36 37 38 رفتیم ما انمون لایک های شما رو انتظار میشویم، انمون حرف شما رو. من سوال رو تکرار میکنم. اون چیز که اون کدام نمودی سنگ است که از دریای زرافشان یافتنش غیر امکان است؟ سنگ خشک بود. جواب رو پیدا کردیم و شما حتما اشتراکچی انمون 5 بازی‌های بردناکی که طریق انمین یوتیوب کانال تیوی سیما رفته استاد است وارد گردیدید. و شخص سوال دیگر ما همین بود که آن چیز که از عسل شیرین تر است یا که از قلنفر تند است این مالی مفت است، پولی مفت است که رفشن برادرم پاسخ به این سوال گفتن. و باید بیایم که وقتی که به شما پول بسیار داده میشه شما این پولی بسیار رو در دست که دارید نه سخن زنتون، مادرتون،
پدرتون، برادر، خواهرتون هیچ کس رو گوش نمیکنید، چون که شما پول دارید. وقتی که از دست شما میگیرن، همون وقت تمام دنیا در سرتون چپه میگیرد و تمام زیغ میشید، رو افتاده میشید که چرا همین چیز از دستم رفت، چرا من همین شدم. بسیار فکر میکنید. سوال سوممون، یکون سوال ما جوابش پیدا نشده است. از رقم 5 تا 5555 چند مرتبه رقم 5 تکرار میشد؟ من به شما کمک میکنم. از اینجا مهراب شو منیسه که 505 مرتبه نادرست است و پنجکند گروپ منیسه که 1220 مرتبه که نادرست است و 1220 مرتبه میگن این وریانت هم نادرست است. و حالا باشد یک جواب دیگر رسیده است. منیسه که دیانا 27750 مرتبه، دیانا وریانت شما هم نادرست است و من کمک میکنم به شما تماشاگران عزیز و این چنین. بله، آخرین اسمس همین است. تماشاگران عزیز، جوابی که من به شما کمک میکنم چنین است. از رقم 1 تا رقم 100 همگی 20 مرتبه رقم 5 می آید. چخیر مثلا یکم 5 15 25 35 45 50. رقم 50 هم 5 دارد و 51 52 53 54 5 دارد. بعد 55 دو تا 5 میشد. 56 57 58 59 5 دارد. بعد میرد 65 75 85 95. همگی 20 مرتبه رقم 5 تا 100 تکرار میشد. وقتی که تا رقم 120 مرتبه 5 تکرار شد، بعد شما فکر کنید که اکنون تا 1000 چند مرتبه 5 تکرار میشد. تا 1000 به خاطر که شما جواب درست را یابید، باید دانید که هر صدیبه اگر 25 باشد 10 تا صدیبه 200 تا 5 میشد. لیکن 500 با اومدن با 5 پیدا میشد. برای همین 500 هم حساب کنید. انا اون وقت جواب درست را شما یافتن میتونید. و در اینجا روشن رقمشون رو قید کردم. تشکر. رقم شما رو این حال بهرام جان نوشته میگیرم. رقم شما رو ما واتساپ، شما طریق واتساپ تیوی سیمو برادر جان نویسید. روشن جان رقمتون نوشته تیوی و به رقم تیوی سیمو رقم 93 174 40 11 با همین رقم اسمس کنید. حتما چیفته ها رو ما به شخصان نزدیک شما دسترس میکنیم. سلام علیکم. یک تبریکات کنید به مردم یاره جان از نام مردم اکاترینبورگ. خوب، و اینجا اسمس دیگر رسیده است. نفت تیوی سلام، اگر یابیم بلیت سیوینج مومینووا میشویم؟ بله میشود. من چون حرف زدم که شخصی که مییابد حتما چیفته رایگان از سیوینج مومینووا تحفه کرده میشد. زرافشان مینویسد که 1102 مرتبه نادرست است. تا 1000 اگر شما یافتید حساب کنید که هر هزاری مثلا 5000 اگر شما تا 1000 رو پیدا کنید، مثال بگیم 200 دانه باشد، تا 5000 رو 5 کرد 10000 میشد. با دوامش به 5100 و 5200 این گونه وریانت ها میشه. برای این فکر کردن نکن. حالا صدای ما رو که طریق رادیو گوش کردید صدای شنوندگان عزیز فراموش نکنید. و اینجا ما انمان در اینجا خب بله. و در اینجا میرسه که زرافشان متاسفانه برادر ما یا خواهر باشه یا برادر باشه جوابتون نادرست است و معاین رو این حال 22 نفر تماشا کرده است و 35 تا لایک کرد. تماشاگران عزیز یوتیوب کانال تیوی سیمو اما لایک موندن رو فراموش نکنید. این چون گفتم که 5 تا سلکی گروه هایی که در زیر این ویدیو هست شما حتما پارتیسیپیت کنید، حتما کامنتر نویسید، لایک موندن رو فراموش نکنید، زیرا که ما با شما هستیم. و اینجا میبینم که 35 لایک کنید، 36 37 38 39 40 کی لایک میمونده باشد. لایک نموندگی و کنید لایک رو بذارید ما قبول کنیم. از طرف کی میشد 40 لایک رو کی میمونده باشد. میبینیم که کنید 40 لایک از طرف برادران اکاترینبورگ باشد، یا که کراسنویارسک یا نوسیبیرسک یا مسکو یا امریکا اروپا از کجا باشد. میبخشید رقم یک بار دیگر تکرار کنید. بگید روشن رضایت. رقم در همین کامنتاری هست برادر جان 93 یا پلیس 992 93 174 40 11 همین رقم واتساپ ما است. و فیروز بردیف منیسه سلام علیکم. سلام برادر. زرافشان منیسه که 1111 مرتبه، متاسفانه 1111 مرتبه نیست. فیروز بردیف منیسه اکا
10,012 تا 5 است. متاسفانه نورو 37 تا لایک شد. برادران عزیز کنی یک دو سه لایک دیگر مونده است. 40 لایک از طرف کی بیشتر باشد؟ 40 لایک. گفتیم که 40 لایک و 19 اینجا 18 شد. همین گونه تماشاگران ما طریق یوتیوب خیلی زیاد هستند. من با شما یک سوال دیگر میدم. سوال خیلی هم شوق‌آور. سوال شوق‌آور همین که مثلا همه جانوران شما دوست می‌دارید، همه جانوران آبی هستند و جانوران للمی هستند. جانورانی که در خشکی زندگی میکنند، جانورانی هستند که در آب زندگی میکنند. مثلا دریای زرافشان به خود ماهی دارد، یک چند نمودی ماهی جانوران در دریای زرافشان زندگی میکنند. همین به ماهی که در زیر آب زندگی میکنند چی لازم نیست؟ این سوالی منطقی است، یعنی منطقاً باید فکر کنیم، عیناً نه. به ماهی که در زیر آب شنا میکند چی لازم نیست؟ آن چیز که به ماهی لازم نیست اما به انسان لازم است. یعنی انسان در 4 فصل سال استفاده میبرد، ماهی باشد استفاده نمیبرد. پس شخصی که یا به شما 5 تا چیپته رایگان داده میشد و حالا ما 2 تا 3 تا چیپته را دادیم، 2 تا چیپته دیگر به همین رقمی 550 همین رقم 5 مونده است. 6011 مرتبه میگوید هدف تیوی نادرست است و این خواهر ما با طریق تلفن در ارتباط شدن. گوش میکنم خواهر عزیز. متاسفانه خواهر جان برای نادرست است، باز فکر کنید منش. در اینجا خلیل توردیف می‌نویسد که هوا میباشد. متاسفانه هوا نیست، چون که هوا به انسان هم لازم است، به ماهی هم لازم است. هدف تیوی هوا میگوید نادرست است. 1100 مرتبه میگوید. خب در اینجا هدف تیوی میگوید که هوا لازم نیست. سلامت باشید. اگر هوا لازم نمیبود ماهی زندگی نمیکرد در آب، چون که در زیر آب هوا هست که ماهی زندگی میکند. خوب تماشاگران عزیز و دوستان یوتیوب کانال تیوی سیمبو و اینجا ما باشیم برای بولید خاطری شما، البته برای کلی مخلصانی که این نظام 2000 دونه سلامت باشه. 2000 دونه نیست، فصل میگن، متاسفانه فصل هم نیست. و برادر جان یک تا سرود مادر ماند اکا فیروز بردیف، تشکر زیاد. البته ما میگذاریم از سرود 1012 تا میگه فیروز بردیف. هدف تیوی 1011 مرتبه تشکر. خب شنوندگان عزیز و دوستان تلویزیونی گفتیم سیما و رادیو سیما، اینجوری دوستان یوتیوب کانال سیما تیوی و اینجوری آب لازم نیست میگه هدف تیوی. متاسفانه چرا آب هست؟ اگر آب نباشد ماهی میمیرد. و من باشم این حال یک سرود دیگر برایتان از رادیو میگذارم، بعد صحبتمون رو ادامه میدیم. سرود از سیوینج میمینه و گذاشتم برای مخلصان، برای دوستان صدای پنجکند، سیمای پنجکند و دوستان کنسرت سیوینج میمینه و کلیفیت سنه چندم؟ سنه 15 می در ورزشگاه مرکزی شهر پنجکند کنسرت سیوینج رو دعوت میکنم. و حالا باشد یک سرود دیگر من جستجو میکنم از هنرمند سرود مادر. کاش مادر می داشتم. یک سرود حتما بعد چند لحظه میمونیم. تماشاگران عزیز یوتیوب کانال اینجا همگی 37 لایک است. 3 لایک دیگر اون نفرانی که نه پیوست شدن لایک مون رو فراموش نکنید. و مثل که نقد تیوی رادیو صدای پنجکند از روسیه خیلی گوش کنیم. شما رادیو صدای پنجکند رو از روسیه میتونید طریق سامانه www.tvsimo.com در اون گوش کرده میتونید. و 38 لایک شد، 2 لایک دیگر مونده است و اینچنین میتوانید که طریق همه یوتیوب کانال تماشا کنید و همچنین 300 تا 5
ناصر سویونوف. بله 300 تا 5 تا 1000 اگه دوامش یابید خوب میشد. سلام علیکم. از نام مردم یاره به مردم غریبان شهر اکاترینبورگ شهر اکاترینبورگ میگن شهر خب مردم یاری البته ما رو بهش رسوندن برایشان سلام میرسونیم و 1100 مرتبه میگه تشکر اکو جان پیروز بید سلامت باشید. 4565 تا 5 اومدگی متاسفانه قدرت و امینه بانو کوشش کرده لیکن نادرست است. 5000 مرتبه دلافروز نادرست است. 4310 مرتبه هدف تیوی نادرست است. همگی 38 لایک داریم. تماشاگران عزیز آن افرادی که تازه به شبکه تیوی سیمو پیوست شده در یوتیوب کانال اینجوری میتونید لایک ماندن رو فراموش نکنید. کنید یک لایک رو گذاریم ببینیم که 38 لایک است. 40 لایک از طرف کی میشد؟ از طرف خواهر باشد، برادر باشد، پدر باشد، مادر باشد، از طرف کدام شنونده اصلی رادیویی گفتیم صدا و سیمایی پنجکن میگوشد. اینجا SSR منیسه که سلام علیکم به همه مسلمانان سلامت باشید. نرخ تیوی هوا سلام به شما نیست. خب اینجا انامین کامنتاری خیلی هم زیاد شد از طرف تماشاگران ما و میبینم که 39 تا لایک شد. یک توی دیگه 40 لایک رو کی میگذاشته باشد خوشبخت‌ترین شخص انامین 40 لایک رو که گذاشت حتما اینجا 1125 مرتبه بختیار حقدار رو مینویسد که نادرست است. من به شما کمک کردم تماشاگران عزیز. 39 تا لایک شد 40 24 کس ما رو تماشا کرده است. تماشاگران عزیز کنیم لایک موندن رو فراموش نکنید. کامنتار نوشتن رو نیز شما چی میخواهید از ما درخواست کنید ما برایتون میگذاریم. بختیار حقدار منسه که 1125 نادرست است. 40 لایک هم گذاشته شد. خوشبخت‌ترین شخص کی باشد؟ آفرین. شخصی که همین 40 لایک رو من برای شخصا میخونم و حال باشد 1107 مرتبه باشد میگه زرافشان SSR منشه که چی خط و خبر برادر 4315. خب من به همه شما یک سلام علیک دیگه کنم. به همه نفری که تازه به یوتیوب کانال تیوی سیما پیوست شدید ما رو تماشا کرده ایستادید برنامه ما رو گوش کرده ایستادید و سلام میرسونیم به همه شما. باید قید نماییم که ما از مرکز شهر پنجکند ولایت سوخت همراز هم نفس شما هستیم و در جمهوری تاجیکستان با هوا آرام وزیده ایستاده است. نسیم خیلی هم فورم است. عین حال در تاجیکستان عزیز ما و شما ساعت باشد 22:34 دقیقه رو نشان میدهد. یعنی درک از آن میدهد که فصل بهار نازنین حکمران است. امروز 29 اپریل سال 2021 میلادی است که همگی یک روز دیگر مونده است در ماه دوم فصل بهار به آخر میرسد و ماه می رو ما پیشواز میگیریم. تلویزیون جهان‌آرای ولایت سوخت در همکاری با صدا و سیمای شهر پنجکند با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت شهر پنجکند شخصا از نام رئیس ولایت رئیس شهر پنجکند بخشیده به 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان و روز جوانان برنامه کنسرتی سیمینج مومن ناوه را در شهر پنجکند تشکیل کرده ایستادیم که و این برنامه سنه 15 می برگزار می‌گردد ساعت 14 در ورزشگاه مرکزی شهر پنجکند. برای شخصان معیوب نیازمند کمبیزاد برای آنها چیپته‌ها رایگان داده میشد. همچنین کمک‌های مادی کرده میشد برایشان و برای شخصانی که امکاناتشان هست مبلغ کتی خریداری میکنند چیپته و یاردمشان به این برنامه میرسد و ما این لحظه مستقیما در این برنامه همصحبت شما هستیم و سلام میرسونیم. عین حال با شما. صدای دریای زرافشان خیلی هم صدای فورم دارد، صدای آرام دارد و لحظه ما شاید یک برادر ما طریق واتساپ با ما 8383 حرف میزند گوش میکنیم. سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم السلام. 55 1111 مرتبه ایو. برادر جان شما 5555 با 5 تقسیم کردید که این جواب نادرست است. باید شما حساب کنید. 100 تا 20 تا بیاد نکو. 100 تا 20 تا بیاد 1000 تا 10 تا صدی هست 20 تا بیاد 200 تا میاد. وقتی که 200 تا میاد حساب کنید که 5000 با 20 تا بیاد خودش 1000 تا میشد. لیکن تا 1205 نیست بلکه زیاد است. خب تشکر. خب تماشاگران عزیز همین گونه هدف ما است، میگونه حرف ما است. اینجا منسه که 41 لایک شد. آفرین به همون 41 لایک موندگی هم و دیانه منسه 4311 مرتبه
عزیز جان پولات مینسه که این چی رقمی چی نوشته ایستادند آدم ها در کامنتاریا نفهمیدم راستی گپ این رقمی است که شما میتوانید ما سوال پیشنهاد کردیم سوال همی که از رقم 5 گفتیم تا رقم 5555 چند مراتبه همین رقم تکرار میشه برای همین اینها رقم نوشته که جواب ما درست است یا نیست و ناظر تیجی میشه 19 مراتبه نادرست است و میرسه که خوب تشکر و 3357 مراتبه عادل مینویسد نادرست است 1455 مراتبه مینویسد امینه بانو نادرست است 1313 مراتبه رجبوف محمد نادرست است و خوشکی لازم تشکر ناصر سینوف خب تماشاگران عزیز و من به شما یک کمک دیگر میکنم قید کردیم که در اینجا باید قید نماییم که خب تماشاگران عزیز و شنوندگان گرامی قدر ما از نام شهربچه‌های اکاترینبورگ به مردم یاره سلام میرسانیم و گفتن که یک تبریکات از نام ما رسانید به مردم یاره میگیم که ای ده یاره پزمان دیدارت شدم ای ده یاره پزمان دیدارت شدم پزمان منظره های زیب دیارت شدم پزمان سخنهای مادران شیرین گفتارت شدم پزمان چشم ساران رود زرفشانت شدم تو میپرسی غریب بچه هایت در مهاجرت به چی کارند مشغول مهنت حلال و بهر یافتن قوت لایموتند چو مهربانی میکنند بهر شما هم بیاران پدر و مادر ما هستید دعا کنید بهر مایان ما غریب بچه های اکاترینبورگ پیامتان فرستادیم با شاهین زرفشانی سلامتان فرستادیم چو خرسنده و خوشحالی باشد به مردم یاره ما غریب بچه های این دیار دعایتان فرستادیم عید ماه مبارکتان باد دعا کنید همیشه نیکی نصیبتان باد تاجیکستان عزیز ما جوان باشد پنجکندی باستان همیشه در امان باشد دریای زرفشان پرجوش و خروش باشد محبت مردم ده یاره همیشه در جوش باشد این از نام تمام برادران در مهاجرت بوده که زادگان ده یاره هستند بهرشان رسانیدیم اینجا 1274 بار دیگر چی میگفته باشند سلام علیکم بار دیگر یک بار دیگه سلام علیکم این با فیلم اخرام بود 2640 میدانید برادر جان برای تا باز نادرست است من به شما کمک میکنم کمکی من به شما میکردگی بعد میدانید 10,000 تا نه 1280 بار بگو 1200 تا 580 مرتبه نه نادرست میدانید برادر تا رقم 1300 مرتبه میبیاد اکو باقی مونده شما بگید چند مرتبه میشه خدا یک درونی 500 تا 100 مرتبه بله بله وقتی که درونی 500 تا 100 مرتبه میبیاد 10 تا 120 مرتبه بیاد 200 مرتبه میشه 200 این 100 300 مرتبه میشه 20 مرتبه نامدرست بود لابا دونی 120 مرتبه نامدرست بود 19 مرتبه بیاد برادر جان درونی 120 مرتبه میبیاد شما حساب کنید 20 مرتبه میشه یک سکرت دیگه از نشد افرادی خب تشکر خب تماشاگران عزیز و همچنین دوستان یوتیوب کانال گفتیم تیوی سیما شما در برابر یوتیوب کانال تیوی سیما فراموش نکنید که یوتیوب کانال جهانگرو تیوی هم ابونه شوید و در آنجا هم سهم خود را گذارید اینجا زنگ نوبتی همین خواهر ما خیلی هم کوشش کرد برای خواهر گوش میکنم متاسفانه خواهر جان ولی تو درست است شما میتونید بار دیگر حساب کنید بلش
تشکر. خوب عزیزان دل، اینک رقم 1050 فعال گشت. من اکنون کمتر زنگ قبول میکنم. کنیم ببینیم شهروندان ما هم یک زنگ زنن. 1050 با کمتر جوابشون گوش کنیم. سلام علیکم. الو. سلام علیکم. شما رو گوش میکنیم. الو. خب من باوری دارم که الو. خب بله. حاضر من کمتر تکنیستی کار کردم تو که زنگی بینندرمون رو قبول کنیم. اونایی که ما رو گوش کنیم. بله. خب تشکر. باشه خطی زنگ جو خیلی هم فعال بود. ما کوشش کردیم که بله. الو. خب شما رو بشنویم. خب تشکر. ما اینجا در رفت برنامه همه زنگ ها رو فعال میکنیم. بعد زنگ شما رو قبول میکنیم. حالا زنگ دیگر قبول کردن نمیتونیم. اینجا من میبینم که یوتیوب کانال تیوی سیمو به چقدر کامنتاری ها اومده است. این کامنتاری رو به سمت رسانم 1107 مراتبه میگوشد میگه نادرست است. چه خط و خبر برادر خط خبر رو گفتیم 4315 مراتبه نادرست است و 5515 مراتبه میگن نادرست است و اینچنین دیان میگه 4311 مراتبه نادرست است و این چه رقم ها چه نوشته ایستادند آدم ها در کامنتر یا نفهمیدن و سیگر سلامت باشید نفهمیده باشید ما میفهمم که ما یک سوال بودیم سوالی متماتیکی است برادران ما رقم که جواب بودن 1500 مراتبه میگه همین بونو ورزش آنلاین 1011 مراتبه نادرست است 1320 مراتبه مثل پنجکین گروپ سلامت باشید. خوب تماشاگران یوتیوب کانال تیوی سیمو 1320 مراتبه از پنجکین گروپ تشکر. ورزش بومنیل سر نظر 111 تشکر. خوب شنوندگان عزیز و دوستان رادیو صدای پنجکین برای شب هر یک شما رو بخیر میگم. نزا باشد میبینم که در یوتیوب کانال 43 تا لایک گذاشتن و بیش از 18 نفر ما رو این حال مستقیما تماشا کرده ایستادن. یکی تا 30 مراتبه میشه دیگه 18 این لحظه که زیاد شده ایستاده است. خب به همه دوستان سلام میرسونیم. اون شخصانی که در حدود پنجکین هستند و امکاناتی در یوتیوب در اومدن دارید حتما درآیید به یوتیوب کانال تیوی سیمو وارد گردید. به سامانه www گفتیم tvsimo.com وارد گردید برنامه ما رو مستقیما تماشا کنید. این حال باشد من برای والد خاطرتون یک سرود مادر کاش مادر می داشتم برای کلی دوستداران مادر برای اون نفرانی که در غریبی هستند و مادر خود را یاد کردند و سرود مادر گفتن سلام میدید با هم گوش میکنیم و بعدا صحبت ما با شما مستقیما ادامه می‌یابد. با شما شاهین زرافشانی هستم. روی برنامه این شام همروز هم نفس در یوتیوب کانال صدای پنجکین یعنی تیوی سیمو و همچنین فراموش نکنید که شما سنه 15 می به شو کنسرت جدید سیوینج مومین و هنرمند محبوب جمهوری ازبکستان و همچنین هنرمندان تاجیکستان گروه پروین لطف‌الله حاجی مراد و بزرگمهر صبحیدین در ورزشگاه مرکزی شهر پنجکین قدم رنجه کنید. ما قدم ها رنجه کنی شما را انتظار هستیم. برای معیوبان، نیازمندان و کمیزاتان رایگان میباشد برنامه کنسرت ما و اینچنین خیلی کردم به مورد است که سنه 17 می در ورزشگاه بیسالگی استقلالیت شهر خوجند این برنامه کنسرتی در سطح بلند در ورزشگاه بیسالگی برگزار میگردد و سرپرست کل این لایحه تشکیلات مناطق قرضی خرد دوشنبه سیتی میباشد و سرپرستان گفتیم مرکزی ادرس و دستبافی رحمت الله تیوی خلقی چین قهوه‌خانه دلنوز تاکسی 24 و آسایشگاه دکتر طاهری میباشد و اینجا نامه دیگر فیروز بیاده مینویسه که التماس اکا یک خدمت از شما ما از روسیه مینویسیم سلام مرا به دوست داشتم رسانید سلام به شهنازه جواب 1856 تو مینویسد از نام فیروز به شهنازه میگیم که پیروز تو پزمان دیدارت شده است پیروز تو پزمان دیدارت شده است
پزمان هر یک گفتار شهر بارت شده است. چو میخواهی نمیخواهی شهنازه، گرفتار آن تیر نگاهت شده است. پیروز بگوید که امروز و فردای من با تو خواهد بود شهناز. شهنازه من تو هستی. پیروز میگوید با ناز، زمین و آسمان را دوست دارم، تو را مثال آن من مهر دارم. محبت در دل فیروزت جاودان باد، شهنازه عزیزی من مهرم در امان باد. تو را دوست دارد فیروزت، همیشه دوست دارد دیروز و امروز و فردا و همیشه هر روزت. پس از امی فیروز جان بار دیگر به دوست داشته از شهنازه پیامش رو میرسانیم و اینجا نامه دیگر من 857 مراتب سلام به مردم خوب و من که سلام به مردم پنجکند باستان مطلوب سلامت باشید. سلام به شما نیز خدا رحمت کند مادراتان پیروز بیادیف سلامت باشید. سلام از نام بچه های دهی باغچه فرهاد و شهاب سلام ما را رسانید. سلامت باشید فرهاد و اینچنین گفتیم شهاب سلام شما رو به مردم دهی باغچه رسانیدیم و اینچنین باید قید کنیم که به کانال های یوتیوب کانال امین تیوی سیما ابونه شوید عزیزان دل. حتما ابونه شدن رو فراموش نکنید. شما که ابونه شدید همون قدر کامیابی ما باز بیشتر میره با شما. و اینجا جواب 1656 تا می‌نویسند. تشکر زیاد. خب شنوندگان عزیز این نامه‌های بود که تا این برنامه برنامه رسید و یک نامه دیگر سلام از نام بچه‌های خودم این نامه رو خوندم. 5000 و چند می‌نویسند اینجا 1320 5615 مراتب 2350 مراتب 709 مراتب مهراب شاه می‌نویسد. قدرت متاسفانه مهراب شاه کمی اشتباه کرده. خب عزیزان دل بل من به شما کمک میکنم. کمک آخرین هر هزاری به 300 تا هست. مثلا 5000 بگیریم 5 کل 3 15 میشه 1500 تا 5 میشه. اکنون 5100 هست 5200 هست 5300 هست 5400 هست 5500 هست 5555 هست. اون وقت جواب هست. خب سلام از دهی فراب می نویسند. آرمان آور سلامت باشید. من 40 مراتبه من هدف خیلی کوشش کردم لیکن همین جواب درست رو پیدا نکرد. شهزاد رحمان می‌نویسد که سلام به دهه روسر. سلامت باشید شهزاد جان. سلام شما رو به مردم دهه روسر رسانیدیم. که شاعر انوربک ابوالنصر میگه که همچو گل باش شکوفان پنجکند، مسکن مردان میدان پنجکند. بس که هستی زادگاه رودکی، مشعل نظمت فروزان پنجکند. زرفشان باشد زرفشان در برت، گوهر رود زرفشان پنجکند. گوید انوربک دیده حسن تو، ای نگین تاجیکستان پنجکند. برای دوستداران پنجکند احسن باید گفت که زادگاه خود را دوست دارید، وطن خود را دوست دارید، مادر خود را دوست دارید. به قدری هر یک نفس باید رسید امروز که فردا دیر خواهد شد. دیگر لایق شادی شادروان روحی لایق هم شاد گردد. بسیار بسیار هم از وجودش از دلش گفته است. لایق میگد که با دو چشم خیربین نور کوهستان مادرم، شعله از آتش پرستان مادرم. مجموعه های سفیدت از سفیدی دل است، با همه پژمردگی سامان دوستان مادرم. عزیزان دل مادراتون را دوست دارید. به قدر مادراتون رسید، به قدر هر یک نفس هر یک دقیقه رسید. شاهد زرافشانی که این شب از شبهای دیگر مهمانتان شد تا مهمانی های دیگر خدا نگهبانتان است که آیا نصیب میکنه که با شما هستیم یا نیستیم. لیکن همیشه شما تیوی سیما رو دوست دارید. همیشه در این یوتیوب کانال ورود کردید. بهترین برنامه ها رو از شهر پنجکند تماشا کنید. از نوانی های شهر پنجکند، از خدمت های رئیس شهر پنجکند، از خدمت های بهترین سمت های شهر پنجکند برخوردار گردید و دانید که تیوی سیما همیشه معرفگر بهترین لحظه ها برای شما خواهد بود.
و در اینجا نامه دیگر رسیده است، می‌نویسد که امینه بانو که 2005 مراتب است. بختی کریموف می‌نویسد که سلام علیکم، از نام بچه‌های دهن یکناد سلامت باشید بختی جان. سلام شما رو به کل بچه‌ها و جوانمردان دهن یکناد می‌رسانیم. و تیجی بیدک می‌نویسد که سلام از دهه بیدک، در بوروخ چی گپ هست؟ از اونجا میگن بله، از اونجا گپ زن چون میکنی شاعری کرده. سلامت باشید. در اختان هم اندیشتان درست است بیدک برادر. در همه جا تینجی است. بوروخ ما یک پارچه تاجیکستان است. در بوروخ همه جا تینجی است. همه مردم سلام میگویند. مردم این منطقه خوش و خرسند هستند از استقلالیت مملکت، از بهترین دستاوردهای این وطن و اون حرف و گفتار و آوازهایی که میشنوید هیچگاه اهمیت ندید، چون که مردم زمره هستند که محبت دارن، زمره هستند که حرف میزنن، لیکن ما باید بگیم که ما دوست داریم این وطن رو، دوست داریم این سرزمین رو. ما همه مردم یک سرجم هستیم، ما همه مردم در یک جا هستیم. تاجیکستان از آن ماست، وارخ و پنجکند و زرافشان مکان ماست. اسفره و کانی بادام و مسچاه و اشت همردیف، خوجند و غفور و گلستان و بوستان زادگاه ماست. سپیتمین و دیوشتیج و شهرستان و استرافشان، زفرآباد و کوهستان مسچاه و عینی خانه ماست. پنجکند باستان، دوشنبه و بدخشان و ختلان و کولاب و دنغره و ترسنزاده و هر کجای تاجیکستان بهشت است برای ماست. پس به تمام مردم تاجیکستان باید بگیم که تاجیکستان زادگاه ماست، تاجیکستان خانه امید ماست، تاجیکستان مادر یکتای ماست. باید ما به قدر هر یک وجه پاک این سرزمین رسیم، دوست داریم این وطن رو، این مرز و بوم رو. و شاعر و دراماتورگ تاجیک فیض‌الله انصاری میگوید که زیخاک پای تو بر دیده خود توتیا کردم، برای دل فقط عشق تو را من متکا کردم. من از جبر تو می نالم، به حال من ترحم کن که با این شادی دل انتها کردم. مرا با یاد تو شوق بود بر دل بسا محکم، خیالت را پرستم، دشمنت را زیر پا کردم. در عالم تا محبت هست یاران در امان باشد، که من با شعر انصاری شما را آشنا کردم. چند مصرع از این غزل رو من برایتان ارائه کردم. آنچه که براتون پیشنهاد کردم باید شما دوست دارید و همیشه با ایجادات شاعرانه زبردست تاجیک زنده باشید. و اینجا یک نامه رسیده است، 1605 مراتبه میگرد، 1600 مراتبه، اینجا انفاش 2071 مراتبه. این عمران یارو می نویسد سوالاتون تکرار کنید. بله، و ماهی که در زیر آب شنا میکند چی لازم نیست. از رقم 5 تا 5555 چند مرتبه رقم 5 تکرار می شود. 2009 می نویسد 1111 مرتبه است. 1607 مرتبه میگن نادرست است. 1720 مرتبه 5 گروه خیلی نزدیک آمده. و سلیم میرزایی سلامت باشید، از این خواهرم رو قبول میکنیم و سوالات تکرار کنید. تکرار کردیم 1607 مرتبه هدف تیوی. خب خواهر عزیز شما رو گوش میکنیم. 3355 1724 تا باشد میکن. متاسفانه خواهر جان برای نادرست است. باز فکر میکنیم علش او هم گفت شمرده برانده واقعی نویسته. تشکر زیاد. تو در اینجا 2317 مرتبه میگد رجب و محمد. تشکر. خب شنوندگان عزیز، بیاد برای دوستان وطن، دوستان این مرز و بوم پریزش چی است؟ یعقوب دریا پریزش همین که با شما الان در بازی برنا که تیوی سیما اوبنا شده، شما همگی وقتی که اوبنا میشه پادکست میکنید حتما با شما امکاناتی المون رقم گذاشته میشه که شما اشتراکی بازی میگیرید و همچنین از تلویزیون جهان‌آرای ولایت سود با صدا و سیمای شهر پنجکند به کنسرت سینج مومینوویچ چیپتاهای رایگان داده میشود که شما اشتراکی برنامه کنسرتی خواهید بود. این از باشه یک سرودی کاش مادر می‌داشتم برای کلی مادران که آماده پخش است. کاش مادر می‌داشتم
توان رفتی بی خزان اکل جان خیلی نفهمیدم. امین بانو شما نفهمیده باشید امین بانو کمتر حساب کنید میاد بخواهد. همه قد نویستگیم همش خطا بودن. نه متاسفانه نادرست اکا جان. وای مطربی. خب تشکر.
1167 مراتب است. 1167 مراتب. بله، از 1 تا 1000 20 مراتب می شود تا 5000 مراتب می شود. از 505 تا 555 167 مراتب می شود. برادر جان، اندیشتون 100% نزدیک، لیکن جوابتون نادرست است، چون که از 1 تا 1000 شما 200 تا حساب برسید، 200 تا نه 300 تا می باشد، بلکه 300 مراتب می شود. 1767 مراتب می شود. نه متاسفانه برادر جان، کمی نادرست. خوب، тамошобинини азиз ва дӯстдорони ютуб канали тв симо, ако ҷавонро бихостам ба маънои оне ки ман худам дар телевизиони ҷавонрои вилоят кор мекунам, барои ҳамин гого ҷавонро ба хотирам дастаи истода аст. ҳатман агар дар телевизиони ҷавонро низ ворид гардида обуна шавед, ин комёбии шумо аст. ва айниҳо бошад ман خب شنوندگان عزیز و دوستان رادیو صدای پنجاکین بارگاه شبتان بخیر باشد. زنگ نامتی. سلام علیکم. الو سلام علیکم. مرحمت خواهر عزیز، گوش میکنیم. شما از کجا زنگ میزنید؟ چی نام دارید؟ از شهر پنجاکین. مرحمت. جواب شما 2150 میدونه خواهر جان، خیلی نزدیک اومده، لیکن وریانت درست باز دیگر است. میتونید کمتر وریانت رو دیگر کنید. تشکر. خب شنوندگان عزیز، خط زنگ ارتباطی ما آزاد است. شما میتونید این لحظه با ما باشید. من زنگ شما رو به صبرانه قبول کردم میخوام، چون که خط زنگ حالا فعال گردید و اینها باشد. میبینم که زنگ خیلی و خیلی هم زیاد است و من کوشش میکنم که زنگ‌های شما رو قبول کنم. به نفرانی که در یوتیوب ما رو تماشا کردن به همتون سلام میرسانم. زنگ دیگر. بله تشکر. اینجا خب عزیزان دین، زنگ نامتی است. بله الو سلام علیکم، شب بخیر باشد. میتونید بلندتر حرف زنید؟ از کجا زنگ میزنید؟ چی نام دارید؟ از دهه یاری زنگ میزنید. نه 1614 تا. متاسفانه مادر عزیز برای تا نادرست است. میتونید کمتر حساب کنید بازمانش. تشکر. خب عزیزان دل، خط زنگ ما در اینجا خیلی هم آزاد بود و حالا زنگ‌ها خیلی زیاد هستند. سلام علیکم. سلام علیکم. شام شما نیز بخیر شادی بود. از کجا زنگ میزنید؟ دهه نوآباد. چی نام دارید خواهر شما؟ سلامت باشید بابایی و شما رو گوش میکنیم. جوابتان مرحمت. جواب شما متاسفانه خواهر جان وریانتون کم در نادرست است. رو افتاده نباشید. حتما در وقت برنامه باز من جوابای دیگر شما رو قبول خواهم کرد. مالش سلام علیکم. خب در اینجا شنوندگان عزیز میبینم که خیلی هم کامنتاری زیاد است و زنگ نامتی است. بله سلام علیکم. الو سلام. از میگن جماعت خرمی. سلامت باشید. به مردم جماعت خرمی سلام میرسانیم و اینها باشد. خب زنگ نامتی. بله سلام علیکم. میتونید خواهر کمی بلندتر بزنید؟
نه متاسفانه خواهر جان کمی نادرست است. تشکر. نه متاسفانه. خب تشکر. دوستان عزیز، عزیزان دین، و در این جمعه میبینم که 2455 مراتبه مینویسد. سلام از جماعت خرمی، سلامت باشید. ریال حیات مینویسد. مطلوب کمالوف مینویسد 2455 و پنجکین گروه مینویسد 1750 مراتبه میباشد. هدف تیبه 1605 مراتبه. ایلهام جان یارو مینویسد که 2071 مراتبه. 1550 مراتبه مینویسد. امینه بانو باز نادرست است. امینه خان چی گفای اینجا ده سلامت باشید. پیریزش از 1 تا 55 چی می باشد. 5 تا چیپتر از برنامه کنسلی سیوینج می باشد. 205 مراتبه. 207 مراتبه. 2071 مراتبه می نویسد. سوالاتون رو تکرار کنید. از رقم 5 تا 5555 چند مراتبه رقم 5 تکرار میشه. زنگ دیگر. بله سلام علیکم. از کجا زنگ میزنید برادر؟ چی نام دارید؟ دهی بهشیست. خوش آمدید به برنامه ما. نامتون چی است؟ حتما شما رو بشناسیم برادر مرحمت. خب مرحمت. 1261 خیلی نزدیک، لیکن جوابتون کم در دیگر. خب تشکر. در اینجا نوچوسیجین رو کنیسته که هزاری هستی 11 نادرست است. هدف تیوی 7 مراتبه. 1720 مراتبه. 1720 مراتبه. متاسفانه در اینجا نادرست است. سوال تکرار کردیم. دیروز دیردی لایک نگذاره. تشکر برادر. حسین برال خوب سلامت باشید. خوابای خوش همه بنابرد سلیم بگذارید. و شهاب قربانوف مینویسد که سلام از نام شهاب از مسکو به مردم پنجکند بوستان و دهه باغچه سلام ما رو رسانید. رحمت. تیز این برنامه رو میخواهیم. سلامت باشید. تشکر. البته ما کوشش میکنیم که برای شما عزیزان دل برنامه‌های خوب پیشنهاد کنیم. و نامه دیگر 2555 مراتبه نادرست است. خشکی گفتن ایران و 4 تا نمین 4555 نیست. 27000 اودیل برای درست است. هدف 1666 نادرست. 1299 سلامت باشید. سوپر مدیا سلام 199 مراتبه سوپر مدیا سلام باشید. این کامنتاری بود که تا این لحظه ما به سمتون رسانیدم. شنوندگان عزیز و دوستان رادیو صدای پنجکند و دوستان یوتیوب کانال صدا یعنی تیوی سیما اینجا باشند. 1999 مراتبه میگن سوپر. متاسفانه. خوب همگی میبینم که 52 لایک شده است. 23 نفر ما رو تماشا کردید در این لحظه. تماشاگران عزیز میتونید که همین 52 لایک رو به 60 لایک برین. یعنی آب میگن اینجا نادرست از 1995 مراتبه است. با تیکرام 2555 مراتبه نادرست است. کمی دیگه حساب کنید. 53 لایک شد. تماشاگران عزیز بهتون اگر لایک رو پخش میکنیم همین لایک مودی رو به 60 مراتبه میرسونیم. یعنی به 60 کنه ببینیم که ما 60 نفر شدیم. آیا پنجکندی ها آیا نفرانی که تمامی گوشه و کنار دنیا با ما رو تماشا کردید مردم سربلند پنجکند امکانات یک تا لایک موندن رو فراموش نکنید. زیرا که ما همین لایک های شما رو این لحظه ها یاد میکنیم. یعنی لایک شما رو ما قبول میکنیم. حتما یک تا لایک موندن رو فراموش نکنید و کامنتر رو نویسن. 54 شد 6 تا لایک دیگر. خوشبخت ترین 60 مین لایک رو میگذارد. من میبینم 60 مین لایک از طرفی کی میشود. و در اینجا مینویسد که دینا 1555 مراتبه سلامت باشید. در اینجا 1661 مراتبه ناظر تیجی نادرست است. 55 لایک شد. شنوندگان و بینندگان تیوی سیما اینک بیاد دوستانتون رو دعوت کنید یک تا لایک موندن رو فراموش نکنید. همچنین در 5 تا سایتی که یا 5 تا گروهی که در انامین زیرگروهی انامین ویدیو هست حتما پاکسس کنید. ابونه شوید. ما رو پیگیری کنید. و حاضر من باشم یک تا سرود از گروه پروین میگذارم برای مخلصان گروه پروین سیوین مومینووا و اینچنین تیم برای دوستان رادیو صدای پنجکند سال 15 می به شو کنسرت هنرمند دوست داشته خلق گفتیم انان
سوینج مومینова گروه پروین لطفا مرودوف و بزرگمهر سولیدین همه شما رو ما دعوت میکنیم. خب 57 لایک شد. اکنون من باشم با شما هستم. نفرانی که در یوتیوب ما رو تماشا کردید مرحمت فراموش نکنید خود حاضر با ما بودن رو فراموش نکرده همروز هم نفس با ما گردید. عین حال من SMS پیام ها رو میخوانم در اینجا می‌نویسم که باز یک بار دیگر سلام به کل مادران تاجیکستان عمر دراز چون که مادر من در قید حیات نیستند. یک تا سرود مادر در اجرای غالب جان یوسفوف شود. یک تا سرود مادر شود با مردم باغچه سلام مرا رسانید. سلامت باشید برادر عزیز شهاب جان، سلام شما را رسانیدیم و باید گوییم که روح مادر شاد گردد. خداوند عمر شما را دراز گرداند. هیچ گاه زیغ نشید. نصیب تقدیر همین است. رفتن در رویم و باز آیند و روند میگن. 1267 مراتب 1290 مراتب. سلام از شهر مسکو با مردم دهه یوره میگن محکم بای ارگشت و کنسرت کدام شهر با میگذرد در رجب محمد مینیسد شهر پنجکن و شهر خوجان. 57 کامنتر باقی ماندهش کنه اینجا 2722 مراتبه می نویسند. رجب محمد جان کنسرت سوی در شهر خوجان میگذرد و اینچنین در شهر پنجکن میگذرد. و حالا من باشه آنمی گلاستیکوم گرفتم مانم کنتش شما که در این نمیشم احترامتون بلند. من با همین لباس های تکتکال میگن در خدمت شما آمدم که این لحظه آزاد هستیم. میتونید نامه نویسید، حرف نویسید، هر که دلتون بگید. سلام محکم بای میران 03 به محکم بای سلام برسونید. خب عزیزان دل 57 کامنتری است، 57 لایک است و 17 نفر ما رو تماشا کردید. شما چی میخواهید من برایتون باز یک سوال شب‌خواری دیگر پیشنهاد کنم؟ 2722 مراتبه من کمک میکنم. این کمک آخرین کمک است چون که دو تا چیپتا من همین قدر شما رو با فکر کردم وادار کردم، همین قدر فکر کردید جستجو کردید. حتما من شما رو تبریک میگم که همین شب کم در بار شدم شما رو زیغ نکردم، کم در شما خرسند شدید. دهه شعرنامه میگن مارکس مینویسه که سلام به مردم دهه شعرنامه. سوال چنین بود از رقم 5 تا 5555 چند مراتبه رقم 5 تکرار می شود؟ از رقم 1 تا 100 20 مراتبه می شود، از 1 تا 1300 مراتبه می شود. چون که از 500 تا 599 هست 100 مراتبه تکرار می شود، برای 500 مراتبه می شود. هر 1000 به 300 مراتبگی اگر باشد 5000 مراتبه و 5 کرسه 15 1500 مراتبه می شود. 5500 اومدن به 2 تا 5 می شود. مثلا میگه 5000 اومدن به 1 تا میشد که 1501 مراتبه میشد. 5100 به 120 مراتبه میشد چون که دورنی 100 و 20 مراتبه هست. دورنی 5000 تا 5100 100 مراتبه است، 120 مراتبه. 5200 و باز 120، 5300 باز 120، 5400 و باز 120، 5500 و 122 میشد. 5501 به تا 5555 همگی 110 با 12 122 مراتبه میشن. 122 مراتبه بالای انمان 1501 بانجا 22 حساب میشه 2000 چند تا میشه. اکن فکر کنید آخرش کی میابد؟ خودم جوابش گفتم. اکن آخرش یابد باز نازل میشن. رادیو صدای پنجکند رو با واسطه www.tvsima.com تماشا کرده گوش کرده میتونید. اما باشد عزیزان میگید من بخش مستقیمی با مردم بودن رو پیوست کنم. خوب عزیزان دل باری دیگر شبی هر یک شما رو بخیر شادی میگم که گوش به صدای ما دارید. من همه شما رو خیلی صمیمانه دوست می‌دارم چون که این شبی خود را با رادیو صدای پنجکن پس سر میکنید. ساعت نگاه میکنم 23:19 رو نشان میدهد. هنوزم شب زنده داران هستن با ما همروز نفس و اینجا می‌نویسد که شنوندگان ما بله سلام از شهر مسکو به مردم دهه یوره میگرد محکم بای ارگشت.
و نامه دیگر رسیده است می‌نویسند که باز یک بار دیگر سلام مرا به کل مادران تاجیکستان رسانید، عمرشان دراز گردد، غم رو نبینند، قلبشان همیشه پر از مهر باشد. من از مادر مهربانی من از قید حیات نیستم. من خیلی مادرم رو یاد کردم، جای مادرم جنت باشد. بسیار آن نفرانی که مادر دارند، مادران خود را دوست دارند، هیچگاه مادر خود را خرد نکنید، به قدر مادرتان رسید. یک سرود مادر از غالب جان یوسف مونید. کل مادران و سلام ما رو به مردم دهی بخشه رسانید. تشکر اکو میگن. و نامه دیگر گفتیم سلام از شهر مسکو به مردم دهی یوری محکم بوی ایرگاش برسانیدن. کنسرت سوینچ در کجا میشن؟ میگن در شهر خوجان سنه 17 می، در شهر پنجگین 15 می. سلام محکم بوی مینویسند. سلام به دهی شورناوه، به مردم دهی شورناوه مارکس مینویسد. و در اینجا خوب آواز تلفن رو میکشته، لفظان کشتم آواز تلفن رو دیگر قبول کردن نمیتونم زیرمان شدید. خب عزیزان دل، این کامنتاری بود که تا این لحظه به ما برنامه ما رسید و من باشم حالا برای بریده خاطر شما، برای کل مخلصان باز یک سرود دیگر از والد جان یوسف کوشش میکنم که مونم تا که مادران عزیزیم و اون نفرانی که مادر خود رو دوست میدارن همین سرود رو بشکنن و شما از برنامه ما دور نروید، زیرا که محض محبت شما هست که ما شرط نداری میکنیم. غالب جان مادر بودیم. خب در اینجا از خب یک سرود از غالب جان یوسف با نام مادر برای کل مادران میگذارم. شما باید مادران عزیز استراحت کنید، با ما باشید، بعد چند از این صحبت ما با شما ادامه می‌یابد. خب عزیزان دل، تماشاگران عزیز، کنی 3 لایک دیگر مونده است. 57 تا لایک بوده است، همین 3 لایک دیگر شد 60 لایک میشد. و اینجا باشد 1696 میگویند چی سوال تکرار کنید. با ماهی که در زیر آب شنا میکند چی نمیرسد یا چی لازم نیست. و اینجا 2555 تا سوال رو تکرار کردیم. 2797 مرتبه، 1661 مرتبه. سلام مرا به جماعت خرمی رسانید. من از خرم‌آباد، نام من اوتانیاز. سلامت باشید، حتما میرسانیم. برای 13 تلفن پستر کنید. 1696 1695 مرتبه، 2702 مرتبه، 2222 تشکر. 1637 2261 1637 2220 سوپر میدیا. آفرین خیلی هم کوشش کردید. کم تا دیگه فکر کنید میابید، باور کنید خیلی نزدیک. اللهم مردمی امان نره. همین سوپر میدیا جواب درسته یافتید شما، نزدیک، فقط کم در مونده است. کم در اگر فکر کنید میابید. لیکن نفر دیگر کی؟ امینه بانو، شما زیاد حساب کردید، کم در زیاد حساب کردید شما. برای همین اگر کم در کم کنید جواب درست رو میابید. با مردم دهی امانداره سلام میگه درخشان رضایی. سلامت شد. 58 لایک شد. 2 لایک دیگر کی میگذارد؟ 2 تا لایک دیگر گذارید. انا اون وقت ما میبینیم که همگی ما چند تا لایک داریم. تماشاگران عزیز، من حالا کمتر آب نوشیده میبینم به خاطر که کمتر سلام خسته شد. بعد صحبتمون رو ادامه میدیم. مالش من واضح باشد کمتر صدا رو خاموش میکنم، لیکن شما انمون کامنتار رو نویسید، بعد میبینم صحبتمون رو دوام میدیم. مالش اگر راضی باشید من بعد چند لحظه
тамошобинони азиз инак боз омадем ва фурсате расид ки шумо ҳамсӯҳбати мо шавед. биё ки имшаб бароят тарона мехонам. биё ки имшаб бароят тарона мехонам. сурудҳои зиндагиро бидуни баҳона мехонам. ту мехоҳӣ садои моро зи мавҷи панҷакаи бишнавӣ дар рӯи дунё. ман бароят достони зиндагиро пора пораву порча порча аз дил мехонам. азизам, имшаб шабест ки дар вуҷуди қалби ту муҳаббат ҳаст. пас он муҳаббат нисбати садо ба симои панҷака бошад. то ҳарфи маро мехоҳӣ дар ин тоси хотири шаб бишнавӣ. пас ҳарфи пур аз садоқат бошад. барои ту достонҳо хоҳам хонд, агар ки дар дилат меҳр бошад. ту мехоҳӣ шаб зиндадорӣ кунӣ. пас пайванд гир бо мавҷи мо. ҳамрози дилат ҳарфи пур аз меҳр бошад. азизони дил, мухлисони иззатманд ва дӯстдорони радиои садои панҷакен, дӯстдорони ютуб канали панҷакен ва бояд ютуб канали телесимо, ва бояд биёем ки инҷо ман ба шумо як рақами иртиботии дигарро барои занг қабул мекунам. шумо метавонед ба рақами 92 828 85 28 занг занед ва дар пахши мустақим ман садои шуморо дар барнома пайваст менамоям. ва инчунин шумо метавонед ба рақами 93 174 40 дар инҷо 4011 буд. ба рақами ватсапи анамин студии мо пайванд гиред ва ҳамрози мо гардед, зеро ки фурсат дар даст доред. шумо вақте ки тариқи ватсап муроҷиат мекунед, ҳатман бародари мо, ҳамкори мо баҳруллоҳ ба шумо боз кӯмак хоҳад кард. яъне роҳбариши ҳамин иштироки шуморо ба барнома таъмин хоҳад кард. ва инҷо як номаи дигар нахондамон. саломи маро аз ҷамоати хурмӣ расонед. ман аз хуррамобод ҳастам. номи ман Отанёз аст. саломат бошед Отанёз. саломи шуморо расонидем ва инҷо як занг аст, қабул мекунем. алло, салом алейкум. бале, радиои садои панҷакен шуморо гӯш мекунем. аз куҷо занг мезанед? чӣ ном доред? хуб, марҳамат. ҷавоби шумо? ҷавоби мо 1662. 1662 мебошад. мутаассифона бародарҷон, каме нодуруст аст вариантитон. камтар дигар боз ҷустуҷӯ кунед, ҳатман меёбед. хуб, ташаккур ҷон. 92 828 65 28 рақамест ки мо шуморо дар пахши мустақим пайваст мекунем. дар ин поз хотири шаб метавонед занг занед, ҳамсоҳбати мо гардед ва ҷавоби худро пешниҳод кунед. бале, 93 174 4011 рақами ватсаби мо аст. шумо метавонед тариқи ин рақам нависед ва дар ватсап ҳамрози мо гардед. ака ин иқбол исои менеса ки акои шеърои нахонед дилам об мешавад. саломат бошед. ташаккур. саломат бошед. мараш шеърои намехонед набошад. кадомаш теорӣ мегӯяд? амина бону. ҳозир ман мебинам кани вариантҳои амина бону кадом аст. амина бону инҷо ҷавоб кун акаҷон. амина бону кани дар инҷо 2222. бовар кунед, наздику, лекин боз камтар зиёдтар кунед. амина бону камак агар зиёдтар кунед меёбед ҳатман. супер медиа. аҳсан, ҷавоби дурустро ёфтам. бубахшед, 9177 бор дигар занг занед. ман мебардорам ки гӯшакро гузоштам.
سوپر مدیا پاسخ درست است. احسن میگم درختان هم جواب رو یافتن. به ماهی زیر آب اکسیژن یعنی هوا لازم نیست. متاسفانه هوا لازم هست، در اونجا هوای خودش هست. زنگ نمکی رو قبول میکنیم. بله جواب من خشکی میباشد، یعنی ماهی به ماهی خشکی لازم نیست، اما به آدمان خشکی لازم است. میدونید خواهر عزیز یا مادر گرامی میگم اندیشتون خیلی درست است، لیکن شما یک جواب بگویید که در 4 فصل سال برای همین آدمیزاد همین چیز لازم، لیکن برای ماهی لازم نیست. از جمله میدونید این چیز یک چیزی هست که همسرتون یا که فرزنداتون اهل عائله به شما تحفه میکنن این چیز رو. چرا به شما تحفه میکنن که به شما لازم لیکن به ماهی لازم نیست؟ کم در حساب فکر کنید حتما میابید. خب تشکر زیاد. اینجا باشد یک سلامنامه من به محمدیار و بهادر اکا از آتنیاز. سلامت باشید. و درست یا نه؟ هدف 1837 نادرست است. 2218 امینه بونو نادرست است. 2000 بله امینه خان همین جوابی بیتون درست. جوابتون درست، یکتاش درست آمد، لیکن از شما بیشتر سوپر مدیا پاسخ بگید. اینجا ریمون کوارتیر تعمیر خانه ها سوال خیلی یک فهمیم با نظر. سلامت باشید. سوال همین خیلی است که از رقم 5 تا 5555 چند مرتبه رقم 5 تکرار میشود. این یکم سوال. و سوال دیگر ما به ماهی که در زیر آب زندگی میکنند چی لازم نیست، لیکن چیزی که به ماهی لازم نیست اما به انسان لازم است. از جمله به زنها خیلی لازم است. امین بونو 29 نادرست است و در اینجا 55 تون نادرست است. 45 اقبال ایسای نادرست است. 36 نادرست. 230 امین بونو 50 تا برای پیشنهاد کنید، یک برایشون درست. و مردم دهی اماندره سلام میگد. روشن ریزایف. سلامت باشه روشن جان. سلامتون رو رسوندید به مردم دهی اماندره. اون افرانی که اسمس پیام‌هایتون رو نخوندم ببخشید، چون که اسمس خیلی زیاد است و بعضیش رو خوندم بعضیش رو گذشته رفت خونده نشد. بی نمینویسد اینجا که 61 مرتبه این نادرست است. جواب تن اکا جان جواب درست هم امین بانو 61 مرتبه. اینجا بود یک وارنتی دیگر 1107 مرتبه. متاسفانه 2230 مرتبه هدف تیوی. تشکر هدف تیوی شما کشش کراسی، لیکن جواب رو 2 نفر دادگی. یکم سوپر مدیا، دوم امین بانو، سیوم دینا. دینا هم پاسخ بکنیم. آفرین. زنگ نوبتی است. بله سلام علیکم. جواب نوبتی 2262. متاسفانه نادرست است. شما زیاد حساب کنید، کمتر حساب کنید میابید. برابر 2162 نه برادر جان 162 نیست. کمتر دور رفتید. خیلی دور رفتید نباشید. دینا جواب درست شما فرستادید اما دیرتر. امین بونو جواب درست. سوپر مدیا جواب درست. خب تشکر شنوندگان عزیز. اینجا 11 نفر ما رو تماشا کردن. 59 لایک موندن. یک لایک دیگر موندید 60 لایک شد. بعد منش خوبتون برده ایستادگی و خوب ناز بیدار بودگی و شب زنده داریم. تمنا داریم ما با شما هستیم و نفرانی که خوب باشون گرفته ایستاده است خوب خوش میگیم، چون که استراحت کنید، چون پگاه باز به کار میروید. پگاه باز روزاداری است در ماه مبارک. و نفرانی که اینجا 60 لایک شد احسن آفرین به هم نفری که سخن ما رو قدر کردید، حرف ما رو گوش کردید، لایک موندید. جواب درست 2225 مرتبه رقم 5 تکرار می شود. یکم پاسخ سوپر مدیا پیشنهاد کرد 2 تا چیپه رایگان از کنسرت سیوینج مومین آورد در شهر پنجگین یا شهر خوجند. در کدامش امکانیتتون باشد خشتبارتون یا نزدیکانتون و شما توفیق کرده میشن.
با امینه بانو هم 2 تا چیپتا تحفه کرده میشد. با دینه هم 2 تا چیپتا تحفه کرده میشد. چون ما حرف زدیم هر 3 نفره که اولینش رو پاسخ گفتن ما چیپتا به شما رایگان تحفه میکنیم. چیپتای برنامه کنسرتی سیمیج مومینووا که در شهر پنجکن و شهر کجا برگزار میگردد در کدامش انتخاب کنید تا شما تحفه میکنیم. رقم ارتباطی ما 92 828 85 28 و این رقم میتونید زنگ زنید، خود را قید کنید و ما چیپتای رایگان رو به شما حتما دسترس مینماییم. و 60 تا لایک است، 18 نفر ما رو تماشا کردن. اینک تماشاگران عزیز بیاد یک کار میکنیم. من با خود شما وابسته میکنم. شما در این پست خاطر شب 60 لایک ای دنیا میدیا. سلام علیکم دنیا میدیا. سلام علیکم. سلام علیکم دنیا میدیا. شرکت دنیا میدیا بهترین شرکت در ولایت است که این لحظه ما رو تماشا کردن. اول من جواب دادم. اکا جان سلامت باشید. امینه بانو تشکر. من قبول میکنم پاسخ شمایم و با کانال های ما حتما ابونه شوید عزیزان دین. اینجا زنگ نمکی است. بله سلام علیکم شب بخیر. مرحبا گوش میکنم برادر. 1666 خب شما از کجا زنگ میزنید برادر جان؟ از دهی غزه. خب من به شما کمک میکنم. پاسخ درست پیدا شد. جواب 2225 مراتبه رقم 5 تکرار میشود و من میتونم برایتون یک سرود مونم گوش کنید از رادیو صدای پنجکن. مرحمت تشکر شد. این حال برادر عزیز ما بهرالله جان یک سرود از هنرمند محبوب، هنرمند بسیار هم شناخته تاجیک برای ما و شما پیشنهاد میکنند. از بانوی زیبای هنر تاجیکستان نگینه امانقلو بانو میگه که مرا محبتی تو کشت باز عاشقی. تو برای محبت شما مخلصان عزیز 60 تا لایک بود است. خب شب بخیر. کلاب ربین دنیا میدیا میگه که اینجا چه گپای برادر. سلامت باشید. و زنگ نمکی است 91 79. بله جواب من لباس. متاسفانه مادر جان لباس نیست. برای پیغام سرود ما نمیدوش کنید. بله مرحمت سرود است که از اهل دین فخردین. سلامت باشید. یک سرود عاشقی از اهل دین فخردین برای شما. خب تشکر زیاد عزیزان دل در اینجا. دلافروز 2222 میگه تشکر. ای خدا اینا را گو این پاسخ جواب شد. خب تشکر. امینه بانو هم مخلصا هستن. نکن عزیزترین شخص. ما مخلصا با هیچ وقت برای اونها زیدی نشان نمیدیم چون شما عزیز هستید. هر یک شما رو ما دوست می‌داریم که ساعت حتی 12 شب هم شده است شما بیدار هستید با ما هستید. این افتخار ما است که شما ما رو قدر می‌کنید. ما شما رو قدر می‌کنیم. این لحظه دوستان عزیز بیاد باز به شما پیشنهاد میکنم یگان سوال پیشنهاد کنم یا که خودتون مستقلانه یگان پیشنهاد دیگری دارید که با شما صحبت کنیم. چی درخواست دارید؟ چی حرف دارید؟ چی میخواهید گوییم برایتون؟ تشنه کدام سخنها هستید؟ تشنه کدام موضوع هستید؟ تشنه کدام گفتار هستید؟ در دل شما چی هست؟ شما در مهاجرت هستید یا در وطن هستید؟ هر چی خواهید ما برایتون حرف میزنیم و میگیم که از نام شما بگیم که ما همه مخلصان تیوی سیما هستیم. پیوسته با موج شما همراز و هم نفس هستیم. هرچی میخواهید همانا پیوند دل و جان هستیم. یک تا لایک مونده و این لایک ها به فرمان هستیم. عزیزان دل دنیا میده چی بگید برادر ما اینجا چی گفای برادرو اینجا تینجی است. 2222 ای خدا خش شد رفتیم. دوستان عزیز شب خوش. دنیا میده شب خوش به همه. خب عزیزان دل بله یگان سوال امینه بانو سوال کنیم برای شما. خوب یگان سوالی آسانتر باشد قدرت و مهرب شد. تشکر. البته پیشنهاد کنین اکا جان برای وطن یگان سرود نیست من از نام مهاجران عینی حال تماشا داریم شما رو. سلامت باشید مهاجران عزیز. من برای شما مهاجران میگم که ما مهاجر
دور از وطن افتاده‌ایم. در آمریکا و اروپا، در روسیه افتاده‌ایم. ما دوستداری آن وطن که نام دارد تاجیکستان، از کنار مادر و همسر دور افتاده‌ایم. ما یاد کردیم مادران و همسر و خواهران خویش را، فرزندان و پیوندان جگربندان خویش را. چون از وطن دوریم و یاد وطن دلمان گون میزند. ای خوشا حرف بگو شاهین تا پزمان وطن، تا حرف تو را شنویم و ارمان در دلمان نماند. زیرا که وطن ما تاجیکستان است، ما فرزند آن وطن هستیم، پس دوست می‌داریم. میگه که لایق که یک بیت وطن دارد. همینطور مثل آخری شعر میخه بود که عالم همه جاست عزیز لیکن بر من مادر یک تاست، تاجیکستان یک تاست. در اختان هم تاجیکستان ما و شما یک تا است، یک تا وطن داریم. حالا یک سرود برایتون میگذاریم. خوب در اینجا ما البته برایتون یک سرود خوب کارگردان آماده میکنم. سرود وطن بگذار باشه. این سرود وطن مانه برای دوستداران وطن، برای دوستداران تاجیکستان عزیزمان. و اینجا یک ماه شریف رمضان مبارک باشد. شاهین اکا سلامت باشد. اکا جان به شما نیز مبارک باشد. و خوب هوا لازم نیست ماهی تماشا داریم شما. تشکر. و اینجا بردورت مهراب شو البته یک سال در اطلاع میشد. ماه شریف رمضان مبارک. تشکر. در اینجا من بنیست من چیپتا یعقوب، البته و یعقوب جان چیپتا هست. یعقوب چیپتا برای شما بود، چون از اول ما چیپتا گفته بودیم برای شما. یک سرود وطن من میمونیم. همین موسیقی وطن گوش کنید. خب در وقتی برنامه البته میشود از ارزشو شادی سرود وطن افتاست. اینجا من به نیست من چیپتا یعقوب جان حتما هست. یک جان تشکر. سلامت باشه برادر. السلام علیکم از شهر سنت پتربورگ به قشلاق رشدوره کینا تیوی. سلامت باشه. سلامتون رو به مردم رشدوره میرسانیم. بهترین زنده باشی برات همه وقت به پیش. اینجا شخصانی که کار کردن میخواهند به رقم فلان زنگ زنید. کار در شهر کیو. یک بهترین زنده باشی برات همه وقت به پیش. خوب زنده باشی اکای شاهین. هیچگاه خستگی رو احساس نکنید. قدرت آمد نکنید. خب عزیزان دل، من به شما یک پیشنهاد دیگر دارم. من شاهین نامم خلوص ایجادیم زرافشانی، شاهین زرافشانی هستم. برای مردم نیازمند، برای کمبیزاعت، برای شخصانی که در حقیقت هم معیوب هستند، اینوالید هستند، نادار هستند و یک برنامه رو در یوتیوب کانال تهیه کردم با نام نامه‌های پرسوز. یعنی با زبان انگلیسی می‌نویسید نامه‌های پرسوز. و این برنامه مقصد از تشکیل کردن من تشکیلات جمعیتی خیریوی نامه‌های پرسوز برای دستگیری کردن شخصان نیازمند، شخصان کمبیزاعت، شخصانی که در حقیقت هم در جامعه نادار هستند، برای آنها دست کمک دراز کردن است. و شما حتما در برابر تیوی سیما آبونه شدن به همین کانال هم آبونه شوید. نامه‌های پرسوز نویسید در یوتیوب کانال میبراید. حتما پارتیسیپیت کنید در ویدیو رولیک هایی که من موندم، کامنتر نویسید. در اونجا مقصد ما رو
در ویدیو هست، تماشا کرده میتونید. و ما نصیب این برنامه کنسرتی سیوینج که گذروندیم حتما در این برنامه پیگیری میکنیم، کار میکنیم و اون مبلغی که در برنامه کنسرتی سیوینج به دست میاریم حتما به نیازمندان شهر پنجکین، شهر خوجان، ولایت سوخ کمک میکنیم. کمک مادی ما از 500 سومون سر میشه تا 1000-2000 سومون یاردن میکنیم و ما خودمون که در جایی که پول دادن نتونیم هم با برنامه کنسرتی وقتی تشکیل کردن این مبلغ ها رو میگیریم. هنگامی در برنامه کنسرتی مبلغی که وارد میشه به صورت حسابی برنامه، همین مبلغ رو به همون خانه کاندیداتون و نیازمندان دستیاری دراز میکنیم. البته برای شما حتما در نامه‌های پروسس هم وارد شوید و در اونجا هم ابونه شوید. فراموش نکنید اون پروسس کردن رو. و اینجا عزیزان دل عین حال میبینم که قریب هم فرق داره نامه‌های پروسس و عین حال که 17 نفر تماشا کرده شدیم. اینجا نمیدونم چرا یک نفر لایکش رو گرفته است. آخه 60 تا لایک بود باز 52 مون. کدام نفری که دلش نشد که من لایکش برای ما ایستاد و گفت که بیام لایکم رو گیرم. آخه شما لایکتون ایستاد یکم ضرر نمیرسونه چون که لایکتون یا مبلغ خیلی بود. نامه‌های پرسوز خوب نه خودی نامه‌های پرسوز علاوه دارم. گفته من رو دمانت باور نکردم از همه سمایت آخیر مطمئن کردم دمانت باور نکردم ای کنم دل مستی تو در دلم دلچستی باور کنم تو در دلم دلچستی خب عزیزان دل من همه شما رو انتظار هستم و 60 لایک رو که میگذاشته باشد. اینجا 59 شد، 1 تا لایک رو دلیت کرد کدام تماشابین ما. تشکر. و اینجا میبینم که برای در اینجا برادر ما اقبال اسیف در اینجا اقبال اسیف می‌نویسد که بهترین زنده باشید برادر، همه وقت و پیش سلامت باشید اقبال جان. و همچنین امین بانو می‌نویسند که زنده باشید اکوی شوهین هیچگاه خستگی رو احساس نکنید، سلامت باشید خواهر جان. تشکر. السلام علیکم تماشابینان عزیز، هموطنان گرامی. خب و نامه دیگر نسبت فضایش 55 مرتبه بلیت سیوینج چند پول؟ بلیت سیوینج 30 سامان است برای شهروندان، 30 سامان برای شخصان معیوب کمیزاد نیازمند رایگان است. با کانال هایی که در تیوی سیما حتما ابونه شوید. بغیر از سیوینج دیگر چیپتا نیست. اکا جان یگان خواننده دیگر همین است امین بانو که گروه پروین، لطفالله حاجی مرادوف از شهر ترفشان، بزرگمهر سوبیدین از شهر پنجکین، باز مونیسه ریزای و لقبک رحمت الله شیرالی جورایف هستند که آنها در تا سپتامبر تا ماه اکتبر می‌بریم. چیپتا چند سوم است؟ اوبلاکل قهار 30 سوم ارزش دارد. هدف تیوی چی شد؟ این جوابش 2225 مرتبه می باشد که سوپر میدیا امین بانو و اینچنین بینندگان ما جواب دادند. 60 لایک خودم مانده. رستم احمد سلامت باشید رستم جان. رسلان جان زنده باشید رسلان جان. تشکر.
و در اینجا جواب شد. گفتن امینه بانو تشکر. هدف تیوی دیر کردید. هدف تیوی دیر کردید. تشکر. 62 لایک شده است. تشکر به همتون. زنده باشید. که یک بار همین 16 نفره که این حال در پخش مستقیم هستید در نامه‌های پروسس کنیم بورشید یک پارتیسیپاسیون کنید. ببینیم کنید نامه‌های پروسس به چند کس پارتیسیپاسیون کرده میتونند. چند کس از دلش یک بار بگید که من در این برنامه خیریه سهم می‌گذارم. اقلا یک تا پارتیسیپاسیون کنم که سهم من هم برای اوایل‌های نیازمند رسد برای کمک کنیم. و در اینجا من همگی 5-6 ویدیو دارم. شما میتونید ویدیو رو تماشا کنید. چون یک مدت ما با تهیه برنامه بسیار مشغول شدیم بعد نتوانستیم که بسیار ویدیو پخش کنیم. همگی چند تا ویدیو داریم در اینجا. شما میتونید وارد شوید و حتما پارتیسیپاسیون کنید. لیک فراموش نکنید که در برابر تیوی سیما شما پارتیسیپاسیون کنید. اون کانالایی که تیوی سیما دارن با اون کانال پارتیسیپاسیون کنید. اینچنین با جهانورو تیوی که ما همکار هستیم با صدا و سیما شهر پنجکن در اونجا میتونید پارتیسیپاسیون کنید. همین نامه‌های پروسس اینها من دیده ایستادم که اون سریع انمین نامه‌های پروسس رو برادر ما بهرالله جان در همین یوتیوب کانال گذاشتن. شما میتونید به همین لحظه ابونه شوید. و یک نفر دیگر مینویسد که 60 لایک شد جواب شد و 60 مشه من ماندم میگه کینو تیوی. تشکر کینو تیوی. تا به ما چپته ها چی مینویسن؟ تا به ما چپته ها نرسیده کنسرت تمام میشود. نه برادر جان یعقوب آماده است. کدام دیر مهراب شد جواب من درست. هدف تیوی. تشکر. و در اینجا کانال نامه های دلسوز نه پرسوز اکو پرسوز بسیار دلسوز گفتید. با همین کانال حتما ابونه شید عزیزان جی. برادران و خواهران عزیز با کانال من در آمده ابونه پارتیسیپاسیون کنید تا قبلا منتظرم. یعقوب دریو هم ریکلام گذاشت. تشکر. 63 تا لایک شد. عزیزان دید همیشه ما 100 تا لایک مونده میتونیم کانال می پنجکن با تیوی سیمو. کی 100 تا لایک مونده به طرفدار؟ اگر 100 تا لایک مونده طرفدار باشتون بیتون من با شما سوالای باز شفاوت پیشنهاد میکنم. و من بر رقم 92 828 85 28 اون نفرانی که امکانیت زنگ زدن دارید زنگ زدن و زنگ‌های شما رو قبول میکنیم. لیکن طریق واتساپ باشد بر رقم 93 174 و اینجوری میتونیم 40 11 میتونید. 64 لایک شد. باوری دارم که جانبک مرادف دعوت کنید کنسرت و البته دوستان جان به نوبت میگیریم. خب کنسرت جانبک هم میمونیم روزای نزدیک. سهمم رو گذرانیدم برادر. تشکر اقبال جان. زنده باشید عزیزان. دیدین وقتی که شما ما رو دستگیری میکنید خداوند شما رو دستگیری کنه. این برنامه همش برای شما همش برای دستگیری شما که کمتر باشتن برای شخصان نیازمند و کمیزاد ما سهم گذاریم همونقدر خوب میشود. این نظر 49 پارتیش شد یعنی 48 تا بود. یک تا انمین اقبال جان ابونه شدن 49 شد. اکنون دوامش میبینیم که دیگرها کجا رفتن. این باقی مونده 13 نفر دیگر که یک شما هم یک تا پارتیسیپاسیون کردن فراموش نکنید. باوری دارم که هنگامی کمتر سهمتون نگذاشتن اول خودم نامه های پرسوز و پارتیسیپاسیون کردم. امینه بانو تشکر. سلامت باشید. چپته ها را از کجا دسترس کردن ممکن؟ با رقم 92 828 85 28 زنگ بزنید. رقم دستی خودم می باشد. من به شما حتما چپته ها را دسترس میکنم. لیکن 5 کانال آنلاینی که گفتیم با کانال تیوی سیما هست حتما ابونه شوید. چون که کانال های تیوی سیما هم برای شما امکانات میدهد که یک قدم به پیش گذاریم و حرکت کنیم کوشش کنیم که سهم خود رو گذاریم. زیرا که تیوی سیما این محاله باشد برای رادیو پیوست شوم همراه شنوندگان گپ زدن کنیم. شنوندگان نتیجه خب شنوندگان عزیز و شب زنده‌داران رادیو صدای پنجکن شبتون بخیر باشد. رقم ارتباطی ما 92 828 85 28 میتوانید خود به حاضر در برنامه ما زنگ زنید و در بخش مستقیم با
کلی دوستدارانی که تیوی سیما رو این حال مستقیما تماشا کرده ایستادن با آنها سلام خود را رسانید و کلی آن افرادی که در یوتیوب کانال هستند سلام شما رو این لحظه قبول میکنند. 65 لایک موندن. تماشاگران عزیز حرکت کنید که به 100 لایک نزدیک شد. 35 لایک دیگر گیریم امشب 100 تا لایک میشد. بعد میگیم که احسن به تمام ساکنان سیاره که تاجیکستانیان عزیز ما و شما و پنجکент باستان دوستداران در مهاجرت باشید هم پیوسته با ما هستید. میگیم که ای هموطن من تو را دوست دارم باری به وطن بیا. ای هموطن من تو را دوست دارم باری به وطن بیا. به نزد مادر و همسر و فرزند در چمن بیا. انتظار آمدنهای تو را میکشد مادر زار. چشم انتظار کودکت در راه بیا. همسر مهربان و جمله خویش و اقربا انتظار چشم در راه تویند. هر کجای هستی صحت و سلامت باش بر وطن بیا. تاجیکستان خانه امید توست. پنجکент زادگاه تولد دیدار توست. چو چشم بگشادی و دیدی کوههای سربلندش را. چو کلان شدی و آب نوشیدی از دریای درخشانش. پس یاد این دیار میکنی هر شب و روز. دعایت میکنیم صحت و سلامت باش و باری به این دیار بیا. و میدانید من از نام غریبان، از نام نفرانی که در مهاجرت هستن یک ترانه میخونم. میگم که میدانید روزها میگذرد، هفته ها میگذرد، سالها میگذرد که من در مهاجرت هستم. دور از آغوش مادر، دور از محبت همسر و برادر و خواهر. بسیار یاد وطن میکنم. یاد وطنی که تاجیکستان نام دارد. یاد خانش عندلیبان درفشان میکنم. یاد جاری شدن آب چشم ساران میکنم. بسیار دیدم گم بزند. چه کنم؟ این زندگی است. باید برای پیش بردن روزگار خویش مبارزه کنم. آمدم از کنارت مادر جان یادت کردم. خیلی پزمانت شدم. آمدم از آغوش گرمت پدر جان خیلی یادت کردم. سخنهای شهدری زد و پسر جانم گویی‌هایت را پزمان شدم. تو را من دوست می‌دارم عزیزم. آنی که همسر من و مادر فرزندانم هست. خیلی هم پزمان شدم. صدای تفلکانم را، محبت فرزندانم را که پدر جان هر باری که از مغازه می آمدم می پرسیدند پدر جان چی آوردید؟ برای ما آیا شما چیپس و کروتون و قرود یا که آفتاب پرست و دیگر شیرینی ها آوردید؟ پدر جان گویان دویده به آغوشم می دواندند. خیلی یادشون کردم. گاهی از شبکه‌های اجتماعی کادرهای دیارم را تماشا میکنم و دلم آب میشود. میگویم برسم همه عمر چهره پاکی وطن. بالم زی وفای خلق بی باکی وطن.
با مهر دیار قهرمانی میکنم. بر دیده من سرمه شود خاکی وطن. وطن، ای تاجیکستانی عزیزم، ای پنجکین، ای زرفشان، ای سهد باستان و ختلان و بدخشان. یادت کردم وطن، یادت کردم مادری تنها، یادت کردم پدر جان انتظار در راه. یادت کردم ای خواهر و برادر و همسر، یادت کردم پارهای قلبم دختر و هم پسر. ای جگربندانم، آخر در غریبی دلم آب می شود به یاد تو. در غریبی دلم آب می شود به یاد تو، وجودم پر از درد می شود به یاد تو. قلبی من و غم می کشد دایم. آه دلم آب می شود به یاد تو. مادر جان، من شما را خیلی یاد کردم. پدر جان، من شما را دوست می دارم. برادر و خواهرانم همیشه یادتان با من است. جگربندانم شما در دلم هستید. همسرم را دوست دارم چون که او در خدمت پدر و مادرم است. در خاندان برای پدر و مادرم بهترین خدمتگار است. طعامهای خوش لذت آماده میکند. فرزندانم را کلام میکند. من او را دوست میدارم. و شاید جوانان غریبی هستند که اولادار نشدن. آنها میگن که پدر جان، مادر جان، خداوند عمر شما را دراز گرداند، سایبان باشد، چراغ خاندان باشد، هیچگاه مرا تنها نگذارید. وقتی که از مهاجرت رفتم، برایم یک کلیم زیبا و ارزنده را انتخاب کنید تا فرزندتان آیله‌دار شود و شما صاحب کلیم گردید، تا آن کلیم در خدمت شما باشد. الها همیشه غریبان صحت و سلامت باشید. الها به وطن سالم برگردید. به نزد پدر و مادرتان بیایید. اهل خانواده را دوست دارید و شادشان کنید. همیشه آنها با شما باشد. یک سرود این لحظه برادرمون بهرالله جان آماده میکند. پیغام این مقصود: دوریز من و یادی تو با من مادر. دوریز من و یادی تو با من مادر. دوریز من و به دل برابر پدر. ای چراغ مهدی همسر و پارهای قلب فزن. تکیهگاه دلم برادر و خواهر. گر خاله و عمه و تها و عمک و پاچا هر کجایی هستی عزیز و معتبر، خوش به حالت. شما را خیلی یاد کردم. همیشه با تلسما بمانید. با صدای پنجکین باشید. شاید یک نفر جوان عاشق که محبوبش در زادگاهش هست و او در مهاجرت میگوید عزیزم هر لحظه پزمانت میشود، هر لحظه یادت میکنم،
هر لحظه به خاطر دیدن دیدار تو سامانه های اجتماعی را فیسبوک و ایما و واتساپ و تلگرام و وایبر رو ورقگردان میکنم تا بار چهرت رو ببینم. هر بار میخوام که صدایت را طریق تلفن بشنوم و قلبم آرام گیرد و دانم که تو باید من هستی و من به خاطر با تو بودن به اینجا سفر کردم تا کمی باشد هم یک قوت لایموتی را به دست آرم و بروم با لباس زیبای عروسی تو را کنار خویش بینم. خیلی یادت کردم. میدانی پیوسته برای تو از لایق شعر چی میخوانم؟ اگر تیرم به سر بارد تو را من دوست میدارم، اگر چرخم بیازارد تو را من دوست میدارم. تو یکتای منی ای گل، تسلای منی ای گل، اگر جانم رمق آرد تو را من دوست میدارم. محبوبه دلشان طریق امان شبکه‌ها چی میگوید؟ عزیزم امیدی من هیچگاه خودت را خسته نکن. من همیشه انتظار آمدنهایت هستم. من یاری وفادارت میشوم. در هر لحظه خریدارت میشوم. هیچگاه فراموش نکن که من به تو خیانت نمیکنم. چشم در راه تو چار میشوم. آمدنهایت را انتظار میشوم. پیوسته از نگینه امونکوه که میگوید در آغوش تو میمیرم. در آغوشی که سر تا پا محبت هست، در آغوشی که صداقت هست، در آغوشی که عشق هست، پس در آغوشی تو میمیرم. در آغوشی تو خواهم. عزیزان دل، تماشاگران گرامی قدر ما، دوستان یوتیوب کانال تلویزیون سیما، نظر باشم من همون نامه‌های آخرین شما رو این حال از غالب جان یوسف سرود بانان جان و دل من فدای مادر باشد صدا بوده شده است. اینجا هدف در کل شستم شما موندم توبه مجبورش هدف کدام دل محور دوستانش این نامهای پرسوز برادران و خواهران عزیز جانبه مورد خود نامه پرسوز سهمم را گذراندم. تشکر برادر جان. اول خودم نامه‌های پرسش رو پرسش کردم. علی بانو تشکر. شرکت‌ها را از کجا دسترس کردم؟ ممکن از هم بشو کانال پنجکن بعدا از تلفن دستی میتونید پیدا کنید. سلامت باشه این دوستان. سلامت با شاهین. هیچگاه درد رو نبینید. یک روز سرود میموندید برای غریبان بسیار خوب میشد. بی‌معنی باشد. البته شهاب جان سرود رو موندیم برای مردم حتما تماشا میشنون گوش میکنن و اینجا برای یوتیوب موندن کمتر محدودیت ها پیش میاد چون که در یوتیوب اکثریت سرود و ترانه ها حق معرفی دارد که اینترنتی گذاشتنش محدود است و تیگرام همه خیش شد. این شعر انفام اقبال استای خواندید می اکا
تشکر. البته چرا نه، حتما البم همه شما خوندم. عزیزان دل، شب زنده‌داران، همیشه با کانال تلسیمو بمانید، لیکن در برابر تلسیمو فراموش نکنید که ما تشکیلات جمعیتی خیراتی نامه‌های پرسش داریم، برای مردمان یاردم میکنند، برای کمبیزات و کمک میکنند. در آنجا نیز عضو نشوید، سهم خدا بذارید تا که کمی باشد هم کمک شما برای دیگر بینندگان رسد. یعنی همون نفرانی که نیازمند هستند برای شما پادکست میکنید و شماره ویدیوهای ما رو بسیارتر تماشاگران میبینند، آنجا با سهمتون بیشتر برسد. اگر ویدیو رو میخواید تماشا کنید، کامنت رو نویسید، اندیشاتون رو بیان کنید، آنچه که میخواید بیان کنید، ما حتما نظر شما رو میگیریم. اگر یکم حرفی هست در یوتیوب کانال جهانارو نامه‌های پرسش رقم ما هست، در اونجا قید کنید، نظرتون رو نویسید در ایمیل، واتساپ، تلگرام و وایبر. من حتما نظر شما رو قبول میکنم و پیرامون اندیشتون خدمت خواهم کرد. حالا همگی 5 نفر هستیم، 6 نفر شدیم. عزیزان دل، خسته نباشید. این پخش در رادیو موندگی میبرد. بله، در رادیو موندگی منظره تیجی، در رادیو موندگی. شب خوش اکا جان، شما رو برای کار. امین بانو تشکر خواهر جان، شب خوش. خداوند نگهبان شما و کل دوستداران امین تیوی سیمو. شب خوش به همتون. تنصیب خونابور باشید، اجرا خسته نگردید. 66 لایک شد. 4 تا لایک دیگر کی میگذارد برای 70 تا لایک شدن؟ بهتر 6 نفری که هست تا یک تاگی لایک کنید تا خودش 6 تا لایک باشد 72 تا میشه. اون نفرانی که خود حاضر لایک موندن رو از دست نمیدن. و اینجا میرسه که صدای پنجکن بوبسته همین www.tvsimo.com ایگری نامید عزیزان دید. 67 تا لایک شد. 3 تا دیگه لایک کنید 70 تا میشه. اینچنین با گفتیم همونجا و کانالی گفتیم فراموش نکنید نامه‌های پرسوز نیست، پارتیسیپاسیون کردن رو. یعنی ما اینجا سلکش رو پیشتر گذاشتیم. نامه‌های پرسوز تشکیلات جمعیتی خیریوی است که مؤلف و تهیه‌گرش خودم شاهین درفشانی میباشم و برای کل مردم ولایت سوئد جمهوری کردستان هر شخص اولی نیازمندی که مراجعه میکند من حساب این تشکیلات با او دست کمک دراز میکنم. کمک‌های مورد میرسونیم و بعضیشون خوراکواری تامین میکنیم و بعضیشون پول آب و سفیدشون رو میتیم و بعضی دیگر باشد سر و لباس تامین میکنیم و خانه‌هاشون رو تعمیر کرده میکنیم. بعضی به خانه به حرکت میکنیم که خانه خریدیم یا به زمین ها به زمین گرفتیم از طرف دولت دستگیر حکومت کردیم. برای همین شما کوشش کنید که به همین نامه‌های پرسش نیز آبونه شوید تا که سهمتون برای پیشروی همین برنامه رسد. حالا 9 نفر شدیم عزیزان دل، که یک لایک موندن رو فراموش نکنید. گفتیم 9 نفر که هستیم 10 نفر شدیم. اینجا 2 لایک دیگه مونید 70 لایک میشه. ما گفتیم همیشه اگر 100 تا لایک میشد ما برنامه رو در سطح بلند با شما جمع بس میکنیم، باز در دیگر روز ادامه میدادیم. و اینجا میبینم که همگی 68 تا لایک 8 نفر. اگر همین 8 نفر نیز لایک کنی رو از دست ندین البته برنامه میشه. یک سوال شب‌خبر دیگر داشتیم عزیزان دل. گفتیم که با ماهی که در زیر آب زندگی میکنه چی لازم نیست؟ من با شما کمک میکنم. همین 6 نفری بودگی مثلا ماهی به یک چیز سوال منطقی است. با ماهی یک چیزی لازم نیست که همین چیز از طرف مردم به زناشون تحفه کرده میشه. مثلا زنها در روز زادروزشون بسیارتر از همسرشون همین چیزا انتظار میشن. مثلا دخترها از پدرشون همین چیزا انتظار میشن که شاید در روز زادروزم پدرم به من همین چیزا رو تحفه میکنن. و زنها کلینچک‌ها از همسرشون انتظار میشن که کاش که شوهرم در روز زادروزم به من همین چیزا رو تحفه کنند که در 4 فصل سال به من ضرور میباشد. پس فکر کنید که این چه چیز بوده است که در 4 فصل سال برای همین همسرها برای زنها ضرور بوده است. این چیز برای مادر، برای خواهر، برای همسر، برای دخترانمون همین چیز ضرور بوده است. چی باشد این؟ یکی با محیط ضرور نیست این چیز، اما با خانواده ما به شما لازم است. پس کمی فکر کنید که
گپ درباره چی میرود. هر شخصی که میداند برای شما نیز ما چپتای رایگان از کنسرت سیمش تحفه میکنیم اگر که کمتر فکر کرده پاسخ پیدا کنید. من باور دارم که شما البته مییابید چون که جوابش خیلی هم ساده میباشد. مهر و محبت. تشکر، خیلی کوشش کردید. نه مهر و محبت هم درست لیکن مهر و محبت در این سوال ما جواب شده نمیتواند. باز یک چیز دیگر مهر میگن، مهر هم نیست. دیدم باز یک وریانت دیگر. اینجا همین 7 نفر که هستیم تماشاگران عزیز فراموش نکنید گفتیم یک تاگی لایک برای همین 70 تا شدنش. اگر شما یک تاگی لایک مونید 75 تا لایک میشن. اگر موندگی باشید باز نزدیکانتون رو دعوت کنید تا که آنها نیز یک تاگی لایک گذارن. عشق است میگردین متاسفانه عشق هم نیست. باز همین عشق و مهر و محبت نمیبود شوهر رو برای زناشون همین چیزا رو خریداری میکردن نمیدادن، یا که پدرها همین مهرشون نمیبود نسبت دخترشون خریداری کرد به دخترشون نمیدادن. خب در نامه‌های پرسش ما همگی 55 تا پرتیچ که داریم عزیزان دل. همگی در اینجا 7 کس اوگانه شده است. باز دیگرها باشند خبر دیتان تا که به همین برنامه ما بیشتر اوگانه شوند. خب در اینجا اندیشه خب عزیزان دل در اینجا اسمس پیام ها رسیده است. اینجا که بهترین اکو ما هم وقت دستگیری میکنیم رادیوی صدای سیما رو هم وقت و پیش پول به فکر من نمتاسفانه پول نمیتونم تلفن آیفون روشن رزرف به فکر شما آیفون گرفته دادگی هم نکی آیفون نیست. تشکر عزیزان دل. همین 48 نفر هستیم و لایک ما 68 و دو تای دیگر مونده نمیشه در بین این 8 نفر که همین لایک ما 70 تا لایک شود، یعنی 70 تا در اینجا لایک داریم. و البته شما دوستان عزیز قید کردیم که با یوتیوب کانال نامه‌های پرسش ببینید در اونجا چه کنید ابونه شوید. نامه‌های پرسش یکی از کانال‌های بودیم خیریوی میباشد، یعنی برای دستگیری کردن شخصان نیازمند در جامعه. و اینجا گل مینویسد نه متاسفانه روشن رضایف یا یافتن نه متاسفانه. در اینجا تلفن آیفون پول باشد نه متاسفانه پول هم نیست. روشن رضایف یافتن نه اقبال یوسف نیافتن دینا نویسته است که گلها متاسفانه گلها هم نیست. عزیزان دل همین بسیار در گلها در اینجا متاسفانه همین در نگاه کنید که زادروزاشون در ایدها در جشن معرکه بسیارتر همین پدران برای همسراشون یا که برای دختراشون یا شوهرای جوان برای همسراشون چی فکر میکنن. در اینجا باشد ما برای رادیو میبینم که مخلصان رادیوی ما نیست شب بیدار هستند. اینجا 0023 یعنی 12 شب است. شنوندگان عزیز شب زنده‌دار رادیوی صدای پنجکین شبتون بخیر باشد. بر رقم 92 828 85 28 میتوانید زنگ زنید و یا اس ام اس پیام خود نویسید و اون افرادی که نزد شب زنده‌دار میکنید با مرج ما هستید با همتون تبریک بالیده میخواهیم و البته شما امکانیت دارید که با برنامه ما باشید زیرا که هدف ما خوشنودی شما است، هدف ما خرسندی شما است و وقتی که شما خرسند باشید ما البته خرسند هستیم. و اینجا دوستان عزیز خط زنگ ارتباطی آزاد است. مرحمت خود حاضر با عنوان برنامه ما بر رقم 92 828 85 28 میتوانید زنگ زنید یا اس ام اس پیام رو برسید به شب زنده‌داران. و اینجا بهرام جان در فهمی من اشاره میکنند که شاهین جان کلی تماشاگران ما خواب رفتن، شنوندگان ما که در رادیو گوش میکنن شاید اونها مست خواب باشن برای همین
امکانات زنگ زدنشون محدود است. که من مورد ندارم چون که بیدارخوابی هم میکشم و بیمارو شفای کامل برنامه‌نگار روی سفید و شب زنده داران شبی با فراغت را تمنا داریم. خط زنگ ما آزاد است. مرحمت من اینجا منتظر میشم که زنگ رو کنیم ببینیم آیا در حقیقت هم گفته بهرالله جان که همه شنوندگان رادیو صدای پنجگان خواب هستند یا بیدار هستند. البته هر نفر امکاناتی با ما بودن رو دارد و اینجا منصف که هدیت من بهرالله جان بینندگان ما شنوندگان ما هنوزم بیدار. سلام علیکم. سلام علیکم و شب بخیر. از کجا زنگ میزنید؟ ما از شهر دوشنبه میشم. دیگه هستم که در شهر پنجگان میشم یا سرود میخواستم پخش کنم. خب مرحمت سرود هستی؟ حضرت در حقم دعایم کنه که نمیدونم که از کی باشد در آخر گفته بذارید آن شعری که هست که اندم افرای گفتی که تو که مخلص شده. پدر دعایم کن؟ نه پدر در حقم دعایم کنه. خب میدانید برادر جان ما سرود رو جستجو میکنیم اگر که پیدا کردیم میمونیم اگر نکنیم دیگه از سرود پدر میمونیم لیکن حتما پگاه سرود رو یافته میمونیم برایتان. تمام رحمت زنده باشه. یک برادر ما از شهر دوشنبه یعنی هم در شهر پنجگان تحصیل میکنن و میگن که سرود پدر دعایم کن. این سرود رو میمونید خیلی خوشحال میگردم. حتما میگذاریم پیدا کردن گلها وقت میگردینه. و در اینجا یک نفر اخبار ایسای مینویسه که اندیشه متاسفانه. السلام اکو جان این کنسرت کی می شود؟ دخترم معیب گروه دویم هست به حد مخلص سیوینج است. تشکر فضیله بابا مراد و تشکر مادر عزیز. حتما ما شما رو دعوت میکنیم سنه 15 مای در ورزشگاه مرکزی شهر پنجگان چپتر به دختر شما رو ایران میده میشد. شما روز دوشنبه زنگ زنید حتما ما با شما سراغه دسترس نردن چپتر رو میگیم عمده میگیرید. اقبال نیسته که خوشبختی از متاسفانه اقبال جان خوشبختی نیست. و خب دوستان عزیز از همه تحفه ارزنده ای که با نرخ دسترس پدران برای دختراشون شوهرای جوان برای همسراشون در روز زادروز تحفه میکنن در عیدها تحفه میکنن. این کدوم تحفه است؟ مخصوص خریداری میکنن از مغازه میخرن تحفه میکنن. یک چیزی هست که خیلی خرسند میشن چون که همین مادران در 4 فصل سال همین چیز رو استفاده میبرن. در 4 فصل سال در تابستان، تیرماه، زمستان، بهار بعضی خواهران ما بسیار استفاده میبرن. میگن که اگر همین چیز رو به دختران تحفه نکنید باور کنید خوراک کباب هم پزید بعضی حالات رو نمیخورن. خوراک کباب رو میگن که نه من خوراک نمیخورم و من البته همین چیز در کار اول شما خریداری کردید که بعد من خوراک رو میخورم. گپ در روی چی میرود؟ یک سرود پدر برای برادر عزیز ما زاده شهر دوشنبه و دست پروری. خوب در اینجا خوشبختی عزیزان دل و نفرانی که در یوتیوب کانال ما رو تماشا میکنید 68 تا لایک است. 2 تا لایک دیگری شما رو من انتظار میشم به این رقم. کوشش کنید که لایک موندن رو فراموش نکنید و ما باشیم در اینجا میبینیم که بعد چند لحظه ما هم برنامه رو جمع بست میکنیم و عینی ها باشد عزیزان دل. در یوتیوب کانال نامه‌های پرسش همگی 55 تا شخصان آبون هستند و اینک من 56 تا 60 نفران رو از شما بازم انتظار میشم که همراه ما گردید همین نامه‌های خود رو قید کنید و باید بگیم که اینجا 68 تا لایک است. 2 لایک دیگر که میمونده باشد خوشبخت‌ترین رحمت اکو جان این تلفن باشد. بله تلفن نیست متاسفانه فضیلت خان تلفن نمی باشد چون که نه هر کس تلفن میخواد تلفن کند. اطلس میگه اقبال استایف میگه که اطلس تشکر لیکن اطلس نیست. 69 تا لایک شد. یک تا دیگه لایک مونید انا 70 میشد. 70 لایک از طرف کی باشد؟ از طرف کدام خوشبخت‌ترین بیننده ما در این پست خود میشم. تماشاگران عزیز من شاهین زرافشانی هستم ژورنالیست و امروز راوی در رادیوی صدای پنجگان در همراه شما هستم در پخش مستقیم در یوتیوب کانال. من تشکیلات جمعیتی خیریه نامه‌های پرسش تشکیل کردگی و این تشکیلات جمعیتی خیریه نامه‌های پرسش
در ولایت سوخت عمل میکند و در یوتیوب کانال دارم با نامهای پرسش به زبان انگلیسی نویسیدگی میبراید و در همونجا مقصد از تشکیل کردن این برنامه ما این سایت یعنی سامانه در یوتیوب برای دستگیری کردن شخصانی نیازمند و امکاناتشان محدود ما با این ولی کم بیزاتا دستی کمک دراز کردن است. شما حتما در همونجا دارید آبونه شوید، کامنتاری ها نویسید، ویدیو رو تماشا کنید، نظرتون رو قید کنید. ما باوری داریم که کمی باشد هم سهمتون میرسد. اقبالی سوی میگوید انگشت و همون سهم گذاشتن شما رو به دیگران توصیه دهید که به همین کانال یوتیوب کانال نامهای پرسش نیز آبونه شوید تا سهمتون برای دیگران رسد. و همچنین تیوی سیما اساسا 5 تا شبکه در تیوی سیما است و همه این گروه ها آبونه شوید تا که آبونه شدن شما سهم گذارد برای پیشروی این برنامه‌های ما. همچنین ما آزمون گذرانده ایستادیم در یوتیوب کانال تیوی سیما که اگر شما لایک مونید کامنتار نویسید اشتراکچی این برنامه میگرده و ما به شما امکانه میدیم که در حوزه صاحب توفیق‌های ارزنده شوید. این تورت باشد میگد منظره تیجی اقبالی سوی میگد انگشت است، انگشترینگ است. متاسفانه این واریانت هم نادرست است. باز یک چیز دیگر از تورت هم ارزانتر است. قریب نرخش نرخ تورت نزدیک لیکن ارزانترش هم هست. اینجا 68 تا لایک عزیزان دل، 2 تا لایک دیگر، یک نفر لایک مونده 69 هم شده لیکن گشته لایکشون رو گرفتم و فکرم مبلغ حساب شده است. میگم باشد نه که اشون چی میره تماشاگران عزیز، یک تا لایک موندن همون تلفنچتون در دستتون طرفی راست ویدیو تماشاگران یک تا پخش کنید لایک میشد نامش. اگر شما پلیز پخش کنید لایک خیلی لایک بذارید اگر با بالا میرن، اگر چاپ کنید اگر برعکس ویدیو ما رو شما سطحش رو پس میزنید. اگر بالان بردارید و دستگیری کنید ما همیشه در خدمت شما هستیم. هر چی خواهید هر چی گوید ما کوشش میکنیم که سهم خود رو بذاریم. و در اینجا گوشوار می نویسد رحیم و شرف جان این پول باشد فضله میزم. متاسفانه نه پول است نه گوشوار است. خب تماشاگران عزیز 69 لایک 70 لایک احسن تبریک میگم. هر کسی که همین 70 لایک با سهم گذاشت تبریک میگم شما. این گل میموشد دین میسک ریمال دین خیلی نزدیک آمدید لیکن متاسفانه ریمال نیست که خیلی نزدیک آمدید. خب عزیزان دل به نامه‌های کورسز نیست آبونه شدن رو فراموش نکنید. من اینجا پادکست کردن شما رو به نامه‌های پرسوز نیز دعوت میکنم که نامه‌های پرسوز یک از سامانه‌های خیریوی به حساب می‌رود و در این نامه‌های پرسوز مؤلف و تهیه‌گرش بنده یعنی خود من شاهین درفشانی هستم. شما آبونه شوید و ما حتما کمک شما دستگیری شما رو هیچگاه فراموش نکنیم. 71 لایک شد. اگر 29 لایک دیگر گیریم و 100 لایک شود باز این آفرین احسن می‌خوانیم و می‌بینم که تمام یعنی تماشاگران ما تمام یعنی دوستان یوتیوب کانال ما این لحظه که شما برنامه ما رو تماشا کردید من باشم برای همه شما همون توفه رو گفتم اگر یافتید احسن میخونیم. یگان شعر باشه یگان سوال باشه یگان جواب باشه پیشنهاد دادتون کنیم همینطور مرحمت من آماده هستم که برای شما پیشنهاد کنم هر چی که شما خواهید هر چی که خواهید برایتون پیشنهاد کنم و حالا باشد میبینم ساعت نزدیک به یک شب است یعنی پس خود شب نزدیک است. اگر شما این لحظه ها با ما باشید و در پخش مستقیم همراهی ما گردید و ما خیلیش به شما احسن میکنیم. و حالا ساعت باشد با ساعت نگاه کنم 12:32 رو نشان میدهد. تا ساعت 1 برنامه ما ادامه می‌یابد و البته در این دقیقه ها همراهی ما گردید. همین نفر بهرالله جان است که در پهلوی من قرار دارد و شما شد با این برادر و در دیگر روزها که برنامه مستقیم پیشنهاد میکنم حتما وارد گردید نظرتون رو نویسید و ما برای بهرالله جان چند سوال شاخ‌آور پیشنهاد میکنیم تا سوال رو به شما پیشنهاد کنم. یک سوال خیلی هم عادی عزیزان دل، همین همون مردم کوهستان هستیم. بعضی نفرات در شهر زندگی میکنن بعضی در کوهستان. و من سوال همین خیلی میگن که آسیا میدونن که آسیا آبی میشد، آسیا برقی میشد یعنی گیس سویتیک میشد. آسیا به چی نمیشود؟ آن چیز که میگن آسیا به همون چیز نمیشود. سوالی از همه ساده مرحمت آسیا به چی نمیشود؟ میدونید تنها یک کامنتاریه نویسید
نظرتون رو بگید. من باشم همین یاردمچیم رو که در کامپیوتر کمک میکند میمانم و همون حرف شما رو میخوانم که آسیا بیچی نمیشود. این سوال خیلی هم ساده است. و در اینجا میگه سلام به او آسیا، متاسفانه خیلی کوشش کرده لیکن جواب دیگر است. مینا لکسن باره مینا لکسن. خب 75 تشکر. 25 لایک دیگه بوده است. تماشاگران عزیز مرحمت کنید یک لایک موندن رو از خاطر نبرارید کنید ببینیم که یک لایک های شما کتی همین 100 لایک میشد. اگر 100 لایک شد و شما من باوری دارم که 100 ترانه خواندم در کور. مرحمت سخن شیرین می‌نویسد در اینجا. یک بار دیگر تکرار کنید چند تا لایک در کور. 100 تا لایک در کور مینا. این 100 تا لایک مونید. یگان نمود لباس متاسفانه ریمو. سلام علیکم اکو مینا. سلام علیکم خواهر. یگان نمود لباس نادرست است. سوپر. چند تا لایک در کار مینا. همون 100 تا لایک مونید. یک بار دیگر تکرار کنید. شاکر می‌نویسد که جوانمردان به زنها چی تحفه میکنند در روز عید؟ در عیدهاشون گفتیم در زاد روزاشون از همه تحفه ارزان لیکن ارزنده خدمت میکنند برایشون. همه وقت در سمکهشون گرفته میگردن روز کرده میمونن در سمکهشون که هیچ کس ندوزد بوری. سخن کنید میگن مینا و سخن شیرین مینویسد رخشان صابون روی موچل از که متاسفانه نادرست است. نه مینا لایک سلام به او و در اینجا مثلا دوخی میگد عطر میگد دینا متاسفانه عطر هم نیست و بگندم متاسفانه بگندم آسیا به او نمیشود. در اینجا می نویسم که بگرد است شیطانک الهام جان شیطانک می نویسم. به شمال متاسفانه شمال نیست. بگندم نمیشود. دوخی ابی کلام نویسد آسیا بگرد نویسد. خیلی نزدیک روشن جان لیکن جواب دیگر. دوستان عزیز اینجا 75 تا لایک است. کنی یک موندگی لایک های هم پخش کنید. تا 25 تا دیگر بوده است. ما 14 نفر هستیم. اگر یک تاگی لایک مونیم 14 تا دیگر لایک میشد 82 میشد. بعد اون وقت 11 لایک دیگه میمونیم میبینیم که 100 لایک میشد. و اینک خط زنگی ما اوضاع 15 کس شدیم. کنی 15 کس 75 90 میشد الکی. ما همون آسیا بگرد نمیشد. عزیزان دل ما انتظار بشیم. در اینجا گفتیم به نامه‌های پروسس نیز آبونه شدن. نامه‌های پروسس زبان انگلیسی که وقتی وارد میشه نامه‌های پروسس نویسید و در اونجا همون پاتیسیت کنید یعنی آبونه شوید. سپس لایک موندن و کامنتر نوشتن در ویدیو رو فراموش نکنید تا که دیگرها نیز همین ویدیوهای ما رو تماشا کنند و کمک شما کمی باشد سهمتون برای پیشروی همین یوتیوب کانال نامه‌های پروسس رسد. اون نفرانی که تازه به شبکه تیوی سیمو پیوست شده آبونه شوید. ما آبونه شدن شما رو انتظار میشیم. لایک موندن رو فراموش نکنید. آسیا بدون نمیشد. یکم یعقوب نزدیک است لیکن جواب دیگر است. یعقوب جان دوستان عزیز اینجا تکرار به تکرار میگیم که 75 تا لایک 16 نفر هستیم. از 16 نفر چند نفرمون لحظه لایک مونده میتونیم؟ من مرحمت چند تا دیگر لایک مونده میتونیم که اگر شما مونده تونستید مرحمت کنی یک به 80 که میرسته باشد 80 میشه که میموند. شخصی که 80 لایک رو میموند برای 80 لایک مایلش من یک تا شعر غریبی پدر مادر عاشقی باشد میخوانم برای دوست داشته‌اش. اگر جوان پسر باشد برای دوست داشته‌اش، جوان دختر باشد برای محبوبش، مادر باشد برای فرزندش، پدر باشد برای همسرش، هر که خواهد برایش میخوانم در منبر بلند. 17 نفر شدیم. کنی یک لایک مونی رو سر کنیم. البته وقتی که ما لایک میمونیم به آسیابان من نشد شاکر خیلی کوشش کرد شاکر میمونه که جوابی اساسی باز دیگر است. و حالا باشه بکنیم 17 نفر و اینجا دو خیلی بطن دیکرالان نشتنه آسیاب بدون شد منظره تیجی منشد که بویسه می باشد. متاسفانه بویسه نیست.
انگلیس‌ها رو در بازار خریده نمیشه که یا خرید و فروش هست انگلیس‌ها جان که اینجا نامش آسیا اینجا آینه متاسفانه آینه هم نیست بیکاس آپشن آینه چرا خشم عموما همین جوان مردم پسران پدران همین جوان مردم برای خواهران و زنهای و همسرشان و فرزندانشان دخترها چی تحفه میکنند؟ از همه تحفه ارزان لیکن با صفت تحفه که خدمت میکنند برای دختران برای زنها خدمت میکنند این تحفه آنها در سمکرشان گرفته میگیرند احتیاط کردند که باز یکون کس مبادا ندوزد چونکه آنها دخترها خودشان احتیاطکار هستند یک کانال اینجا چرا آتشی داد؟ نه چی کنم یک کانالی من گرفت متاسفانه ریموتا نیست آسیبون نمیشه درشان رزید شب خوش اکو تا برنامه های دیگر یک دریا سلامت باشه اکو جان بانی نبان شب خوش بار دیگر تکرار کنیم یک کناری منم گوید تکرار کنیم یک روزان تشکر شما آسیاب بیستان نمیشه دستور موچه تیلا رمشاد بابوجان تیلا میگه کلفک میگه الهام جان شانه میگه دینه شاید عطر باشد شانه متاسفانه رحمان مگوی شاید عطر باشد متاسفانه عطر نیست دوستان عزیز اینجا 76 تا لایک است باقی موندهش کنید 4 تا لایک دیگر گفتیم هیچ کس توجه هم نکرد نظرش هم لایک گذاشت اون لایک رو هم نگذاشت مانع نیست اگر شما لایک میمونده حتما ما برای شما امکانیت میدونیم که جواب درست رو زودتر پیدا کنید و تا سهمتون رو به این برنامه گذارید خب عزیزان دل در اینجا آینه تیلا می نویسد نادرست است نفرانی که 80 لایک میماند من جوابش رو خودم میگم شما نظر من میکنم مرحمت کی طرفدار 80 لایک ساعت 20 کم یک است که طرفدار گفتم 80 لایک 76 تا لایک است 77 78 79 80 برای 4 تا لایک دیگر خوشبختانه شخص که باشه 4 تا لایک پای در پای میگذارد و میگه که من گذاشتم 80 جوابش رو با من گرفت بعد من جوابش رو با من بعد 90% میگم 10%ش برای دیگر بینندگان یوتیوب کانال تیویسی ما فکر کردن شما رو وادار میکنن خب عزیزان دل حالا 76 است من 77 78 79 80 4 لایک دیگر کی میگذاشته باشد نه یک بار دیگر گرید نوشتن ممکن این است نه شهاب جان نوشته است میگین میگن نوشته است میگین الا میگین اسلامیست ممکن است خب سوال چنین است آن چیز که جوان مردان و جوان زنها تحفه میکنند از همه تحفه ارزان لیکن با صفت است که خدمت میکنند دخترها تلفن در سمکه گرفته میگردند دخترانی هستند که تلفن ندارند لیکن همین چیز رو دارند چی باشه این چیز تلفن گرفتن میگردند لیکن همین چیز رو دارند خوب عزیزان دل 76 لایک 4 لایک دیگر خوشبختانه شخصا که باشن که فکر کردن که لایک مونیم یا نمونیم
چرا لایک نمونیم؟ خب عزیزان دل مرحمت یک تا امکانیت لایک موندن با شما وقتی شما لایک میمونید اما خودت دسترسی پیدا میکنید به چی؟ به برنامه ما. اینجا یک نفر دیگه می‌نویسد که دخترها تلفن دستم کرد. تشکر شوکر جان، لیکن این دخترها تلفن نه، اینجاش دیگه چیز است. خوب 78 تا لایک شد، دو تای دیگر مونده است. 79 80. من جواب رو کمک کردم به شما سر میکنم چون که دو تا لایک دیگر مونید، الان جواب هم میشود. این چیز در 4 فصل سال برای دختران خدمت میکنند. بعضی دختران هستن که چیز رو خیلی گنده میبینن، بعضی دختران هستن که به این چیز گشته نمیتونن. اوینا چه میگه اینجا چه سروچکا دفتر 76 روچکا دفتر 76 لایک ما موندن با بودن. احسن تشکر روچکا اونچه اوینا خوب چه نیست برو کلا نکاش نه متاسفانه شوخی جان. مرحمت 77 78 شد 79 80 لایک کی میگه داشته باشن؟ قبول متاسفانه قبول جان جواب مدرس است. مرحمت دوستان عزیز دو تا لایک دیگر مونده است. اون لایک گفتید انا کسمتیک خیلی نه کسمتیک نیست لیکن رمشو کم تا دیگه 77 این یک نفر یک لایک موندم لایک شدم گرفتن زیق شده گشتم 78 دو تا دیگر 79 80 گرد من خودم منش گفتم میگذارم. این جوابش چند تا حرف دارد؟ بروسی 1 2 3 4 5 6 بروسی 6 تا حرف میشه. مرحبا دوستان عزیز خط زنگ ما آزاد است. دو تا لایک دیگر امکانیتی موندن و شما هست 79 80 لایک موندیم. انا اون وقت جواب رو من میگم سپس باشد ما با شما برنامه رو ادامه میدیم. روی موچه سیم کارت اقبال ایسایف خیلی کوشش کرده لیکن نیست لباس متاسفانه. عزیزان دل خط زنگ ما آزاد است. مرحمت گفتیم دو لایک دیگر کامنتاری دیگر مرحمت کی باشد جواب درست رو میافته باشد. اون موقع کسی پارتی با همین کانال خیریه اوبونه شدید مردم یک دستگیری کنم 79 یک تا لایک دیگر موند 14 نفر هستیم که یک نفر دیگر لایک موند 15 نفر شدیم. انا اون وقت 80 که شد من کمک رو سر میکنم. اینجا لباس رسان روسیش گرید تاجیکش میگرید سواب چی دلیل رجب دلیل جان اما پاتسیس کنید آخه پاتسیس کنید با 5 کانال اوبونه شوید بعد و لایک مونی رو فراموش نکنید. شما سواب چی مشکل ناتوریست است پول تشکر ویران بدایتان عزیزان دید 81 لایک شد. احسن به همتون. اکنون من جواب رو به شما میگم یک باره. جوابش به روسی 6 تا حرف میشد به تاجیکی 4 تا حرف میشد. از این زیاد کمک کرده میشد دوستان عزیز 4 تا حرف. مثلا اگر 4 تا حرف چی گفتم ممکن در سوکشون 4 تا حرف میگونجن 80 نامای پروفیل من حیران که چی با 81 بالا یک تا لایک شدم گرفتم مثلا دلشون نشد گفتن که بیا شاهین جانم یک تا لایک موندم با گیرم تلفنم خودش زداسم این لایک رو سلامت باشید. خب عزیزان دل پولی تنگا متاسفانه سومکا چه نادرست است گل محبت نخواه محبت در سومکا مانه. خب تشکر دوستان عزیز من 6 تا حرف روسی گفتیم من دم نموندم. دلیل جان تشکر دلیل جان پاسپورت نیست متاسفانه. خب دلیل جان یک بار با کانال نامه‌های پرسوز هم درایتون من اینجا من تیوی سیما پرسیم با کانال نامه‌های پرسوز زبان انگلیسی کدی همین سیل که درایتون اوبونه شویتون. این کانال برای دستگیری معیوب و شخصانی کم بزاعت معیوب اینوالید امکانیتشون محدود و کمک میکنند از طرفی راهبرش خودم شاهینی درخشانی مالک شما تاجیکی هم نویسید میبراید انمیمه 81 کامنتر شد کمکی مو پاسپورت نزدیک لیکن پاسپورت نه پاسپورت چون که مایده چه اساسی پاسپورت پلاستیک شدگی کمک در کسات هم گرید میسن
لیکن یک جواب دیگر دارد اینجا خب عزیزان دل میگه که کمتر فکر کنید یافتن کمتر همه شما کمک اگر کردن یک باره در فصل زمستان بسیارتر در کار میشد، در فصل بهار به زنها بسیار در کار میشد، در فصل تابستان بسیار در کار میشد، فصل سرما بخیر کمتر. یعنی که برای مردم شهر پنجکن برای دهها جایها کمتر استفاده میشد، برای مرکز بسیارتر میشد. باز در شهر دوشنبه در ولایت از همه زیادتر استفاده میبرند. اینجا عینک می‌نویسد، ساعت می‌نویسد، متاسفانه کشالیاب می‌نویسد، اچکی کشالیاب اینجا ساعت شهاب آفرین شهاب یافت یکمی شده خودش یافت جوابش پنجکن گروپ بکنم باز همراه شما بحثم ظریف شاید چندی باشد. خب یکمین مراتب جواب درست رو به این سوالی ما شهاب قربان رو پیدا کردم. آفرین در اکتان هم این زانتیگ می باشد، یعنی چتر می باشد که زنها و دختران هم وقت چتر رو دوست می‌دارند، چون که وقتی شما چتر رو دوست می‌کنید آنها در هوای تابستان گرمی برای آفتاب نزدنشون سیاه نکنند در سر گرفته می‌گردند، در فصل بهار باران می‌زند گرفته می‌گردند، در فصل زمستان برف می‌زند گرفته می‌گردند، در فصل گرما گاه‌گاهی باران می‌زند که از آن هم استفاده می‌برند. کارتا سلامت باشید. این جوابش زام تکنی باشد، یعنی چتر جوابش که اولین شده برادر عزیز ما شهاب قربان و پاس بودند. آفرین به همتون عزیزان دل، به همتون تبی بولیده میخوام چهره خندان الهی همیشه سربلند باشد. خوابتان اگر گرفته ساله باشد خوب مرتب باشد، به همتون خوبی خوش. اگر بیدار باشید و باز دلتون خواهد دیگه سوالی شفاورتر و ساده‌تر دیگه پیشنهاد کنم، باید اون سوالی نه پیشنهاد میکنم. فقط شما پیشنهاد کنید که از کدام فن شما سوال پیشنهاد کنم، از کدام فن سوال دوست می‌دارید من فن سوال پیشنهاد کنم، کم در فکر کنید مثلا کدام فن رو دوست می‌دارید. فن بسیار هست خیلی صد نمودی فن هست. کدام فن رو دوست می‌دارید؟ از رادیو خبر می‌گیرید یا خود نمونه یک رادیو شنوانده خیلی گم داریم برگزار می‌کنم که مخلصون رادیو ها انتظار هستن که جو سوال تد میگه پنجکن گروپ یک دوست سرود برای عاشقا مانید شهاب قربان تشکر شهاب جان. یک دوست سرود عاشقی نه میمونی برای عاشقا. شبی عاشقانه به دل چه شبی دراز باشد، تو بیا که از اول شب در صبح باز باشد. آسیای پیشتره یا زمانوی انا آسیای پیشتره هم زمانوی هم همین آسیا جوابش نیافتیم. آسیا بچی نمیشد. تماشاگران عزیز آسیا بچی نمیشود. آن شخصانی که تازه به یوتیوب کانال تیوی سیما ابونه شده پیوست شدید ابونه شوی رو فراموش نکنید، یعنی پادپیس کردن رو و لایک موندن رو. حالا 82 تا لایک موندیم. اگر شما همین 82 به 90 رسانید من حتما انمون آسیای اوبی رو میگم که آسیا بچی نمیشد. جوابش رو گویم اگر باوری دادم که یک ساعت میخنده، یک ساعت خرسند میشوید خنده میگه که در حقیقتا هم خنده هم درست انسان رو توبت میکنه. پس به خاطر اینکه شما بخندید و خرسند باشید لایک موندن رو فراموش نکنید. پنجکن گروپ میگه اوب است متاسفانه کنی تلفنی من دلیل جواب کنی تلفنی من آسیای پیشتر یا تلفنی من دلیل جواب به ارد نمیشد. متاسفانه کنی لایک رو فراموش نکنید. 82 لایک 8 تا دیگر در کجا لایک باشد کی میمونده باشد؟ 13 کس هستیم من حال در بخش مستقیم 13 کس قرار داریم و من نامه‌های پروسس رو به شما پیشنهاد کردم عزیزان دل، چون که وقتی شما به نامه‌های پروسس گفتم ابونه شوید
از شما هیچ چیز نمیرد، فقط همین یک پادکست کردن ویدیویی که ما به پرتوی میگذاریم همین ویدیو رو به دیگران توصیه دادم که تماشا کنن. حالا ما 55 تا پادکست کردگی در نامه پرسوز هستند که بیاتیم با همین هم به 60 نفر رسانیم. 5 نفر دیگر با نامه پرسوز 5 نفر پادکست با تیوی سیمو 82 لایک 83 شد. 7 تا دیگر لایک تا 90 لایک شدن. مرحمت اگر خواهید 90 لایک کنن 7 نفر دیگر لایک مونن حتما جابجا میشود. اینجا چه می‌نویسن؟ اور نوشته به اور نمیشد. اور سیابان نمیشد. سلام علیکم اکو شاهین جان، شب بخیر. همدم ایگم سلامت باشه، شب شما نیز بخیر باشد. چنگ یاکی پیل در اینجا شب بخیر سلامت باشه. چنگ سنگ می‌نویسد. اقبال جان نیست، سنگ نیست. عزیزان 83 تا لایک است. 7 تا دیگر بودیم 84 شد. 6 تا دیگر لایک مونید. من جواب رو به شما میگم، کمتر میخندیم و با دوام میدیم. گپ دراز نگید، تلفنی کنی برادر. دلیر جان کدام تلفن دلیر جان؟ گپ دراز نکنید. کدام تلفن؟ ما به شما یکم تلفن رو بگم. اگر رقم تلفن مرا پرسید ریدمی ده این ریدمی ده در بازی هنگام شما پادکست میکنید در همین 5 کانال تیوی سیمو بازی میشه. در بازی لاتری گذرانده میشد. اون لاتری وقتی که نام شما اونجا نام میبرد، هر شخصی گمرد نامش، وقتی شما در اونجا اشتراکچی میشید و این خیلی برنامه شاینکو همدم میگم بعد در اونجا اشتراک میکنید. اگر لاتری طرف شما برده شما صاحب ریدمی میشید. همدم میگم این برنامه شام یعنی شام بخیر از رادیو صدای پنجکند است. این بریدگی متوسطه رجب بریدگی ولی بازی نشده است. نیر جان بازی شد حتما خبر میکن. و برنامه در رادیو صدای پنجکند اپیزود است و من امشب که مهمان هستم با شما کمتر صحبت کرده شدم و در پخش مستقیم حتما همراه شما هستم. بریدگی بیگندم متاسفانه اقبال جان بیگندم نمیشه چون که گندم در آسیا هستم و یک جا دیگر است. و در اینجا دوستان عزیز و گفتم نامه های پرسوز با زبان انگلیسی هم تاجیکی هم نویسید. نامه های پرسوز میبراید. آبونه شدن رو فراموش نکنید. یک بار اگر آبونه شوید بعد اون وقت معلوم میگردید که ما چند نفر در یوتیوب نامه های پرسوز شدیم. 55 نفر لیکن هیچگاه دیگر باقی مونده 60 سال فکر کردن آبونه رو هم نکردن و از من ثبت کردم. من ثبت کردم. اکو بحرالله به سلامی مرا رسانید. من میگم سلامت باشد بحرالله جان، سلام شما رو قبول کردم. نامه پرسید هم پس بگیم بود. تماشا بینید عزیز 84 تا لایک است. 6 تا لایک دیگر کی 6 تا لایک دیگر رو گذارد حتما من به شما الان جواب آسیا رو میگم. و نامه پرسوز رو هم فراموش نکنید عزیزان دل. در نامه پرسوز هم شما حتما کامنتاری خود رو نویسید، زیرا که اون کامنتاری که شما می نویسید و در اینجا 75 63 66 202 368 خب عزیزان دیگه خط زنگ ارتباطی ما آزاد است. مرحمت 84 کامنتاری 12 نفر هستیم. همین 12 نفری که یعنی حال در یوتیوب ما رو تماشا کرده ایستادید امکانیت دارید که حتما هم پادکست کنید هم یک تاگین لایک موندن رو فراموش نکنید، زیرا که لایک شما شهادت از اون میدهد که همین باشد هم با ما هستید. یعنی عزیزان دل یک تا لایک موندن شما یک لایک میگذارید بعدا پادکست هم میخونید سپس کامنتر هم مینویسید آنگاه با ما همراز هم نفس میگردید. من میگم که چه شبی است، شب بهاری من و تو بیدار هستیم. چه شب است شب بهاری من و تو بیدار هستیم.
ساعت 00:58 من و تو هوشیار هستیم. تو چشم بر یوتیوب داری و من بر چشم تو حرف و سخنهای همدیگر رو دیده پربار هستیم. این بار گران نیست، شب زنده‌داری میکنیم، با یاد گردش وقت با خویش هوشیاری میکنیم. دل بود گدای دیدن دیدار آشنا، ای دوست بیا موج ما و دیدنمو. پیوستی ما هم نفس و هم راز توست، سخنهای زرافشانی همیشه یاد توست. سرسبز اگر خواهی مثل ارچه های زرافشان، خداوند همراهت ای مخلصی بهتر ز جان. گوش کن صدای پنجکند و تماشا کن سیمای آن را، گاه گاه بشنو حرف زرافشانی را. در این لحظه ها تا دیدار، تا ساعتی دیگر. ساعت چند شده؟ ساعت این حال باشد 1:00 یعنی 01:00. فرصتی رسید که ما با شما خداحافظی میکنیم، لیکن کامنتر ها دیدم که زیاد نشد دیگر. لایک ها در اینجا 84 تا بود. یک تا دیگر شاید 85 معنیش جواب را عبوره میگیم جمع است که. و در اینجا گفتیم آنها میگم سلام از نام شیر بچه های نگناد شریف که در شهر موجیران هستند. همدا میگم تشکر شیر بچه های دیه نگناد شریف من در تشکر در نیست. سلامت باشتم عزیزان. دل 85 لایک رو کی میگذارد؟ 85 همه 85 رو گذاشتم، من گذاشتم گفت شد. من یک تا بیت نو میخورم بعد جمع است. 85 لایک. امروز تو را دیدم در کوچه های شهر، آهسته آهسته قدم زنان می رفتی. از پست با یک نگاهی پر امید مهر می دوختم، ناعیان پنهان پنهان نگاه کرده می رفتی. تو می گفتی که ای شاهین چرا پیغام مهر کردی، ز دنبالم نگاه کرده خود را چکار کردی؟ خود را انتظار و چشم چار کردی. خب در اینجا نزدیک دیوال است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته از پنجکین ظریفov تیوی. تشکر برادر جان. سلام علیکم از شما. لایک از غریبی از نام بچه های پنجکین. ظریفov شما میتونید که در یوتیوب کانال نامه های پرسش وارد گردید و در آنجا هم ابونه شوید، پارتیسیپیت کنید، لایک مونید، چون که انمان هم از نام بچه های پنجکین تشکیل شده، یعنی خود بنده شاهین زرافشانی تشکیل کردگی. شاید ابونه شوید. برای معیوب و کمیساتو رو دستگیری کردم یوتیوب کانال شدیم نامه های پرسش. ما برای شخصان نیازمند کمک میکنیم، دستگیری میکنیم، البته با دستگیری شماریان نیست. السلام علیکم میننسد عبدالعزیز ایمانوف. سلام علیکم برادر. در اینجا شاهین جان آوازتان خسته نگردد، یک تا سرود واجب صابر و پرو میموندید خیلی خرسند میشنیم. واقع خانواد و سربلند باشید. تشکر همدم جان. حتما همدم خوب نداری تو
اکو جان جوابش گوید امر خبره. تشکر زیاد. اینجا ما یک سرود از واجبی صابر میمونم بعد همه خوب میریم یک جویا کنیم. سرود غریبی از واجبی صابر. بله سرود غریبی هم دم جان صدای سرود رو گوش کرده درفتو آواز واجب رفتاست من تماشابینان یوتیوب کانال تیوی سیما صدای واجب صابر رو شنیده شده صوت غریبی خواند 88 کامنتر شده است 88 لایک 2 لایک دیگر مانیتون 90 لایک میشه من باشم احسن میخونم دو لایک دیگه مونم 90 لایک میشه چرا این آب نمیدونم چرا این آب نمیدونم واجب چه باشه زبا نمیدونم یا خیلی چیزا اگر بیاد
خب عزیزان دل مخلصان عزیز یوتیوب کانال تیوی سیما، برنامه ما فرصتش با خیلی رسیدتون است. این لحظه میبینم که از دوستان ظفر ناظم میگن سرود گفتن که حتما میمانیم ظفر رو یک سرود از ظفر ناظم بهرالله جان آماده میکنن و در اینجا عادل جمعه می‌نویسه که سرود ارکین رو پدر خواندن مانید. البته میمانیم بهرالله بازار و فلایک موندم باشید آباد خنده میگم سلامت باشید. همه لایک موندیتون لیکن دو لایک دیگه نموندیتون که 90 لایک شود. 88 لایک مومده همه لنگیده شده است که چرا همین 90 نمیشه. لیکن در کانال نامهای پرسوز هم آبونه شویدتان عزیزان دل، چونکه اون کانال نامهای پرسوز هم به خاطر گفتیم دستگیری نیازمندان و کمبیزاتان از طرف شما کمک میشه. ما باشیم برای شما میگذاریم شما یک دستگیری کنید، همین چیز میرود، هیچ مانع نیست. ما هم در خدمت شما هستیم. هنوزم 55 یک ساعت باز میگم خواهش میکنیم که لایک بذارید یا که کامنتر نویسید یا که آبونه شید. هیچ کس توجه ندارد، مانع نیست. لیکن 89 لایک یک تای دیگه لایک به کانال انیقترش، یک تای دیگه لایک به کانال تیوی سیما. تیوی سیما استودیو میگه که یک تا لایک 9 نفر موندیم. 9 نفر شب زنده داران اینجا می‌نویسن که 89 لایک موندم ظریف. خب 89 و رحمت اکن 90 کی میمونده باشد؟ 90 لایک. سوال آسیا به چی نمیشود؟ من با شما کمک میکنم. آسیا به یک چیز نمیشد که یکی از حرفای جوابش حرف او میباشد. حرف او. زنده باشید. لایک رفت عادل جمعه. مرحمت عزیزان دل. اینجا نیست که بهرالله جان اولوبک حسین کجا خوب هستن سلام دید. خوب هستن سلامت باشید. خوب هستن عزیزان دل. کانال نامه های پرسوز با شاهین زرافشانی تعلق دارد. یعنی شاهین زرافشانی بنده خودی من هستم. اگر بی‌معلوم باشید توانید حتما به این کانال آبونه شوید و من برای شما بهترین ویدیوهای پیشنهاد میکنم. ویدیویی که فقط دستگیری شخصان نیازمند کم می‌سازد. من یوبین ولی نمی‌گم گروه‌های نیازمند دارم. اگر شما هم دستگیری کنید سهمتون بذارید آبونه شوید، یعنی پرتیساسیا کنید، کامنتر نویسید، لایک کنید، این سهم شما در این برنامه میشه. و در اینجا می‌نویسن که اوستا میباشد. شاکر جان نمی‌تونن اوستا نیست. باز چی؟ یکی از حرفایش، من گفتم که حرف اولش او، یکی از حرفایش او. آسیا به چی نمیشود. یک لطیفه به خاطرم رسید عزیزان دل. افندی زنش یک دیگرش رو دوست می‌دارن، بسیار یک دیگرش رو ناز می‌بینم مهربان. بعد یک روز افندی بیمار میشه، پیش از مردنش میگه که زنک میگه همین من مردم میگه پیش نماز به خدا گذار و جنازه مرا خوند. پیش تابوت فقط نام مرا گفت بلند گریه کردم که تو من در دلم ارمان نماند. بعد زنی افندی بسیار خوشروی بودگی بعد که جنازه میخواد پیش همین همسرم و خودورم رفتن میگه و یک دو نفر جوانان میبینم مخطوب میکنن. زنی افندی میگه که همین زنه که خوشروی میگن اینقدر خوشروی بودن جمال داشته سروغش کجا باشه میگه. بعد گشته یک دیگه‌اش میگه که سروغش نمیگه این زنه گنده میگه چه خیلی خود قومش چاقون پیشتگی میگه مردم نشست. این میگه افندی ناز میبینن افندی به خیانت نمیکنه. گفته گنده میگه ای در محله بالا کوچه پایان خانه 14 مرا تنها مانده رفته افندی ولی بیرون دیدیم زنی افندی میخواد وفادار که یک جمله گفتی دیگه سروغش فرو گفته بود. اکنون من تازه ناز بیان کردم کنسم رو خندیدم برای این ناز خندیدم اینجا آسان بیدود می‌نویسد محکم با ایرگرش نمیشه آسیا بیدود نمیشه. سلام باشه عزیزان دل. یک لایک دیگر 90 لایک از طرف کی باشد؟ 90 لایک. اینچنین آبونه شدن به کانال تیوی سیما نامه های پرسوز هم به آبونه شدن رو فراموش نکنید. خیلی مالست. همه قدر گفتیم تونید آبونه شوید، نتونید اگر هیچ کس مجبور نمیکنم. یک تو لایک دیگر اگر میشد
در اینجا می‌گوید که بازار و سرود استاد ظفر ناظم رو فراموش کردید. شاهین برادر یک دو سرود می‌خواندید برای شب زنده‌دارو خیلی شاد می‌شدیم. شاه قربان سرود خواندم. من سرود خواندم مهارتم نیست. شعر خواندم میتونم شعر میگم. میدونید شعر یک بار در رادیو میخوانم همین که برنامه جمع بس میکنم. این 90 کمین 90 لایک از طرف کی میشته باشد؟ آسیا بیچین نمیشود. آسیا بیچین نمیشته است؟ آسیا به لایک نمیشود. لایک کنید. برای آسیا بیچین نمیشود. یک تو جوابش منش کمک میکنم. آسیا حرفی یکمش حرفی می باشد. چی باشد؟ می سفید می. آسیا به می سفید نمیشد. آسیا به مردم نمیشد. آسیا با می با چی است؟ فکر کنید. عادی ترین جواب. بحرالله بردار و خوابتان گرفت کو. ساعت یک گوشه شوخی خوابی همه میگیرد همدن جان. یکو 15 شده شوخی. یکمی شبه که برنامه ما همه داد درست شد. به نوبت رادیو ساعت کنم باشم. به نوبت قریب نزدیک مهنت نه مهرورم نه همین 90 لایک میشه جواب رو میافتیم. امشب مثل شب‌های دیگر تو را پزماند شدم. امشب مثل شب‌های دیگر تو را پزماند شدم. یادت کرده و با قلب پرارمان شدم. دور از وطن بودن خیلی هم برای شخص وزنی است. وقتی که از نسیم وطن نفس نمی‌کشی، از محبت مادر بهره‌مند نمی‌گردی، از مهربانی همسر استفاده نمی‌بری، خنده‌های بیغش کودکان را نمی‌شنوی، دلت آب می‌شود. آه غریبی چقدر سنگین است. در غریبی چقدر یاد وطن می‌کند شخص. یاد مادری زار، یاد پدر و همسر و فرزند و خویش و تبار، یاد دیار خویش، یاد کوه‌های سر به افلاک کشیده و چشمه‌ساران پر از آب، یاد این همه درد همیشه می‌ماند. بزار غریبان همیشه صحت و سلامت باشند و بعد از این پیوندانتان برگردید.
و یک ترانه عشقی میخونم با کلی عاشقان. بعد با شما خداحافظی میکنم. بیا ای عزیزی بدی نزدیک و از چشم دارد. بیا ای یاری بدی نزدیک و از چشم دورم. چقدر پسماند شدم، تو را خیلی یاد کردم. تو را مثل آب روان دریای زرفشان دوست می‌دارم. قلب من همیشه جوش میزند مانند آب پرتقیان زرفشان در سینه‌ام مهرتان می‌تپد. هیچگاه فراموش نکنم. هیچ کسی در حیات تو را مثل من دوست داشتن نمی‌تواند. هیچگاه. هیچ کسی نیست که در قلبش تو را مثال من خانه جان داده باشد. درون سینه‌ام عشق تو پنهان است. عزیزم میدانی من تو را چقدر دوست می‌دارم. مثال آنی که ماهی آب را دوست می‌دارد. وقتی که ماهی را از دریا برون آرید میمیرد. پس بدان که اگر تو مرا تنها گذاری قلبی من نیز میمیرد. یادت کردم. پس ماند شدم. هیچگاه با محبت من بازی نکن، چون که چشمان سیاه شهلایت همیشه قلب مرا پاره پاره. سخنهای شهدریزت در دلم عالم پرتقیان محبت را لبریز می‌گرداند. تو را من دوست می‌دارم. تو را من یاد خواهم کرد. تا یک نفس دارم من تو را دوست می‌دارم. ای عزیزترین پاره قلب. سلام عزیزم. شنوندگان عزیز رادیو صدای پنجگین، با همین برنامه مباخر میرسد به همه شما تنسیتی و خانم آبادی و خوشحالی زندگی رو میخواهیم تا روزهای دیگر. ماه اپریل نیز در این روز به آخر میرسد، 3 اپریل است و به ماه می به شما کامیابی و خوشبختی میخواهیم. 80 سالگی شاعر خلقی تاجیکستان شادروان لایق شهری را به کل مردم پنجگین باستان و دوستداران کلام والای این برمت ملت تاجیک مبارکباد میدیم و در آخر میگیم که زمین و آسمان من توی مادر اگر تیرم به سر بارد تو را من دوست می‌دارم. به کنج صندلی بنشسته شبها مادری پیرم. ایا مادر با قربان می‌دارم. خدا نگهدارتان تا شب‌های دیگر. خب عزیزان دل، اون نفرانی که در یوتیوب کانال ما رو تماشا میکنید به همتون تبریک بریده میخوام و اینجا چند اسمس هایی که رسیده است به سمتون میرسونم و در اینجا خب
یا میگن که به نوبت میرسه بخت. آسیا کلچه نمیشود شهاب، آسیا به مهنت نمیشود همراه همدم. مهربر میرسد فینال کای مطلوب میکنه آخر ماه رمضان یا مهر من سوال تکرار کنید. آسیا به چی نمیشود کمتر کمک کنید. همدم میگم سوال گوید یک بار دیگر نو آمدم. خوب سلامت باشید. نو آمده باشید یک تا لایک فراموش نکنید. آخر یک تا لایک مونید به همین کانال ما یک تا لایک مونید یک کامنتاری نویسید رحمت کنید. اگر لایک مونید ببینیم که لایک شما 90 میشد یا نه. اگر لایک 90 شد من جوابش رو به شما همین لحظه میگویم که تا شما فکر کردید نشوید. و در اینجا آسیا به کلچه نمیشود. ما یا سلام یا سلام شما و خوب سفربای می نویسد که برای سلامی پر از مهرش رو می رساند. شیرازماوا میگوید آی اینجا خوب مرحمت عزیزان دل رفتن میزه یک تا سرود از محمود بابای شما البته از محمود بابای طرف که برنامه شد. عزیزان دل حالا 7 نفر هستیم. یک تا لایک دیگر رو فراموش نکنید تا 90 لایک شدنش بر 89 بهترین رقم لیکن اگر 90 شد باز رقم 9 میشود. برای همین یک تا لایک از شما و یک سخن خوب از ما و همین لایک موندن هم هنر است. نه هر کس لایک مونده میتونه. نه هر کس یک بار تلفن موبایلش رو به دست گرفتن همون تگمچه لایک رو یا تگمچه پخش همون پارتیسیپیت کردن رو پخش کرده میتونه. زیرا که برای لایک موندن یا برای پارتیسیپیت کردن کمتر دل گردی بخواه در کار یعنی مهربانی در کار یک کوشش در کار که با محبت بدارد. کجا نمت شدگی یکی طرف ما با نمت نشان روزکش نه 89 اعتبارا اگر یک تا دیگه مونه نمت نشان. خوب یا آفرین رحمت پنجکند غویتن این 92مش از من سلامت باشید. 92مش از شما 91 شد لیکن یک تای دیگر بینندمون 92 موندن و گرفتن که نه من لایک میگیرم با موندن. ای رحمت احسن بود است که همین 8 تای دیگر میشد باشه 100 تا لایک شود. همیشه یک تا 100 تا لایک تبریک و بعد رویم خوب رویم تا وقتی دهم بندی هم 8 تا دیگر که دست گیری میکرد باشد برای 100 تا شدنش. اگر 100 تا شود من مجبورم که یک 5 تا چیپتای دیگر رویدان بیارم از کنسل سیوینج که باشد 5 تا چیپتای هم 30 تومانی است 50 تومان پول پدر کف خانگی باید توفا یک لایک شما قریب یک تا چیپتای برابر میشد. همین 100 لایک نفره که مونه 2 تا چیپتا میتونم مالش 95 لایک با نیون 100 لایک با 2 تا چیپتا توفا 92 لایک با 1 تا چیپتا توفا 100 لایک با 2 تا چیپتا توفا. لیکن همین لایک مونده صورت گیردو همین واتساپ 93 174 40 11 با پرتب که همین لایک شما مونده یعنی 99 میشد 98 میشد 98 ما صورت گرفت هم جاش لایک پخش کنید 99 شد هم صورت گرفت پرتب که من 99 شد همین لایک من موندم. 11 نفر هستیم مرحمت لایک با گفتی دوستان که یک لایک پخش کنید زود پخش کنید. 93 تا لایک حاضر 7 تا دیگر بوده است 3 تا چیپتا داریم 99 به 1 تا 100 و 2 تا که 99 به غالی میبراید که 100 به غالی میبراید. دوستان عزیز در اینجا می‌نویسد اینا سلام علیکم تکرار کنید سوالتان. ملکه خان نارانی و ملکه خان اینجا آوازتان خسته نگردن اکو 94 از من 94 این که از ملکه خان 94 تشکر و ایخر سر نکرده بودید که لایک مونده بودم آفرین سلام داشتیم الله 95 شدگی کو روشن زیر 95 لیکن 95 من نشان داد ازگش نه
94 95 شدگی کو روشن رزرو 94 ملکی خان موندن 95 کی میموندگی باشد 95 همین نوشته سراز پرفتن گرفتم که من موندم که من دونم کی موندگی شد چون که انیق میشد همین بودگیش واتساپ 93 174 174 گفتیم 40 11 95 آسیا دوستان عزیز به چی نمیشه گفتم نیافتیدم آسیا به موش نمیشه موش یعنی در آسیا موش هست که آردم میخورد تربه هایم میکفاند انا خنده کردیتم آسیا به موش نمیشه است پس اینجا آسیا به آب نمیشه تشکر حمله میگم آسیا به موش نمیشه گفتیم 94 تا شد اینک 95 96 97 98 99 کی باشد خوشبخت ترین ها میگه انا من آخی من 95 مش من شدم 96 مش این آدم 97 98 99 همش با یک تا چیپتا صدم لایک و دو تا چیپتا ما نو در اومده ملکه خان ما برنامه جمع است کردیم شما در اومدید خان نست دوستان عزیز بیاید یک کار کنیم هممون مخلصی صدا همین در این شب بیدار 8 کس 10 کس بیدار تماشا کردیم همین نامه‌های پروسس هم در اومده یک بار لایک مونیتون اینجا نه نامه‌های پروسس سایت شخصی خودی من این سامانه‌ای که فقط برای نیازمندا و کمبیزات و معیوبا میشد اینجا من موندم 97 تماشا خیلی روشن بیده فعال شما لایک موندگی نبودید می ملیکه نورانی و صد شما 94 موندید یک حساب میشه هر یک کس یک بار لایک مونده میتونه مرامت موش هست سنگ آسیا هست آفرین مرامت دوستان عزیز که 99 هم لایک و 100 لایک میماند در اینجا همه 94 عملی کرده میشد و حالا جمله 95 شد مرامت داود ماموی پروسیس هم پرتید مردم یک درآمده 5% شیر کند سیلکی کانالتون همینجا و زاکریپیت کنید برادر پنجکم رویتان برادر جان اینی حال برادرمان آزی میپرتانم سیلکی و یک دینار لایک موندن از نامی بچه های نیلاتی نو همدم میگم فراموش نکنه ولی 95 لایک شد 94 95 بازی کردی شده است و همدم میگم پنجکم رویتان برادر عزیزیم و من دیگر رو یک ناموی پروسس هم درایتون یک تو اوبنا شویتون پاتیسیس کرده که برادر من ما هستیم برنامه شما رو گاه گاهی تماشا میکنیم با من برای شما بهترین ویدیو رو میگذارم در روزهای نزدیک و حتما شما در اونجا تماشا خواهید کرد 95 لایک کی میگذاشت باشد 4 لایک دیگر خوشبخت‌ترین که شخص کی باشد اینجا 95 از من تیجی که 95 لایک مونده 96 97 98 از کی میشه باشد خوب حتما و اینجا عزیزان دل مرحمت این بود 92 شد خوب برای یک تا لایک موندگی تانم گرفتی تا نه احسن ملدیس 91 شد تبریک من 95 92 95 شدگی لایک هم گرفتی تا خیلی گم نه من اشی میشد خدا فرزین خوب حتما آسیا بیاب نمیشد همدا میگم تشکر عزیزان دل 95 تا بود 92 تا مون 3 کس گرفت لایک شد کیا گرفتن لایک هاشون یا بار گشتم مونیتون هیچ گم نه خب من اش دیگرم چیفتا میتیم مونه نیست مرحمت نه شیخین اینجا بروزا مگه که شیخ کردم گرفت گشت لایک هاشون هم تو میمونم بیوانی نه مونیتون لایک هاتون من دستگیری میکنم برای شخصانی که 93 94 95 96 97 98 میمونن چیپتا 50% داده میشد یعنی 30 سوم باشد و شما نیمش داده میشد به خاطر که شما لایک موندید و برنامه ما رو پیگیری کردید نفرانی که 99 هم میشد با آنها
100% یک تا چیپتا توفه، نفری که 100 میشد با ما 2 تا چیپتا توفه میشد. مرحمت. من آبونه شدن شما رو هم به کانال نامه های پرسید انتظار میشم. خب بفکرم همه خوب رفت. خب عزیزان دل خوب همتون بود. یک سوال دیگر. سوال دیگر همین که سوال دیگر چه دوستان؟ اکا وقتی سرخوری شد ما یگان چیز خوریم ما در علاقه ایم. اکا چیپتا برای چی؟ برای کنسرت ملیکه خان کنسرت سیوینج مومینова سیوینج خانم مومینова سنه 15 می در ورزشگاه مرکزی شهر پنجکن. کنی یک مسئله نامه پروسس هم گویتون تماشاگران عزیز کی آبونه شد؟ آبونه شدگی من گفتم نویسم اینجا بینم که کی آبونه شد. تو 55 تا بود زیاد شده ایستاده است یا نه اگر زیاد شود و 60 نفر در نامه پروسس 50 شد که 60 نفر در نامه پروسس آبونه میشد. برای اون نفر نیز 2 تا چیپتا توفه میگیریم. ما در مسکو سلامت باشید ملیکه خان، همیشه خوشبخت باشید، خداوند نگهبانتون. ما در مسکو سبو تیل من 2 تا آفرین همدم ایگم و خدا خط توی به خدمت تیجیکه و چیپتا توفه میگرد. 5 موندم من میشم آبونه. مرش ملیکه خان رحمت. شما هم آبونه شوید. ما میندار ملیکه خان. 57 شد. 3 نفر دیگر اگر آبونه شد 60 نفر میشد و همه 60 نفر به مرش من میشم آبونه. ملیکه خان ولی آبونه نشدگید می ملیکه خان آبونه شوند اینجا 58 من آبونه چیپتام پنجکن رویتا. تشکر برادر جانم. خب 2 نفر دیگر کی بود است؟ خدا خواهد همین هفته دستگیری کنیم. همین دوربین 1 ماه و 1000 تا پرتش چک شده بود. پس ماتریال زیاد شد و من یک کانال برای شما با زیب دیگر دیم. شب و سحر توی روبی خودتان با یگان زکست نگیرید. خب البته همدم جان خدمت ما. بلیت چند سامان؟ بلیت 30 سامان برای شمایان 50% 38 نمونه. سلامت باشید. تشکر. انا 59 شدن. ملیکه خان بکنم 59 همش 60 نفر. همین لایک مونی من نفهمیدم بچه چرا لایک نمون دوستان شما 92 تا لایک دیگراش کنید. این 4 کس مون بگیم تماما دیگر بفکرم این 4 کس همین همدم ملیکه خان تیجیکه بعد اینجا پنجکن رویتن. آفرین همین 4 کس تمام دیگر نموندیم. نه 5 کس شدیم با 93. اصلا یک لایک زیاد شد. 6 کس اون بودگیم با کی دو کسی دیگه بود است. یک لایک هم پخش کنیدان توری میشن. روشن ریزیف آبونه شده باشید. وقت در کجا آبونه شویم؟ نامه پرسیز و وقت سیلکه پرتافتگی غیر بخچان بالاش بدهید. اکا میدان حاضر در تاجیکستان چه شده ایستاده است؟ عبدالله مقابل عبدالله جان تاجیکستان به همه جا تینجی از خودتان فقط خودسندی به گردنید. وقت زمان شوید همه جا تینجی شب است. شب تاجیکستان رو میدانی ساعت من قریب 2 ساعت من بیدار شما بیدار. تاجیکستان من آزادی خودسندی حرف دادیم سخن کردیم. تلفن به دست شما من باشم همین مشکل دستم بود همین سخنش میگوش کردم با شما حرف زدش دگم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شما نغز من دوستم عمر خوب پیر و سلامت باشید. 60 تا زدم 60 وقت سلامت باشید. من بیدم وقت کنی که 60 ما شد.
عزیزان دل همین لایکم همین 100 تا کنیدتون بعد منم معنیش برنامه من همون تلفن سپرمو بعد یک بار روم. آفرین همین 60 لایک انیق از طرف بخت شده است. من بختم برای بختتان قصد 2 تا چیپه رایگان از کنسرت سیمیج من به شما تلفن میکنم. رقم من 92 828 85 28 نوشته گرفت. حتما زنگ بزنید با کنسرت سیمیج میبینم و چیپای رایگان به شما داده میشد. ملیکه خان که از مسکو اومدن حتما با اون سم میشود. 92 828 85 28 ملیکه خان قید کردن که 94 لایک ملیکه خان هستند. آفرین. 95 لایک کی باشد؟ مرحمت. ملیکه خان نیز 50% صاحب 50% چیپته شدند. اینجا نوشتن که و چه نوشتن؟ کاش ما در تاجیکستان می بودیم. اینا با من لایک اینا با برای ابونه شدم. روشن تشکر روشن جان. سلامت باشه روشن جان. چندم ابونه شما بود؟ رحمت دوستم شانس مونده غریبا اکو عبدالله خدا سلامت باشه. خداوند نگهبانتون. هیچگاه خودتان خسته حال حساب نکنید، غریب حساب نکنید. شما در کجای نباشید تاجیکستان همیشه با شماست. ولی ابونه شدم. رحمت روشن جان. اینا با لایک موندم من ملیکه خان تشکر خواهر جان سلامت باشه. اینجا کاش ما در تاجیکستان می بودیم. تشکر عبدالله جان. هر کجا باشید زنده باشید. ما همیشه دوبه شما هستیم. و در اینجا من از 2 تا تلفن یوتیوب در آمد هستیم. تشکر. 94 من براد اولو 94 کانال اونا قپید با جا این کلاس بختی کریم بختی تشکر بختی جان. و اکا یک کم از لایک زدم برای شما و برای بحرالله بازار استاد. تشکر. من از 2 تلفن یوتیوب 94 من براد 94 95 93 قپید همدم 93 لایک 94 ماش بختی 90 چند 4 هم بختی هم اولو میگم کلامتون اینجا 93 قپید 5 برای من 95 با 5 نفری دیگر کی باشد 5 دیگر اینجا 95 94 شد باز کی گرفت لایکش گشته و 95 باشد 5 تا دیگر. همین خوشبختانه شخص میگه که انا اکو این 99 از من این 100 از این میگه. آبونه هم همین فراموش نکنید. من آوازی 60 تا پرکی چیک شد 60 ماش بخت بود 61 ماش کی میشده باشد؟ مرحمت 61 ماش 61 62 95 اینجا 5 تا دیگه لایک رو کی میموند از تیوی سیمو 5 تا لایک 96 97 98 99 100 5 تا لایک موندیم. انا اون وقت 96 آفرین به همین 96 موندگی احسن میلانا آفرین سلامت باشد. اکو جان یک تکک محمود بابای سرود عاشق شدم ای دل مونه خواهش میکنم. وای بهرال جان همین سرود مونه از محمود بابای سرود عاشق شدم. حبیب 96 از من آفرین حبیب جان تشکر. حبیب جان 96 موندن. 97 کی میمونن؟ 97 کی باشد؟ فردوس اکوکتاش حبیب جان از دی کوکتاش آفرین حبیب جان. و اینجا ایتو یک ملیکه یک نورالی و او ملیکه خان اینم شما مین. تشکر ملیکه خان آفرین. از اولین وای از محمود بابای فونومی عاشق شدم. 97م کی بود است؟ احسن به 97م شخص تبریک. 97م 2 تا دیگر مونده است برای 1 تا چیفت غالب 3 تا دیگر برای 2 تا چیفت غالب. مرحمت 98 99 100 میشد. و آبونه شدن رو عزیزان دل فراموش نکنید. به کانال نامای پروسس گفتم 60 تا شد 61م کی میشد نامای پروسس آبونه
تیوی سیما اینجا من تیوی سیما میبینم موزیکی کم تیوی سیما بود چند کس آبونه شدگی عاشق شدم عاشق شدم برای تو بر حسن و هم جمال تو باره بیا بین گره. الو سلام علیکم. با علیکم السلام برادر شب بخیر. الو شب بخیر شما گوش میکنم 9570 لایک زدم 97. اکو یک توی دیگر خواهش دارم سرود ارکین اوبینا حملی پدر رو میمونده خیلی خورسند میشدم. نه عاشق شدم ای دل غمهایت مبارک بود. عاشق شده ای دل غمهایت مبارک باد. دارا شده ای دل غمهایت مبارک باد. الو شما برنامه ایزی رو باید رسول دیدم ما لایک زدیم بس بکیت دلیت پدرکان بخش فکر نکنم. شما بخت می؟ قبول برادر جان 2 تا چیفته میتم از من میگیره روز دوشنبه تلفن تو همین نومر حالی نومر هستم شد اکو جان گم نیست برادر من نوشته میمونم. خدا خواهد او رو دوستای جلب کنه دمون کامنت کرد همون لایک های زیاد کردن گیره دمون پاتیسیت ناموی پروسیس هم دونه یک ماه نه ناموی پروسیس با میگم ناموی پروسیس هم دستگیری کنید همون همشهر یک زیاد شد هرچی من با بانی که به یک داریم بروی ما که 1000 2000 10000 کنیم هزار رحمت و بخشان کدام سرود من گوش میکنه یکان سرود رادیو گوش میکنه من سرود آن جاکو پوشه بیلوز پوشه دست سرود آن موجود بسیار خود میمونه حتما باشه منش برادر جان حتما من از انده ایرش کنیم مشکل کنیم منش عاشق شده ای دل غمهایت مبارک باد. من با رسیم بختی رو سخن کنم گلیت سیوینج پنجکن بخ 2 تا رایگان آفرین عزیزان دل. خط زنگ ارتباطی ما آزاد است مرحمت فراموش نکنید اینجا 97 98 99 سرش کنی 98 دستگاه روشن رضایف 98 ندم کی بود روشن جان سلام اکو التماس البته نشد اینجا نمیدونید چه یک سرود دیگه درخواست است نویسیم که اکو یک تا دیگر خواهش دارم خوب عاشق شدم اینجا عاشق شدن ای دل غمهای مبارک بود. سلام اکو یک سرودی بختیار بیانی سرودی شوق مانع التماس از پیشتر سرود رحمدین دولتوف. رحمدین شما لایک ماندید یا نه؟ یک تا لایک مانده فرستانید که من بینم 97 98 میشه روی همین 98 سوال سرودتان دانید که یکم رفت 98 شده است که روشن ریزایف و در اینجا که با حوزی گروه پرتافتن سلو کسی 2 نفر حبیب تشکر حبیب جان سلامت باشه برادر جان. همین ناموی پروسس دستگیری کنیتون تیوی سیما هم دستگیری کنیتون چقدر شخصانی که مثلا در جامعه نیازمند هست مقصد ما تشکیل کردن این یوتیوب کانالی که یاردم کنیم خلق و یک سهم رسد مثلا اما از این از وای دستگیری جامعه که همین خلق یاردم کنیم همین دوران 1 ماه 2 ماه به حرکت کرده 1000 تا پرتشی کنیم و 4000 5000 تا تماشابین پرسموتری ساعت شد همین کانال عمومی به درونیم که با من ویدیوهایی که چقدر خدمتایی که خلق میکنم چقدر دستگیری که میشد همشه ویدیو کردم میپرتم با شما تماشا میکنم که نتیجه کارمو چه میشه نتیجه دستگیری در چه مایه میشه و حاضر گروه رحمت حبیب جان اینجا بیت شاهین جان سحرخوری کنیم وقت سحرخوری شد مسکوا و سلامت باشه برادر جان خداوند نگهبان لایک 96 و من موندم
رحمدین دولتوف. تشکر رحمدین جان برادر. عزیزان دل 3 لایک دیگر مونده است. 12 نفر هستیم. مرحمت 3 لایک دیگر. 98 99 100 مالش هر چشمه به شما ما کمک میکنیم. رادیو صدای پنجکین خیلی گوش کنیم از مسکو. آزی سلکش میپرتاییم از سلکش در آمده تماشا میکنید. اینجا 97 بود. 97 هم کدامش گرفت لایکش 98 شد. آفرین. 2 لایک دیگر مونده است. مرحمت. 99 هم خوشبختترین شخص یک تا چیپته. توفه. رادیو صدای پنجکین 99 هم نفکت باشد. لایک 99. خب تشکر همه تنگی. آفرین 100 تا لایک 100 ساهر کمال و 100 گیر. تشکر ساهر جان. 99 100 شده. همین ساهر جان رقم من 92 شهاب قربون من همین اسکرین شات کرده 93 174 40 11 با اسکرین شات کرده پرت داده مستدی کرگتانه. ما با شما 2 تا چیپته قرض داد. اینجا شهاب قربانوف من گفتگی. شما اوبونه شدید می شهاب جان یا کی لایک موندید می؟ اوبونه شده باشید هم دستگیری میکنیم. اینجا نه. نامه های پرسیز با اوبونه شوید. پیوه سیما با اوبونه شدگی نامه های پرسیز هم اوبونه شوید. چی من 99 شد با بچه ها؟ خوب کلامتون لایکاتون گرفتید نه؟ روزی $1 لایک دیگر رو زدم. اکو گیرید من خوب میکنم سهر کار خواب خوش خواب خوش. تشکر سلام باشید. نه اوبنه نامای پرسید من نیستم 60 آخران همون بخت برادرم و تمام دیگر هیچ کس اوبنه شدش نیم پایستران ترانسپورتیا خوب بیشه دوست پنجشه چی که؟ ولی مجرم خوب دولم برام سیدی خونده هم؟ نه خوب شیده اگر هم نمی یک دیگه لایک میموندم آفرین. خب در اینجا $1 لایک ها نیکنات با پیش سلامان بشه نیکنات اکا نامه های پرسوزه سلکشه پرته دکا نامه پرسوزه آزم پرتاییم برادر جان. اینجا با پلی مارکت سیمو پویسته لایک ساعت تیمو خب یک سبت شده است. آفرین. تشکر به همتون شب زنده‌داران. خداوند نگهبان همتون. تنسیت و خانوار باشید. ما فرصتی رسید که برنامه رو جمع بست میکنیم. ساعت 2 دفترش تا میریم که وقتی سرخوی میشن. در این زمین مانند من عاشق نمی آید دیگر بنشین برو این چشم من لایق نمی آید دیگر. بهترین 256 نازم تماشابینان عزیز و دوستداران یوتیوب کانال تیوی سیما برات من ضبط اکران دارم که 100 لایک من موندم. رسلان تشکر رسلان جان منش قبول هم نمیگم 100 لایک من دارم نه 100 گود و 100 گود همدم جان توی شما با دستگیری میکنیم برای رقم های واتساپ پرتای 93 174 4011 همین 100 لایک خونه رستان جان همین وای پرتای رستان اصلا آرمان الله بسکرم همین رقم 93 پرتای من میبینم
حتما به شما چیکار دسترس میکنم برای منظورم. تیمور لایک سال. تشکر تیمور جان، شما به نوبت میگیرم. اکن مامای پرسوزه سلیم جوریف. سلیم جان اوبنه شدید؟ خوب تیمور جان رسلان شما هم اوبنه شدید مامای پرسوز با یک اوبنه شدید یک گرم دستتون کم کرد کلمتتون میرسد به همین برنامه برای پیشنویش برای نیازمندا و کاندیدات و معیوب که دستگیر کردن تا سهمتون میرسد. خب عزیزان دل خط همین یوتیوب کانال نامه‌های پرسوزی ما هم آزاد است. و امروز که باید کدام Partner kardی. Çok olacak. Tavsiye şunu. Ben onu da çok تشکر اینجا چی بامه افسوس ما کنترل مثل مسکو با موزیکا مونیتان بیشتر داریم. ملک خان البته میمونیم چون شما خودتان شاهد که در یوتیوب کانال هم موسیقی خریکی مختلف معرفی داره. وقتی ما میمونیم همه صحبتایی که کردیم صحبتامون بیکار میشه. برای همین من به شما وعده میکنم که یکروز خودم خوانده میکنم یوتیوب. اکا اوبونه شد نامه‌های پرسوز ده. سلامت باشید سلیم جان، تشکر. ملک خان سلیم جان اکن دیگرها هم بعد دستگیری میکنیم یک جایه بردباری. سلامت باشید سلیم جان، تشکر. خداوند نگهبان همتون. همه وقت همین نامه‌های پرسوز هم دستگیری میکنم. دانتون که یک برادرتون همجا هست. همین کانالش به یک درآمد کامنتر نوشته نظراتون رو گفته ویدیو با فکراتون رو بیان کرده کم کم ریسه کنیدون طریق ایمیل طریق وایبر واتساپ دیگر رو تماشا کنن از همین مهنت ما بهره‌مند گردن آقایان. تشکر جان. خب عزیزان دل در همینجا با شما خداحافظی میکنیم و آخران نامه ها شد بردباری از طرف سلیم. تشکر. به همتون عزیز سپاس می‌نماییم که تا این لحظه ما رو پیگیری کردید، تا این لحظه با ما بودید. همیشه تنزیت، خانواد، خوشبخت، سلامت و سربلند باشید. خودتون رو احتیاط کنید. ما همه شما رو دوست می‌داریم و بیزار در کجای نباشید، در مهاجرت هم در هر منطقه نباشید، فقط با یاد پدر و مادر باشید. پدر و مادرتون رو زنگ زده یک از حالشون پرسید، همسرتون و فرزندانتون رو پرسید که ما صحت و سلامت هستیم، ما شما رو دوست می‌داریم، با یاد شما هستیم. اون کاری که میکنید در همه کار احتیاط کنید. وقت دستگیری فرزندان و پیوندانتون باشید. با وطن برگردید و سایبانی سر آنها کنید، آنها رو دستگیری کنید و پشتیبانی کنید. با شما شاهین زرفشانی بودم، مؤلف تهیه‌گری برنامه میشامینه در یوتیوب کانال TVC ما و به همتون تنصیحاتی و خانوادگی میخوام و میگم که یک بزرگوار میگه که ای دوست مراسم مبارک دارم، شادی مرا بیا و ببینیم با هم. این دعوت ما اگر بدیل برداری خاک قدمت و دیده میبردارم. هر یک شما رو ما دوست میداریم و سنه 15 می به ورزشگاه مرکزی شهر پنجکین به شو کنسرت جدید هنرمند بسیار هم خوش‌صدا و سیما جمهوری ازبکستان سیوینج میمینابه که با هنرمندان تاجیکستان گروه پروین لطف‌الله حاجی مرادوف و بزرگمهر صبحیدین
برگزار میگردد دعوت میکنیم و اگر پیوندانتون نزدیکانتون اما خویشتبارتون نیازمند هستند کم‌روزگار هستند معیوب و اینوالید هستند مراجعت کنند شماره چپته ها به آنها رایگان داده میشد رقم ما در ارتباط 92 503 92 828 85 28 می باشد اینچنین سنه 17 می در ورزشگاه 20 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان در شهر خوجند برگزار می‌گردد کنسرت سیوینج می‌بینیم و با هنرمندان تاجیکستان با آنجا نیز دعوت می‌کنیم باز همین گونه کمک کرده میشد و شخصانی که در حقیقتا هم نیازمند هستند و با آنها کمک کردن لازم به عنوان برنامه ما مراجعه کنند نام‌نویس کنند پیوندان تا ما کمک مادی به آنها البته میرسانیم و عزیزان دل با همین امید و آرزوهای نیک با شما خیر و خوش میکنیم گرچه که دل نمیخواد از شما دور باشیم اما وقت داوری هر یک لحظه است برای همین وقت امکان نمیدهد که ما با شما صحبت ما ادامه یابد خودتون را احتیاط کنید ما شما رو دوست می‌داریم شما هم تلویزیون سیمای پنجکن رو دوست دارید و تلویزیون و رادیو جمهوری ولایت سوگ تحت راهبری رحمت الله نوراللهی و در تلویزیون سیمای پنجکن تحت راهبری اسکندر جان و برادر عزیز اینا هر دو کوشش میکنن که برنامه‌ها رو تهیه کنن برای بول دفاترتون پیشنهاد کنن و محض بهرالله جان برادر عزتمند ما که در پهلوی راست من قرار دارن امشب کارگردانی این برنامه رو به ذمه گرفتن و همراه من همراهی کردن تا این برنامه طول این 5 ساعت منظور شما گردد تا تمتون بولیده باشد و همتون همیشه صحتمندی سلامتی و خوشبختی زندگی رو آرزو میکنیم من نگاه میکنم که آخران یگان نامه دیگر رسیده باشد به سمتون رسانم در اینجا بله آخران نامه می نویسم که خب بردباری گفتن سلیم جان گشته بخت نویسن که شب خوش به شما نیز شب خوش بهرالله خوابتان گرفت کو همدم میگم تشکر همدم جان زنده باشید برادر سلیم جان تشکر خداوند نگهبانتان نپرسید خوب گرفت گشته پنجکن رویتان خوب برادر جان یک سرود شب بخیر میمونید البته میمونیم برایتان یک سرود شب بخیر گشته اینجا باز سیوینج تاپ میزند نیم سلیم جان باز سیوینج در 70% بلند میگذارد برنامه در رادیو میمونیم در یوتیوب مونده نمیشه خوب گشت اینجا مالی که پشتی بود البته به نوبت میگیریم سلیم جان و اوجه لایک موندم در نامه های پرسوز پارتیسیاسیا کردم که حتما ملیکه بانو من چخیل گوش کنم رادیو گوش کنم میکنم این ملیکه ها ما سلیکه پر گفتیم شما بینید در یا در پلی مارکت در آمده سیما پویستت سیما بوده پویستت میبرد همونجا سیما رو سکچت کرده وستنی کنید حتما شما رادیو ما رو گوش کردن میکنید و اینجا تشکر می نویسم ملیکه پشتی بوده شب خوش سلامت باشید اکو رحمت اینجا تیوی سیمو سلام دیداری نام شب بخیر سیوینج کایده میبیاد پنجکن و 15 مای سلام اکا شوخی میکنم زنده باشید سلامت باشید سایده خب عزیزان دل به همتون بار دیگر شب بخیر میگیم این اسمسایی که بود تا این زمان به سمتان رساندم خداوند نگهبان سربلند و کامیاب باشید و در اینجا من خواهش میکنم از برادر قدردانم بهرالله که این صحبت ما رو با شما خاتمه باشد خیر خداوند نگهبانتان تا برنامه دیگر